منشور مطالباتی حداقلی تشکل‌های صنفی و مدنی در ایران خوش آمدید. امیدوارم که اگر سالن ساکت حتما میشنوید. چشم. خواستم به عرض برسونم که از طرف هیئت برگزار کننده این همایش در شهر کل یک تیم 3 نفره رو برای پیشبرد این همایش از پیشنهادی که الان تمام میشه تا آخر تعیین کردن که عبارت از رفقا مینا احدی، حلمت احمدیان و من صالح سرداری. امیدوارم با هم بتونیم این همایش رو همونطور که شایسته این منشور حداقلی در ایران هست به پیش ببریم. برای این کار من لازم میدونم نکاتی رو به اطلاع شما برسونم. رفقای عزیز، میدونم خسته اید از کشورهای مختلف تو ماشین، هواپیما با این اعتصابی که پریروز در شهرهای کن بود. خیلی به هر حال استرس داری و خسته شدی، ولی امیدوارم با در کنار هم بودنمون، با هم فکری و هم نظری و هم بستگیمون که این منشور ما را در کنار هم جمع کرده، خستگی از تن همه شما عزیزان خارج بشه. برای این کار من چند نکته رو لازم است به اطلاع برسونم. یک، تیم امنیت ما، اونایی که جلیسقه زرد داریم که منم خودم هستم یکیشون، به هر حال سعی کرده در حد توانش تمام اون نکات امنیتی رو رعایت کنه. لطفاً هر کسی که حتی برای سیگار کشیدن بازم میره بیرون باید این انتظار رو داشته باشه وقتی وارد میشه دوباره چک میشه، بازدید میشه. و ما سعی کردیم رفقایی که با خودشون رکساک یا ساک آوردن یا چمدن هرچه، اونجا شماره گذاری کردیم. یه شماره نزد خودتونه، یه شماره هم رو ساکتونه. وقتی که جلسه تمام شد یا هر وقتی خواستی میتونی اونو پس بگیری. مسئله دیگر که هست، این در پارکینگ بسته است، فقط از این در باید وارد شد. اینجا میشه سیگار کشید، ولی خب حتما باید رعایت بشه که این ته سیگارا رو تو خیابون یا اون محل پیاده رو نباید گذاشته بشه. هر اتفاقی روی داد لطفاً هیچ کسی، مطلقاً هیچ کسی دخالت نمیکنه. ما 3 نفر هستیم و به اضافه تیم امنیت ما که به هر حال سعی میکنن کار اونطوری که شایسته هست پیش ببرن. به هر حال من فقط برای پیشبرد جلسه‌ام 2 نفر از رفقا، اسرین قادری و روژین امینی رو، ببخشید بیان زندی و روژین امینی رو تعیین شدن که اینجا میان و برنامه رو مثل مدیراتورها پیش میبرن. برای همه شما روز خوب و یه جلسه خوب و همایش پرباری آرزومندم. مرسی از همه شما. با درودهای انقلابی، حضار گرامی، از طرف خود و همچنین گروه تدارکات همایش در دفاع از منشور 20 تشکل داخل کشور خوش آمد میگوییم. گرامیان، از شهریور ماه 1401 که مهسا امینی ژینا به دنبال ضرب و شتم وحشیانه مزدوران حکومت اسلامی جان باخت، اعتراضات گسترده‌ای در ایران با شعار زن زندگی آزادی و نقش پیشتاز زنان در آن و همگامی زنان و مردان در خیابانها با شعار نه به حکومت جمهوری اسلامی شکل گرفت و توجه و همبستگی جهانی را به خود جلب کرد.
این خیزش در اوضاع سیاسی ایران اتفاقی ابتدا به ساکن نبود، چرا که در چند سال اخیر ما همواره شاهد اعتراضات کارگران، زنان، معلمان و بازنشستگان و دیگر جنبش‌های اجتماعی بودیم. در ادامه خیزش این انتشار منشور مطالبات حداقلی تشکل‌های مستقل صنفی و مدنی ایران نقطه عطف مهمی در این روند بود که با حمایت بسیاری همراه شد. همایش امروز ما برای ابراز حمایت از این منشور است. این همایش مورد پشتیبانی بیش از 1300 نفر و همچنین 73 سازمان و نهاد و تشکل قرار گرفته است. تجمع امروز ما علیرغم محدودیت‌هایی که برای همراهی تعداد زیادی از شرکت کنندگان به علت اعتصاب کارکنان شرکت‌های هواپیمایی و قطار در آلمان نتوانستند حضور پیدا کنند. لازم به ذکر است که در این سالن به طور زنده از طریق شبکه‌های اجتماعی از جمله زوم و یوتیوب همزمان پخش می‌شود. یک بار دیگر از شما حضاران گرامی برای شرکت امروز در این همایش خوش آمدگویی می‌کنیم. اینک رفیق روژین امینی فهرست برنامه‌ها را به حضورتان اعلام می‌کند. منم سلام دارم خدمت شما دوستان عزیز و خوش آمد میگم. لیست برنامه‌های امروز ما، لیست برنامه‌های همایش امروز به شرح زیر میباشد. همایش شامل 3 پانل مجزا و هر پنل 3 نفر پانلیست و 1 مجری خواهد داشت. هر پنل حداکثر به مدت 45 دقیقه طول خواهد کشید. پانل ها شامل موضوعات زیر خواهند بود. پانل اول نقش زنان در انقلاب ژینا، پنل دوم جایگاه جنبش کارگری و پنل سوم موضوع دادخواهی. زمانبندی به شرح زیر می باشد. برنامه امروز را با سرود انترناسیونال، سرود همبستگی جهانی طبقه کارگر شروع می کنیم. les forces de la raison de nos frères, c'est l'éruption de la fin, du passé faisant ardoise, l'esclave debout, le monde va changer de race, ne sommes rien, soyons tout. Ni Dieu, ni ses mains, ni trémas, produit à son lui-même, décrétons le salut commun, pour qu'elle vole leur engage, pour qu'il l'esprit du cachot, soufflons nous-mêmes notre poche, parmi le vague quand il est chaud. Le beau saigne le malheureux, nul ne croit que ça s'affiche, le doigt du monde est un mot creux, c'est assez l'anti en tutelle, l'égalité de l'autre loi.
pas de toi seulement, et non pas de toi sans moi. Il veut dans leur apothéose les rois de la vie du mal. Ont-ils jamais fait autre chose que dévaliser le travail dans les coffres forts de la bande? Ce qui a créé s'est fondu en décret contre le beyond, le peuple veut que son dû. Sous les fumées, et entre nous captivants, appris pour la grève de sommeil, grâce en l'air et rompons les rangs, s'il s'obstine, s'il capable, à faire de nous des héros, il sent bien qu'un malade sur nos propres généraux. Le grand parti des travailleurs, la terre n'appartient aux hommes, loisifera le général. Combien de nos chers se repaissent, mais si les corbeaux les autour, un de ces matins disparaissent, le soleil brillera toujours. به یاد تمام جانباختگان راه آزادی و سوسیالیسم، بخصوص جانباختگان خیزش اخیر، 1 دقیقه ایستاده کف میزنیم. ممنون دوستان عزیز.
در رابطه با منشور کلیپی آماده کردیم که با هم می‌بینیم. شهید و آزادی ایران در 44مین سالروز انقلاب 57 شیرازه اقتصادی و سیاسی و اجتماعی کشور به چنان گردابی از بحران و از همگسیختگی فرو رفته است که هیچ چشم‌انداز روشن و قابل حصولی را نمی‌توان برای پایان دادن به آن در چارچوب جریان‌های سیاسی موجود متصور شد. هم از این روز که مردم ستمدیده ایران، زنان و جوانان آزادیخواه و برابری طلب با از جان گذشتگی کم نظیری خیابان‌های شهرها را در سراسر کشور به مرکز مصافی تاریخی و تأمین کننده برای خاتمه دادن به شرایط ضد انسانی موجود تبدیل کردند. و از 5 ماه پیش به رغم سرکوب خونی حکومت لحظه‌ای آرام نگرفتند. پرچم اعتراضات بنیادینی که امروز به دست زنان، دانشجویان، دانش آموزان، معلمان، کارگران و دادخواهان و هنرمندان، کویرها، نویسندگان و عموم مردم ستمدیده ایران در جای کشور از کردستان تا سیستان و بلوچستان برافراشته شده و کم سابقه ترین حمایت‌های بین‌المللی را به خود جلب کرده. اعتراضی است علیه زن ستیزی و تبعیض جنسیتی، ناامنی پایان ناپذیر اقتصادی، بردگی نیروی کار، فقر و فلاکت و ستم طبقاتی، ستم ملی و مذهبی و انقلابی است علیه هر شکلی از استبداد مذهبی و غیرمذهبی که در طول بیش از یک قرن گذشته بر ما عموم مردم ایران تحمیل شده است. این اعتراضات زیرو کننده برآمده از متن جنبش‌های بزرگ و مدرن اجتماعی و خیزش نسل شکست ناپذیری است که مصمماً بر تاریخ 100 سال عقب‌ماندگی و در حاشیه ماندن آرمان بقایی جامعه مدرن و مرفه و آزاد ایران نقطه پایان می‌گذارد. پس از 2 انقلاب بزرگ در تاریخ معاصر ایران، اینک جنبش‌های بزرگ اجتماعی پیشرو، جنبش کارگری، جنبش معلمان و بازنشستگان، جنبش برابری خواهی در ابعاد توده‌ای و از پایین در موقعیت تاثیرگذاری تاریخی و تعیین کننده در شکل‌دهی به ساختار سیاسی و اقتصادی و اجتماعی کشور قرار گرفتند. از همین رو این جنبش بران است تا برای همیشه به شکل‌دهی هر گونه قدرت از بالا پایان دهد و سرآغاز انقلابی اجتماعی و مدرن و انسانی برای رهایی مردم از همه اشکال ستم و تبعیض و استثمار و استبداد و دیکتاتوری باشد. ما تشکل‌ها و نهادهای صنفی و مدنی امضا کننده این منشور با تمرکز بر اتحاد و به هم پیوستگی جنبش‌های اجتماعی و مطالباتی و تمرکز بر مبارزه برای پایان دادن به وضعیت ضد انسانی و بی‌نایل موجود، تحقق خواست‌های حداقلی زیر را به مثابه اولین فرامین و نتیجه اعتراضات بنیادین مردم ایران یگانه راه بی‌افکنی ساختمان جامعه نوین و مدرن و انسانی در کشور می‌دانیم و از همه انسان‌های شریف که دل در دنیای آزادی و برابری و رهایی دارند می‌خواهیم از کارخانه تا دانشگاه و مدارس و محلات تا صحنه جهانی پرچم این مطالبات حداقلی را بر بلندای قله رفیع آزادی‌خواهی برافراشته دارد. آزادی وجود تبدیل به شرط همه زندانیان سیاسی، منع جورنگاری فعالیت سیاسی و صنفی و مدنی و مقابله علیه قانونی و تکثیر مردمی. 2. آزادی به شرط عقیده، بیان اندیشه، مطبوعات، تحزب، تشکل‌های محلی و سراسری صنفی و مردمی، اجتماعات، اعتصاب، راهپیمایی، شبکه‌های اجتماعی و رسانه‌های صوتی و تصویری. 3.
لغو فوری صدور و اجرای هر نوع مجازات مرگ، اعدام، قصاص و ممنوعیت حق شکنجه روحی و جسمی. 4. اعلام بلادرنگ برابری کامل حقوق زنان و مردان در تمامی عرصه‌های سیاسی، اقتصادی، اجتماعی، فرهنگی و خانوادگی. انها و لغو بی‌قید و شرط قوانین و فرم‌های تبعیض‌آمیز علیه تعلقات و گرایش‌های جنسی و جنسیتی به وسیله شناختن جامعه رنگ تمامی LGBT جزء از همه تعلقات و گرایشات جنسیتی و پایبندی بدون قید شرط به تمامی حقوق زنان و بدن و سرنوشت خود و جلوگیری از اعمالشان شد مرد سالارانه. 5. مذهب امر خصوصی افراد است و نباید در مقدرات و قوانین سیاسی و اقتصادی و اجتماعی و فرهنگی کشور دخالت و حضور داشته باشد. 6. تأمین ایمنی کار، امنیت شغلی و افزایش فوری حقوق کارگران، معلمان، کارمندان و همه زحمتکشان شاغل و بازنشسته با حضور و دخالت و توافق نماینده‌های منتخب تشکل‌های مستقل و سراسری آنها. 7. انهای قوانین و هر گونه نگرش مبتنی بر تبعیض و ستم ملی و مذهبی و ایجاد زیرساخت‌های مناسب حمایتی و توزیع عادلانه و برابر امکانات دولتی برای رشد فرهنگ و هنر در همه مناطق کشور و فراهم کردن تسهیلات لازم و برابر برای یادگیری و آموزش همه زبان‌های رایج در جامعه. 8. برچیده شدن ارگان‌های سرکوب، محدود کردن اختیارات دولت و دخالت مستقیم و دائمی مردم در اداره امور کشور از طریق شوراهای محلی و سراسری. عرض هر مقام دولتی و غیر دولتی توسط انتخاب کنندگان در هر زمانی باید جزء حقوق بنیادین انتخاب کنندگان باشد. مسابقه همه اشخاص حقیقی و نهادهای دولتی و شبه دولتی و خصوصی که با مبارزه مستقیم و ایران حکومتی اموال و ثروت‌های اجتماعی مردم ایران را به گرد می‌آورند. ثروت حاصل از این مسابقه ها باید به فوریت صرف مدرن‌سازی و بازسازی آموزش و پرورش، صندوق‌های بازنشستگی، محیط زیست و نیازهای مناطق و اقشاری از مردم ایران شود که در دو حکومت جمهوری اسلامی و رژیم صهیونی محروم و از امکانات کمتری پایان دادن به تحقیق‌های زیست‌محیطی. این مجموعه سیاست‌های حکومتی برای اجرای ساخت‌های زیست‌محیطی که در طول 100 سال گذشته تخریب شدند و مشابه عمومی کردن آن بخش‌هایی از طبیعت همچون مراتب، سواحل، جنگل‌ها و کوهپایه‌ها که در قالب خصوصی سازی حق عمومی مردم نسبت به آنها سلب شده است. 11. ممنوعیت کار کودکان و تأمین زندگی و آموزش آنها جلوی از موقعیت اقتصادی و اجتماعی آنها، ایجاد رفاه همگانی از طریق بیمه بیکاری و تأمین اجتماعی قدرتمند برای همه افراد دارای سن بازنشستگی آمادگی کار و یا فاقد توان کار، رایگان‌سازی آموزش و تبادل شده برای همه از نظر ما مطالبات حداقلی فوق با توجه به وجود ثروت‌های زیرزمینی بالقوه و بالفعل در کشورمان و وجود مردمی آگاه و توانمند و نسلی از جوانان و نوجوانانی که دارای انگیزه کار زندگی شادمان هستند قابل تحمل مطالبات نتیجه در تداوم مبارزه و همبستگی خود به صورت ریز و دقیق‌تری به آنها خواهیم
حضاران گرامی، اینک نوبت به سخنرانان رسیده. هر سخنرانی میتواند 8 دقیقه صحبت کند. اینک از همایون گدازگر میخوایم برای ارائه صحبتاشون برای سن بیاین. روز بخیر میگم به همه شما رفقای عزیز. خوب اینطور؟ بالاتر؟ امیدوارم همگی خوب و سلامت باشین. من دوست دارم صحبتامو با گرامی داشته 500 زن و مرد انقلابی یا بیشتر از 500 زن و مرد انقلابی شروع بکنم که در نبرد علیه اهریمن جمهوری اسلامی به خاک و خون کشیده شدن. همچنین از طرف هممون آرزوی سلامتی بکنم برای جمع بسیار بیشتری که الان با تکه های ساچمه در بدن و یا چشم های نابینا و از دست داده شده الان توی جامعه ایران دارن مبارزه میکنن. و مهمتر از همه میخوام پیام بدم به اینا که مبارزه ما و پشتیبانی ما از شما برای ادامه خیزش انقلابی، برای به گور سپردن جمهوری نکبت اسلامی ادامه داره و این همایش یک نقطه از ادامه همون خیزش انقلابیه. دوستان عزیز، ما توی پاییز و زمستان سال گذشته در گرماگرم اون خیزش شعف انگیز که تمام دنیا شاهد اون بود، به خاطر هر اکسیونی، هر روسری سوزوندنی، هر بنر پایین آوردنی از جلادان جمهوری اسلامی، حمله به هر مقر و بنگاه ارتجاعی که مردم انقلابی انجام میدادن به درست پشتیبانی میکردیم، سخنرانی میکردیم، اطلاعیه میدادیم، تظاهرات میذاشتیم و اگر دستی در آتش داشتیم اونجا کاری میکردیم در محل. در همون ادامه خیلی طبیعیه که از منشوری که بیرون آمد اتفاقاً گرمتر و خیلی منسجمتر پشتیبانی کرد، چون خود این منشور جمع‌بندی خواسته ها و مطالباتی بود که اون عزیزان در کف خیابون براش هزینه دادن. خیلی طبیعی بود که چپا و کمونیستا پای همچین پشتیبانی برن. من با این وقت کوتاه به چند نکته فقط اشاره میکنم. این همایش به هر جا برسه، بعد از غروب به هر جا برسه، این منشور دستاوردهایی داشته که باز پس گرفتنی نیست. خیلی ها میگن خب میتونن در آینده به درست به تعادل قوا کمک کنه، نمیدونم چی از این حرفا. به درجه این شده، شما خودتون اطلاع دارین 25 بهمن تا نصفه اسفند حدود 20 روز میشه دیگه، حدود 30-40 تشکل کارگری، معلمی، جوانان، دانشجویان از داخل ایران از این پشتیبانی کردن. شاید به این توجه نکردیم ما، ولی این یه نقطه عطف بود در پشتیبانی کردن مبارزات تشکل‌های مختلف از همدیگر. 40 سال داریم ما برای این تبلیغ میکنیم که باید مبارزات داخل کشور همبسته باشه. یه نوع همبستگی سنتش داره دوباره زنده میشه به نظر من به یمن این منشور و خیلی از تشکل‌ها این کار کردن. به نظر من این یه دستاورده، میمونه نمیمونه بعدن چه منشوری دیگه میاد یا نمیاد، خب عیب نداره بیاد،
ممکنه یه منشوری بیا خیلی از این بهتر باشه، 6 برابر اینجا برای جمع بشیم و حمایش بگیریم، اون یه بحث دیگه است. ولی اینو داشته، سعی کرده این سنت رو دوباره احیا بکنه که یک تشکل فقط نیست، بلکه بقیه تشکل‌ها و بقیه جامعه ایران، کسایی که خودشون توی خیابون بودن، کسایی که خودشون سازمانده اعتراضات و اعتصابات بودن که پشتیبانی کردن. یه مسئله دیگه تندتر بگم، شکستن جو راست در خارج کشوره. به طور واقعی تکه کاغذی که به اسم منشور همبستگی اومد بیرون رفت زیر این منشور. حالا کاری به بحران نهادینه اونا ندارم که یکی پس از دیگری شکست میخوره، یکی از رؤساشون همین صبح استعفا داده، کاری به اون ندارم، ولی این واقعا تاثیر داشت. اون افسار گسیختگیشون لااقل برای مدتی نموند، خودتون میدونین. و این یکی دیگه از دستاورداش بود. جمع شدن همه ماها اینجا یکی دیگه از دستاورداشه. هم دیگه رو دیدیم یه جایی میشه بالاخره در رابطه با اون جامعه با هم یه اجماع کرد، به یه پیامی فرستاد، به یه چیزی گفت، بگیم ما هستیم. ادامه. رفقای عزیز، منشور زیاد بوده، منشور احزاب خیلی تر و تمیزتر و انقلابی تر از اینن. 40 سال منشور می‌نویسیم، من مخالف هیچ کدومش نیستم، همشون هم درست آرزومه که یکی از اونا عملی بشه. و استراتژی ما حکومت کارگری و قدرت طبقه کارگر به انجام برسه. ولی این منشور یه فرقی که داشت که همه ما میگیم از داخل اومدن، فقط یک حرف نیست از داخل اومدن. این جدایی تاریخی که هر دلیلی داره، جمهوری اسلامی بوده، سنت هر چی بوده، حالا وقتی اون بحثا نیست، یه روند وارونه پیدا کرد، ربط پیدا کرد به جامعه. ماهایی که 44 سال علیه جمهوری اسلامی داریم مبارزه میکنیم، این پشتیبانی ما زد به خالی که توی جامعه براش فعال بودن. همچین چیزی را ما نداشتیم توی قبل از اون. قطعاً توی ادامه انقلاب این دستاوردها کمک بیشتری خواهد کرد. چشم. 1 دقیقه من دوست دارم یکم در مورد عزیزانی که یا انتقاد دارن یا هرچی بگم. من به منتقدین کاری ندارم، هر قطعنامه و نمیدونم هر منشوری میتونه قابل نقد باشه، ولی من فکر میکنم یه بخش از چپ خیلی بد به این منشور برخورد کرد. ببینید با ریزکاری های توی خیابون، با تاکتیک، با اینکه یه سنگ کوچیک اگر برداری باعث این میشه که امکان پیشروی بیشتر داشته باشیم، واقعا غریبه بودن. نخواستن بفهمن که واقعا این بعضی از این رفقای ما که این حد اقل و حد اکثر با حد اقل و اکثری که توی برنامه حزب من هست فرق میکنه، که توی آرامش توی یک اتاق یا توی یک فضای دیگه نوشتم. تو باید توی سنگر بگید این مطالباتو چطور میخوای، چطور دستبند نمیکنی روبروی یک دشمن جنایتکار. فرق میکنه با اون. من فقط یک جمله آخر من اجازه است بدم. یک جمله آخر منم اینه که فقط اینو بگم در مورد شکل حکومتی، این که طبقه کارگر جلوش نیست و نمیدونم راست پشتیبانی کرده از این پس به درد نمیخوره، واقعا خیلی خیلی مستدل میشه همه اینا را رد کرد و این رفقا بگین اشتباه میکنین، لطفا یه بار دیگه فکر بکنین و بیاین پشتیبانی بکنین از این منشور به هر صدای دیگه که از توی جامعه ایران اومد. زنده باد ادامه انقلاب، زنده باد آزادی، برابری، حکومت کارگری. اینک مینا احدی، لطفاً به سر سن بیایید برای ارائه بحثاتون. بعد از مینا احدی، اعظم بهرامی. من به نوبه خودم به همه شما مهمانان گرامی خوش آمد میگویم. موضوع صحبت من روابط بین المللی از نظر منشور است. منشوری که هر بند اون رو میتوان زیر ذره‌بین گذاشت و در مورد 44 سال مبارزه، کنکاش نظری و عملی و تجارب درخشان مبارزاتی جنبش‌های اجتماعی در ایران حرف زد. شهریور ماه 1401
وقتی عکس والدین مهسا امینی در کریدور بیمارستانی که در آن لحظاتی قبل عزیز آنها جان باخته بود علنی شد، تو گویی حاله ای از غم بر چهره جهان نشست. یک روز بعد مردم سقز پیکر عزیز مهسا را با شعار ژن ژیان آزادی، زن زندگی آزادی بدرقه کردند و جرقه اعتراضات گسترده در ایران زده شد. وقتی اولین تصاویر، فیلم و عکس از آتش زدن حجاب‌ها در سراسر کشور در دنیا مخابره شد، یک طلسم در جهان شکست. خط بطلان کشیده شد بر تئوری ایران کشور اسلامی است. حجاب فرهنگ آنهاست و خودشان حکومت اسلامی را انتخاب کردند. تزهایی که دستگاه پروپاگاند دولت‌های غربی در جامعه پمپاژ می‌کردند. اینکه سونامی بزرگ دفاع و ابراز همبستگی با مردم ایران در دنیا به راه افتاد و در تاریخ ثبت شد، فقط مربوط به مترقی بودن شعارها و نقش بردسته جوانان و زنان در این حرکت نبود. در عین حال به این ربط داشت که مردم ایران و چپ اجتماعی در طول دهه‌های گذشته همواره به مردم دنیا متوسل شده و سعی در تغییر تصویری داشتند که دولت‌های غربی و رسانه‌های مینستریم آن را در اذهان عمومی جا می‌انداختند. 44 سال است که مردم ایران همزمان با مبارزه علیه فاشیسم اسلامی، علیه زن ستیزی، علیه طناب دار و ستم و استثمار، در عین حال با سیاست دولت‌های غربی و دفاع مشمئز کننده آنها از حکومت اسلامی و اسلام سیاسی مبارزه می‌کنند. دنیا از نظر آن مردم به دو بخش تقسیم می‌شود: دولت‌ها و مردم مترقی در دنیا، مردم انسان دوست در دنیا. منشور گوشزد می‌کند که ما با دنیا جنگی نداریم. بند 12 منشور میگوید عادی سازی روابط خارجی در بالاترین سطوح با همه کشورهای جهان بر مبنای روابطی عادلانه و احترام متقابل. امروز دیگر همه می‌دانند بختکی به اسم جمهوری اسلامی به کمک دولت‌های غربی برای شکست یک انقلاب روی کار اومد. جنبش اسلامی برای زدن اون انقلاب اول به زنها حمله کرد و 100,000 زن نسل من رفتیم تو خیابون و گفتیم حقوق زنان نه شرقی است نه غربی، جهانی است. این مهر باطل بر جنبش اسلامی و در عین حال پیام همبستگی به دنیا بود. به دنبال حمله به زنان تیرباران گسترده جوانان انقلابی شروع شد. مردم بعد از دورانی سکوت دست خودشون رو زانوی خودشون گذاشتند و بلند شدند و صوت مبارزه با اعدام را به صدا درآوردند. وصل کردن قلب مردم دنیا با قلب و احساسات محکومین به اعدام و خانواده های آنها در بسیاری از کمپین های مهم اتفاق افتاد. امروز نوید افکاری ها، فرزاد کمانگرها، دلارا دارابی ها، ریحانی جباری و رامین حسین پناهی ها در دنیا چهره های معروفی هستند. ما با دنیا وصل بودیم. ما سر جنگ با مردم مترقی دنیا نداشتیم. یکی از درخشانترین نمونه های رابطه ما با دنیا کمپین نجات سکینه محمدی آشتیانی و زدن مهر باطل بر سنگسار در ایران بود. با دفاع مردم اتحادیه اروپا زیر فشار افکار عمومی به ایران هیئت فرستاد و به حکومت اسلامی عزیز کرده خود التیماتوم داد. بعد از آن دولت‌های غربی کنفرانس سازمان دادند و گفتند خاتمی آمد و ایران بهشت می شود. اپوزیسیون و مردم معترض کنفرانس برلین را به شکست کشاندند. فائزه هاشمی را آوردند که از فمینیسم اسلامی دفاع کند و مادری که 3 فرزندش توسط و به دستور پدر او اعدام شده بود 3 CD به گوش فائزه زد و فائزه را به ایران فرستاد.
نکته‌ای که میخوام اینجا تاکید کنم اینه که جنبش سرنگونی در ایران با دنیا رابطه داشت و در حال مبارزه با متحدین حکومت اسلامی بود. مبارزه با متحدین حکومت اسلامی، متفکرین، فیلسوفان نان به نرخ روزخور، بررسی 10 سال مبارزه نظری و عملی درخشان یک جنبش و یک چپ اجتماعی است که باید در مورد آن ساعتها و ساعتها حرف زد. این جنبش به اروپا وصل بود و چپ طرفدار حسن نصرالله و روز قدس و سازمان‌های به اصطلاح حقوق بشری و مدافع حقوق زن که در مورد حجاب اسلامی و زن ستیزی و آپارتاید جنسی لام تا کام نمی‌گفتند را نقض کرد و یک موتور محرک آنها بود. پس اگر می‌خواهید بدانید چرا مهسا و جنبش زن زندگی آزادی به خانه میلیاردها نفر رفت، لطفاً در تصویر خودتان عکس ندا آقا سلطان، عکس فیلم جان باختن او، فیلم تظاهرات‌های گسترده میلیونی، دادگاه حمید نوری، مبارزه مداوم مادران در خاوران، دادگاه آبان و تلاش بیوقفه خانواده‌های PS 752 را نیز ثبت کنید. اگر می‌خواهید بدانید چرا میلیون‌ها زن و مرد در دنیا از حجاب سوزان زنان دفاع می‌کنند، فعالیت‌های زنان شجاعی که سنت شکستند، که اسلام را نقض کردند و پی تهدیدات و حملات را به تن مالیدند را به تصویر اضافه کنید. زنانی همچون مریم نمازی‌ها که در چند جبهه شمشیر زدند و در کنار متفکرین سرشناسی همچون ریچارد داوکینز از جهان شمولی حقوق انسانی دفاع کردند. واقعیت هیجان انگیز این است، وقتم تمام شد یه بخشی رو نمیگم، با سرنگونی حکومت اسلامی دوران دیگری در تاریخ دنیا شروع خواهد شد، نه فقط در عراق و فلسطین و لبنان بلکه در برلین و لندن و تورنتو. شک نکنید سرنگون کردن جمهوری اسلامی در غرب هم مدرنیته، جهان شمولی حقوق انسانی و مذهب زدایی را گام‌ها به جلو خواهد برد. زنده باد جنبش زن، زندگی آزادی. ممنون. اعظم بهرامی لطفاً برای ارائه صحبتاتون تشریف بیارید. فضا رو در اختیار ما قرار دادیم تا بتونن در پیوند با مطالبات و خواست‌ها و منشورایی که در ایران منتشر شده در پیوند با مسئله محیط زیست، قرارداد تجدید قانون ملی در مورد صحبت کوتاهی بکنم. من فکر می‌کنم که نگاه دقیق و مشکافانه به بیانیه‌ها، خواست‌ها، مطالبات و منشورایی که در داخل ایران از داخل ایران به دست ما گرفته اهمیت ویژه‌ای دارد. یکی که به ما یک تاریخی میده از اینکه چطور این خواست‌ها و نیازها متناسب با زمان تغییر کرد، چطور این مردم شهروندان در داخل ایران مشکلات مربوط به حوزه زندگیشون رو رصد می‌کنن و نگاهشون هر بار دقیق‌تر میشه نسبت به مسائلی که در داخل ایران شرایط زندگی و زیست اونها رو تحت خطر قرار میده. و همینطور به ما این مسیر رو میده، این روشنگری رو میده که چطور به عنوان یک گروه اپوزیسیون در خارج ایران تمرکز بکنیم برای تولید محتوا، برای پررنگ کردن و قدرتمندتر کردن صدای داخل ایران روی موضوعاتی که از در داخل ایران قابل اهمیت و قابل توجه به نظر میرسه و سعی میکنیم که این شکاف رو برای عدم دسترسی به جنبش‌های داخل ایران، عدم دسترسی به اصطلاح آمارش و میزانی کوچک بکنیم و این اختلاف رو کم بکنیم. مسئله محیط زیست در ایران به نظر من یک مسئله بسیار بسیار مهم و حیاتیه و از ناتوانی را آگاهی اپوزیسیون اگر درست نپردازند. خوشحال هستم در مورد بیانیه‌هایی که منتشر میشه ویژه در همین منشوری که در پیوند با انقلاب ژینا منتشر شده مسئله محیط زیست تقریبا در تمامشون نقش مستقیم
امروز نخواهم پرداخت. اما در مسئله دمنشوری که به عنوان منشور مطالبات توسط 20 تشکل کارگری و معلمان و بازنشستگان امضا شد، نکات مهمی رو دیدم که میخوام بهش بپردازم. فقط کوتاه این رو بگم که مسئله محیط زیست در پیوند با آینده ایران بسیار اهمیت داره، به خاطر اینکه امروز ما با موضوع غارت منابع طبیعی انسانی در ایران مواجه هستیم که اتفاقا همین غارت بخش زیادی از موتور سرکوب رو تامین میکنه به لحاظ مالی. روی اینکه خب به ما قدرت میده به عنوان ایران آزاد آینده در جهان نقشی داشته باشیم، چون ما به لحاظ منابع و سرمایه‌های طبیعی در انرژی‌های فسیلی رتبه قابل توجهی در جهان داریم، حتی به نسبت جغرافیامون، وسعت جغرافیامون و پراکندگی جمعیتمون. این مسئله بسیار مهمیه. پس اگر ما بخوایم در آینده برنامه‌ریزی جدی داشته باشیم در اسناد بالادست و کلان، در آمایش سرزمین، در برنامه‌ریزی برای چگونگی حکومتداری و حکمرانی در موضوع آب، در موضوع انرژی، هر تصمیم سازی بخوایم بکنیم که امنیت غذایی ما، امنیت انرژی ما، امنیت نسل آینده ما رو در حوزه منابع طبیعی تضمین بکنه، باید حتما در اون هم مجموعه بحران‌ها و هم مجموعه توانمندی‌هامون در حوزه محیط زیست و منابع رو در نظر داشته باشیم. و نکته آخر این که به طور خلاصه اگه بخوام بهش اشاره بکنم، ما در یک کشور بحرانی زندگی می‌کنیم در حوزه محیط زیست که به شدت تحت تاثیر گرمایش زمین، تحت تاثیر تغییر اقلیم، تحت تاثیر مهاجرت‌های اقلیمی داخلی هستیم و مسئله بحران آب موضوع بسیار جدی برای ما خواهد بود. به این دلیل این تصمیم‌گیری پر ریسک، تصمیم‌گیری‌های در واقع حتی در لحظه و در اولویت در این موضوعات برای ما، برای آینده ایران نقش مهم و اساسی خواهد داشت و نگاه حاکمیتی آینده ایران به موضوع توسعه تعیین کننده خواهد بود که ما نگاهمون به مسئله سرمایه و منابع طبیعی، مسئله عدالت اقلیمی و مسئله عدالت بین نسلی چه خواهد بود. این به نظر من نکته بسیار مهمیه که به ما میگه مسئله محیط زیست یک مسئله دکوری، یک مسئله فانتزی در آینده ایران نیست و موضوع بسیار مهمیه برای اینکه در پیوند با زندگی و سلامت همه گروه‌ها، ویژه کشاورزان کارگران که در موضوع که وقت بیشتر و طولانی‌تری رو در این موضوع می‌گذرونن و زینفعان نخست مسئله آب به طور مثال هستن یا هر تصمیم‌گیری در موضوع محیط زیست و منابع طبیعی اتفاق بیفته. من فکر می‌کنم که در این منشور خب اون بخشش به نظر من خیلی برای خود من خیلی مهم بود که اشاره کرده بود مسئله هسته‌ای و مسئله بمب سلاح اتمی. خب این ما میدونیم که یه واکنش خیلی جدی حکومت داشته همیشه در موضوع انرژی هسته‌ای که خب یه راهی بوده براش برای رسیدن به اون فضاهای جنگ طلبانه خودش. به این ترتیب من فکر می‌کنم که اهمیت داره که ما وقتی در مورد موضوع محیط زیست حرف میزنیم مسئله انرژی اتمی هسته‌ای، بمب، امکان و پتانسیل دسترسی ایران به بمب اتمی رو در نظر داشته باشیم و بهش توجه بدیم. و نکته دیگه که میخوام بهش اشاره بکنم اما این بود که خب در 12 بند اختصاص یک بند به موضوع محیط زیست نشون میده که این مسئله برای کسانی که اون رو امضا کردن و به عنوان مطالبات حداقلی موضوع قابل توجهی بوده، بهش نگاه روشنی داشتن و این برای من قابل اهمیت بود. اما فکر می‌کنم که چند تا نکته داشت که میتونه اون رو قوی‌تر، قدرتمندتر بکنه به لحاظ این منشور مطالبه گری و طرح کف خواست‌ها. این که خب کلمه کشاورزان در خیلی از این گروه‌های اجتماعی که تعریف میشه کشاورزان جا ندارن. ما باید در نظر داشته باشیم که 1/3 زنان ایران زنان روستایی هستن. نگاه به مسئله کشاورزان و روستاییان میطلبه که ما اون رو جمع نبندیم با بقیه گروه‌های اجتماعی، باید بهش ویژه یک فضای جایی بدیم و فراموش نکنیم که جزو محروم‌ترین گروه‌های اجتماعی هم اتفاقا در حوزه اقتصاد در ایران هستن و کم توجه شده بهشون و خب صدای مستقلی هم در قالب صنف و سندیکا نداشتن. بخش دیگه خب وقتی نگاه میکنه به جنبش‌های اعتراضی مترقی در ایران و اونها رو نام میبره، اسمی از جنبش
محیط زیستی نیست. به نظر من مسئله مهمیه. ما حداقل در 5 سال اخیر جنبش‌های محیط زیستی اعتراضی بسیار قدرتمندی در ایران داشتیم. زبانی که اونها برای اعتراض انتخاب کردن یک زبان بسیار ویژه و مدرنی بوده. جنبش اعتراضی محیط زیست در ایران فصل تکامل و بلوغ بسیار مهمی رو پشت سر گذاشتن. تمام پتانسیل های موجود رو در حکومت فعلی، در حکومت جمهوری اسلامی امتحان کردن و تجربه مند شدن و میدونیم که از تحسن در داخل رودخانه زاینده رود گرفته تا سوگواری بر سرچشمه های کارون، همه اینها جزء جنبش اعتراضی محیط زیستی ایران بوده که زنان اتفاقا نقش مهمی هم درش داشتن. نکته دیگه که میتونم بهش اشاره کنم در مسئله امنیت کاریه. حتی ما در موضوع امنیت کاری هم اتفاقا امروز یکی از گروه‌هایی که ویژه در مورد امنیت اونها در شرایط کار در تحت تاثیر قرار گرفتن در بحران‌های محیط زیستی بهش اشاره می‌کنیم، از سیل گرفته تا خشکسالی، کشاورزان هستن که خب باز اونجا هم گروه گمشده‌ای هست در این بیانیه در این منشور. اما نکته دیگه‌ای که باز میشه در پیوند اون بحث بسیار گسترده‌ای رو پیش گرفت که از زمان ما خارجه، مسئله عمومی کردن و در اختیار عموم قرار دادن در مقابل خصوصی سازیه. این حداقل در مورد منابع طبیعی و اکوسیستم‌های طبیعی خیلی مسئله درستی نیست. به لحاظ قوانین بین‌الملل، هم به لحاظ قوانین موجودی که ما حتی در داخل ایران داریم، برای اینکه ما مناطق حفاظت شده رو تعریف می‌کنیم. اتفاقاً یکی از فاکتورهایی که در شاخص توسعه پایدار بهش توجه میشه اینکه مکان‌ها و اکوسیستم‌های کم مساحت بیشتری از مناطق کشور مناطق حفاظت شده باشند که قابل دسترسی و قابل دستاندازی نباشند. این محمد آسانگران لطفاً بفرمایید. سلام عرض میکنم خدمت همه شما عزیزان که از راه دور و نزدیک تشریف آوردین. میدونم که امروز هممون اینجا جمع شدیم که از یک منشور حمایت کنیم که خواسته ها و مطالبات جنبش جاری در ایران رو یک جا فرموله کرده و مهمترین خواسته ها و مطالباتی که اگر هر کدومشون عملی بشن چهره سیاسی و اجتماعی اون جامعه تغییر جدی خواهد کرد. و یکی از نکات مهمی که در این منشور بیان شده نفی هر نوع حکومت از بالای سر مردم هست و این یکی از نکاتیه که در تاریخ ایران ما همیشه باش مشکل داشتیم و مردم ایران مشکل داشتن. وقتی به تاریخ ایران نگاه میکنیم، چه قبل از انقلاب مشروطیت و چه بعدش، ما همیشه شاهد حاکمیت طبقاتی بودیم که فقط به منفعت یک گروه کوچک فکر کردن و این وضع رو بر سر این جامعه آوردن که میبینیم فقر و فلاکت و مصائب متعددی که هر کدوم راه حل‌های واقعی خودشو داره ولی اینا اجازه ندادن. این منشور نوید بخش یک اتفاق تاریخیه، خودش ممکنه تو حد محدودی هنوز بیان کرده ولی یک جا وقتی میگه حکومت‌هایی از بالای سر مردم رو نفی میکنیم به این معنا خواهد بود یک بار برای همیشه بگیم این بار نوبت ماست، نوبت ما کارگرا، ما زنان، ما جوانان، ما مردمی که تاریخاً تحت ستم بودیم. تحت ستم بودن امری عادی نیست. حاکمیت یک اقلیت مفتخور که مخصوصاً در 100 سال تاریخ مدرن ایران همیشه تحت عناوین مختلفی مردم رو اسیر و اجیر سیاست‌های خودشون کردن عادی نیست.
این رو میخوان عادی به مردم بفروشن و این منشور قدمی هست در این جهت که این عادی سازی رو نفی کنه و بگه دیگه نمیپذیریم و این بار نوبت ماست. وقتی برای اولین بار این جنبش در چند ماه گذشته راه افتاد، شعارهاش مشخص بود، نفی جمهوری اسلامی بود، ولی هنوز معلوم نبود بعد از جمهوری اسلامی چی و این سوالی بود مرتب اینجا اونجا تکرار میشد. بعد از جمهوری اسلامی بالاخره چی؟ یه تعداد نوید برگشت به گذشته رو دادن، یه تعداد تحت عنوان دموکراسی و حقوق بشر باز هم نوید سرمایه‌داری بازار آزاد رو دادن و فکر کردن اگر سرمایه قدرت بیشتری داشته باشه خوب کار کنه یه گوشه ایشم به مردم اون جامعه میرسن. این منشور اومد بگه ما صاحب اون جامعه ایم و ما میخوایم این جامعه رو سازمان بدیم و ما میخوایم آیندهش رو تعیین کنیم. این ما شامل میلیون ها و اکثریت قریب به اتفاق 80 و چند میلیون جمعیت ایرانه. فقط جنبش کارگری و فقط خانواده های کارگری رو حساب کنی میبینی که طبق آمار دولتی حدود 15 میلیون خانواده کارگری و اگر اینو ضرب در 3 هم بکنی 45 میلیون خانواده کارگری به اضافه زنان که تمام سالهای گذشته اسیر این حکومت ها بودن و مشخصا در دوران جمهوری اسلامی بیشترین فشار رو سرشون بوده و بیشترین مقاومت رو از خودشون نشون دادن. این منشور جایگاهی که پیدا کرد فقط به خاطر رادیکال بودن بندها و سیاستاش نبود، به خاطر موقعیت زمانی در دل یک جنبش بیرون اومد و به خاطر امضاهایی که برای اولین بار از داخل ایران این تشکل‌ها اومدن امضاشون رو پاشو گذاشتن و گفتن ما پای این مطالبات هستیم. این مطالبات چیزی نیست بجز یک پرچم مبارزه. کسی نباید انتظار داشته باشه فردا این منشور اتفاق عجیب غریبی خلق خواهد کرد. این فراخوانی برای مبارزه حول مطالبات مشخص، حول آینده مشخص، حول یک آینده‌ای که معلوم هست چارچوب و ساختارش چی خواهد بود. از حکومت شورایی حرف میزنه، از برابری زن و مرد حرف میزنه، از مخالفت با هر نوع استبداد و دیکتاتوری حرف میزنه و از دنیای عادی و دنیای بهتر حرف میزنه که مردم میتونن این دنیای بهتر رو سازمان بدن و با اتکا به نیروی خودشون، اونایی که دنبال این دولت و اون دولت هستن که آینده رو براشون بسازن، ادامه همین حکومت‌های تا به امروزن. از 100 سال و 115 سال گذشته تا حالا دیدیم، قبل ترش هم دیدیم، دوران قاجار و قبل ترش هم دیدیم، همیشه اتکاشون به یک قدرت‌هایی بوده. اون کسی که دنیا رو ساخته، نعمات این جامعه رو ساخته و خودش ازش بی بهره بوده، این بار پاش شده و قد علم کرده، میگه این بار دیگه نوبت منه و دیگه اون چیزی که خودم ساختم رو نمیخوام ازم محروم بکنین و این رو حق مسلم همه شهروندان اون جامعه میدونن. وقتی از آزادی بی قید و شرط سیاسی، بیان، تشکل و تحزب حرف میزنه، معلومه که ما تاریخاً از این محروم بودیم و تشکل‌ها و جریانات دیگه‌ای که منشور وقتی مینویسن اولین چیزی که به فکرشون هست میخوان تشکل کارفرمایان رو برای ما درست کنن. انگار جمهوری اسلامی نداره این تشکل کارفرمایان. تمام حکومت ها تشکل کارفرما هستند. اتاق بازرگانی جمهوری اسلامی از اون چیزی که تو منشور حتی جمهوری خواه اومده بزرگتره. داستان اینه آیا این جامعه باز هم رضایت میده بعد از جمهوری اسلامی یک حکومت دیگه سرمایه‌داری، استثمارگر، تبعیض‌گرا، ضد انسان در این جامعه حاکمیت بکنه یا نه؟ این منشور و این تجمع میخواد بگه نه و این نه بزرگه. یک نکته مهم دیگه مسئله
ستم ملیه که هنوزم که هنوز بخش‌های مختلف حاکمیت و بورژوازی و اپوزیسیون قبول ندارن، حتی بگن ستم ملی وجود داره، در صورتی که بخش بزرگی از جامعه از وجود ستم ملی رنج میبره و برای این کار تنها یک راه وجود داره: برابری شهروندان با هم و قانونی که هیچ تبعیضی توش در مورد هیچ انسانی اعمال نشه. این چیزیه که فکر میکنم منشور نویدشو به ما داده. امیدوارم این همایش بتونه پیام محکمی بفرسته تا هر جا که صداش میره، از طریق میدیا و رسانه هایی که صداش میره، اعلام کنه که این بار دیگر نوبت ماست، نوبت همون هیچ بودگان، همونایی که تا الان لهشون کردن زندگی و آزادی و رفاه و انسانیت و کرامت و محروم کردن ازشون، و این بار میگن ماییم اومدیم وسط میدان و اجازه نمیدیم دیگه حاکمان ادامه بدن به وضع موجود. زنده باد شما، زنده باد جنبش انقلابی ایران، زنده باد جنبشی که پرچمدار این منشور و این مطالبات در منشور هستش. مرسی. حلمت احمدیان بفرمایید. با سلام و درود به حضار گرامی، چه اونایی که در این سالن همایش حضور دارن و چه اونایی که از طریق شبکه‌های اجتماعی آنلاینی ما رو همراهی میکنن. من حلمت احمدیان هستم، به نیابت از حزب کمونیست ایران و سازمان کردستان حزب کمونیست ایران کومله در خدمتتون هستم و خوبه سخنرانای دیگه هم خودشون رو معرفی بکنن که بیشتر شناخته بشن یا بدونن از چه زاویه‌ای دارن صحبت میکنن. بر ترتیب تجمع ما، من صحبتم نمیخوام رو منشور، خود منشور صحبت کنم. خب معرفی شد تو کلیپ ویدیویی و اینا و بعضی از دوستان از زوایای مختلف به این منشور پرداختن و حتما هم خواهم پرداخت. صحبت من در واقع در برگیرنده 3 نکته است: نه خود منشور بلکه جایگاه سیاسی این منشور، 2 متدهایی که در رابطه با این منشور بهش برخورد میشه، یعنی برخوردهای متدولوژیک به اصطلاح به این قضیه، و وظایف ما. تا اونجایی که به این منشور برمیگرده، ما نه اون نگاه تقدیسگرایانه رو به این منشور داشتیم، نه نگاه نفیگرایانه، بلکه مثل یک واقعیت ابژکتیو در بستر اوضاع سیاسی ایران به این نگاه کردیم و از همون آغاز انتشارش رسما از این منشور و از کلیاتش دفاع کردیم، علی رغم کاستی ها و ضعف هایی که این منشور میتونه طبعا داشته باشه. و خود این حمایش و فراخوانش هم در واقع اجماع مجموعه اون نیروهایی از نیروهای چپی هست که با هر نگاهی که این به این منشور داشتن خواستن حمایت بکنن، چون این را مهم دیدن. نکته اولم اینه که همونطوری که گفتم و در بیانی هم هست، اون چه که اهمیت میده، جایگاه میده به این منشور، در واقع اوضاع سیاسی جاریه، اوضاع سیاسی که چند ماه خیزش انقلابی رو به همراه داشت و این یک خیزش ابتدا به ساکن نبود، بلکه زمینه ها و شرایطش از سالها پیش در جنبش های مختلف اجتماعی، جنبش کارگری، جنبش معلمین، بازنشستگان، جوانان، دانشجویان، فعالین زیست محیطی، پرستاران و کلیه مبارزه حق طلبانه مردمی که از ستم ملی رنج میبرند و همه جنبش های دموکراتیک و سیاسی که در این جامعه همیشه در جریان بوده است. اون چه که در واقع به این منشور، از این روی این منشور تنها خردورزی تدوین کنندگان اونش نیست، بلکه آینه و تبلور آنچه که در بطن این جامعه می جوشه و جریان داره در واقع باید دید.
و اهمیتش اینه که برای اولین بار در این جنبش اخیر تونست اون خواسته ها و مطالبات واقعی که این جنبش ها را دارن در سطح خودش فرموله بکنه و این میتونه راه رو باز بکنه برای اینکه ما رو به طرف اون ضعفی که این جنبش اخیر داشت، یعنی فقدان سازمانیابی سراسری و مشترک بین همه اکتورهای فعال در اوضاع سیاسی ایران. از این روی اونایی که میگن این منشور از کف خیابان عقبه، به نظر من دقیق نیست. کف خیابان رو فقط نباید در این چند ماه اخیر دید. این جنبش در واقع به شکلی فرموله کردن و تکامل آنچی بوده که در کف خیابان در جریان بوده قبل از حتی این 6-7 ماه گذشته. این منشور یه جایگاه دیگه اینه که به طور کلی بدیل پایین جامعه، بدیل خود تشکل‌ها و جنبش‌های واقعی جامعه بوده در مقابل اونایی که قیم معابانه میخوان از بالا در واقع دستاوردهای این جنبش رو، منظورم همون نیروهای راست جامعه است، این تمام قدر در واقع در مقابل این منشورهای از بالا بوده و اتفاقا قضیهش اینه که این همایش اینجا در واقع انعکاس صدای داخله، ولی اونا میخوان از خارج کشور به اصطلاح خودشون رو صاحب اون حرکت‌های واقعی در درون جامعه بکنن که این تا حد زیادی ما دیدیم و میبینیم در همین همایش پیام‌هایی که حتی از داخل کشور، از درون زندان اوین، از درون اون تشکل‌هایی که هم با منشور امضا کننده هستن و هم خارج، میدونیم این همایش در واقع فقط و فقط انعکاس و آینه اون حرکت‌ها هستش. متد صحیح برخورد به این منشور، ببینین این منشور برنامه حزب سیاسی نیست، بلکه جدال و انعکاس گرایشات سیاسی و طبقات درون جامعه و جنبش است. من در سنتی بزرگ شدم، در سنتی فعالیت کردم. به عنوان مثال در کردستان وقتی ما مثل کمله شروع کردیم، خب طبیعی بود که جنبش ملی اونجا تحت سلطه جریانات ناسیونالیستی بود، ولی اینو هیچ وقت ما بهانه‌ای نکردیم برای اینکه مثل نیروهای چپ و کمونیست در اون جامعه میتونیم سنت‌های خودمون رو پا بندازیم و این کار شد که هنوز از اثرش در مثلا جنبش انقلابی کردستان نمایان هست. و ما این رویه و متد داشتیم که رقص گل همینجاست، اینجا به رقص، یعنی با واقع گرایی و به صرف این که یک منشوری، یک حرکتی آلوده است به گرایشات دیگه راستم، ما خودمون رو کنار نکشوندیم و با همین متدولوژی که امروزم به منشوری که گفتم علیرغم کمبودها و کاستیاش در کلیتش در بطن اوضاع سیاسی ما دفاع میکنیم. من نمیخوام پرچونگی بکنم، فقط میخوام بگم در قبال این منشور البته دو تا نکته دیگه هم یادم رفت بگم، اونم اینه که ایراداتی که به این منشور میشه اینه، میگن مستقیما سرمایه رو به چالش نکشیده، ضد سرمایه داری کاپیتالیستی نیست و یا مثلا سرنگونی رو به صورت فرموله بیان نکرده است. به نظر من این کلمات هم هرچند همه میدونیم و همه توصیه‌مون اینه که بخش کوچکی از این مطالبات هم تنها با سرنگونی انقلابی جمهوری اسلامی مقدور هستش، ولی توقع از تشکل‌هایی که در توازن قوای مشخصی در جامعه دارن خودشونو فرموله میکنن شاید یه خورده واقعی نباشه. گفتم این انتظار هست و این باید شکل بگیره و بتونه خودشش سازمان بده. یا اینکه ضد سرمایه نیست، خب بالاخره گفتم این برنامه حزب سیاسی نیست. ضد سرمایه بودنش رو به نظر من تمام مفاد این منشور 12 ماده‌ای به چالش کشیدن اون ستونهای اولیگارشی مذهبی و سرمایه‌داری در این جامعه است که مردم رو به این حال و وضع انداخته. سخن آخرم در این واقعه اینه که ما با قبول کاستی‌های این منشور از چه طریقی میتونیم منشوری تکمیلی‌تر که هم بتواند اجتماعی شود و هم بتواند پراکندگی و ضعف تشکلیابی و سازماندهی در سطح سراسری را کاهش ده، به چه شکلی میشه به این کار به این دست یافت؟ پاسخ ما اینه که تنها و تنها با همراهی صمیمانه و صد البته منتقدانه
در یک پراتیک همسو میتونیم این کارو بکنیم. تا اونجایی که به ما مثل و حزب ما برمیگرده ما اینطوری عمل کرده و میکنیم و خودمون رو مدافع کلیت این منشور میدونیم و خودمون رو بخشی از جنبشی میدونیم که یاری رسان کسب هژمونی جنبش‌های مترقی در جامعه ایران، در رأس اونها جنبش کارگری و جنبش رهایی زن قرار داده. این تشکر، این همایش نشانگر عزم انسان‌هایی است که با اتکا به جنبش‌های واقعی و مادی در داخل کشور تمام قد در مقابل منشورهای راست که می‌خواهند مسیر انقلاب رو منحرف کنن ایستاده. زنده و پایدار باشید. زن، زندگی، آزادی. زنده با سوسیالیسم. شادی امین بفرمایید. سلام میکنم خدمت همه شما که از راه دور و یا از همین منطقه کلن و اطرافش امروز شنبه‌تون رو در اختیار این برنامه گذاشتید و میخوام تشکر کنم از کسانی که بر ضرورت حضور ما پافشردن در این برنامه. وقتی 16 سالم بود و اولین عشقم رو در فضای کار سیاسی و مخفی ایران تجربه می کردم و هیچ کدوم از رفقایی که با هم جونمون رو در خیابون ریسک می کردیم هیچ چیزی از اون بخش زندگی من نمی دونستن. فکر نمی کردم که نزدیک به 40 خورده سال بعد جلوی بخشی از همون نسل هنوز باید بگم خجالت آوره که آدم‌هایی از شما بترسند. میخوام بگم اگه اومدیم اینجا از منشور دفاع کنیم، دفاع از منشور ممکن نیست مگر اینکه بند منشور رو نهادینه کرده باشید، مگر اینکه بند منشور رو لااقل دقیق خونده باشید. دفاع از منشور ممکن نیست مگر اینکه در زندگی روزمره شخصی و سیاسیتون اجراش کنید. چرا اینا رو میگم؟ برای اینکه میدونم که این اولین باره که از قضا تشکل‌های درون ایران ریسک میکنن، خطر میکنن و گروه اجتماعی رو در منشورش از حقوقش حرف میزنن که براش مجازات تا حد اعدام گذاشته شده و به ما و به شما یاد میدن که این خونه تکونی رو درون خودتون انجام بدین. خطاب من شما هستین، بسیاری از شما. عذرخواهی میکنم اگه جمع زدن من باعث میشه دوستانی که توی این مجموعه نیستن احساس ناراحتی بکنن، ولی بگذارید شما هم گاهی اوقات احساس ناراحتی های ما را که در تمام این سالها به ما تحمیل شده درک کنید. ما هم خیلی خجالت کشیدیم از نگاه های شما. ما هم خیلی خجالت کشیدیم وقتی روتون نشد در مقابل دستگاه اطلاعاتی، در مقابل فشارهای هوموفوبیک و ترانسفوبیک این جامعه بایستید. ما هم خیلی خجالت کشیدیم وقتی سر میزی که ما هم حضور داشتیم همجنسگرایان رو مسخره کردید. ما هم خیلی وقتا ترسیدیم که بگیم شما رو از دست میدیم یا بگیم و حمایت شما رو داریم. یک بار با این شرم روبرو بشید که چه فضایی برای گروهی از انسان‌های این جامعه ساخته شده و ما چقدر در تغییرش نقش داشتیم. و منشور میگه ما باید بلادرنگ
برای الغای این تبعیض‌ها نقش بازی کنیم. کسی که به منشور امروز بله میگه اما این بند رو میخواد یک جورایی بزنه کنار، حالا اونقدر وقتش نیست، جامعه گشنه است، بعد ما بیایم حرف مسائل جنسی اینا رو بزنیم. می نویسه در توییترش، می نویسه در اینستاگرامش، دروغ میگه که از منشور دفاع میکنه. بنده شنیدن اون عده صدای این دستا رو؟ شنیدن؟ مرسی. میخوام بگم اگر این منشور قرار باشه اجرا بشه، یعنی هر کدوم از شما باید تصور بکنید در شورای شهری در ایران، در شورای منطقه‌ای نشستید، تقاضای یک گروه LGBT میاد، میگه ما دفتر میخوایم، میگه ما فستیوال فیلم میخوایم و شما باید تصویبش کنید، شما باید براش بجنگید، شما باید بودجه تصویب کنید برای گروه‌های LGBT تو ایران. تصور کنید میتونید؟ تصور کنید میتونید کاندید انتخابات مجلسی شوید در ایران و یکی از نکات انتخاباتیتون دفاع از حقوق LGBT باشه و نترسید با صدای بلند بگید من در دفاع از این گروه اجتماعی میخوام به میدون بیام؟ میتونید تصور کنید؟ بسیاریتون نمیتونن. میدونین چرا؟ چون تو سازمانهای سیاسی و نهادهایی که بودین هیچگاه اعتقاد یا عدم اعتقاد شما به دفاع از حقوق جامعه LGBT معیار انتخاب شما نبوده و شما در بالاترین جایگاه ها نشستید بدون اینکه موضع بگیرید که راجع به این گروه اجتماعی که سالهاست توسط جمهوری اسلامی خفه میشه، سرکوب میشه، تبعیض بهش اعمال میشه چه موضعی دارید. شما مجبور نبودید بگید چون جامعه ما کوچیکه، ما نتونستیم فشار کافی رو بیاریم، هنوزم نمیتونیم، هنوزم شما گرفتار این هستید که امثال من آیا این تریبون رو میتونن اشغال بکنن یا نه. شرم بر کسایی که این تریبون رو میخواستن از دست این صدا بگیرن. تریبون میگه، منشور میگه بلا درنگ الغای این تبعیض‌ها باید اتفاق بیفته. منشور نمیگه وقتش نیست و من میگم اگر واقعا میخوایم این خونه تکونی رو بکنیم به برنامه‌های سیاسی خودمون نگاه بکنیم، به آموزش درون تشکیلاتمون حول موضوع حقوق اقلیت‌های جنسی و جنسیتی نگاه بکنیم، ببینیم چه گام‌هایی برداشتیم. ما همینجا اعلام میکنیم 6 رنگ شبکه لزبیان‌ها و ترنسجندرهای ایرانی آماده است توسط متخصصین مجاناً برای هر گروه، رسانه و تشکلی که مایل است بیشتر بداند ورکشاپ‌های تخصصی اجرا بکنیم. ما این نیاز رو حس میکنیم برای اینکه فکر میکنیم مادامی که این وقت و تعامل رو با شما نداشته باشیم این جدایی‌ها ما رو بیش و بیش از قبل ضعیف میکنه. حتما دیدین دوشنبه 2 هفته قبل جمهوری اسلامی در شبکه تلویزیونی خودش برنامه در 2030 گزارشی پخش کرد و یکی از موضوعاتش موضوع جامعه LGBT بود و اینکه جنبش زن زندگی آزادی خواستش انحراف جنسی و دفاع از همجنسگرایانه. بله طبیعی بند 4 منشور رو که بخونن میتونن به این بخش اشاره بکنن و سوار بر تابوهای اجتماعی بخشی از جامعه رو بترسونن. من از شما میخوام بگم که ما اجرای بند منشور رو از همین امروز در زندگی شخصی و سیاسیمون به خودمون، به نسل آینده و به گذشته پر از خونمون بدهکاریم. میخوام بگم مفاد منشور رو اگر اجرا نکنیم انقلاب عظیم زن زندگی آزادی که نیازمند این انقلاب‌های کوچک درون ماست پیروز نخواهد شد. ژن، ژیان،
آزادی. ممنون. قبل از اینکه اولین پانل شروع بشه، یک پیام از طرف 2 نفر از کارگران سندیکای شرکت واحد اتوبوسرانی تهران، رضا شهابی و حسن سعیدی، 2 کارگر زندانی به دستمون رسیده که اینجا خدمت شما عرض می‌کنیم. با درودهای گرم به رفقای برگزار کننده و شرکت کننده در همایش کل. سندیکای کارگران شرکت واحد اتوبوسرانی تهران برای هرچه متحدتر و منسجمتر و پیوستن تشکل‌های کارگری، مدنی، صنفی، هر آنچه در توانش بوده انجام داده و در تمام گفتگوها و اعتراضات حق‌طلبانه همراه بوده است و از هیچ کوششی دریغ نکرده است. با وجود کاستی هایی که در منشور مطالباتی حداقلی تشکل‌های مستقل صنفی و مدنی وجود دارد، ما اعضای زندانی سندیکا حسن سعیدی و رضا شهابی از آن حمایت می‌کنیم. رفقای گرامی، با توجه به شرایط خاص به لحاظ اعتراضات سراسری در کشور که بستر اصلی آن نارضایتی کارگران و فرودستان می باشد، طبقه کارگر این پتانسیل را دارد که دگرگونی‌های ریشه‌ای ایجاد و برای تضمین تحقق این مطالبات قدرت سیاسی را در دست بگیرد. بنابراین در این برهه حساس تاریخی ما به یک جنبش قوی از تمام کارگران، معلمان، زنان، بازنشستگان و دانشجویان و جریان‌های مترقی و غیره نیاز داریم که شرایط لازم آن اتکا بر گفتارهایی در برگیرنده و پیوند دهنده به جای بحث‌های تقابل آمیز و جدا کننده است. ما اعضای زندانی سندیکا از برگزار کنندگان و شرکت کنندگان در حمایت از منشور مطالباتی حداقلی تشکل‌های مستقل صنفی و مدنی تشکر و قدردانی می‌کنیم. به امید همبستگی تنها راه رهایی وحدت و تشکیلات است. رضا شهابی، حسن سعیدی، زندان اوین، 1/2402. اینک از پانل زنان درخواست می‌کنیم برای ارائه بحث‌هایشان تشریف بیارند. اسامی رفقای پانل زنان: پروانه پوگا، صدیقه محمدی، اسرین قادری، هلاله طاهری.
که یک کمی رعایت صدا رو بفرمایید تا ما بتونیم پنلمون رو اجرا کنیم. خدمت شما یاران، رفقا، عزیزان، دوستان و بینندگان همایش درود میفرستم. من پروانه بوکا هستم و عضو حزب کمونیست ایران کمله. با سپاس از برگزار کنندگان همایش که این امکان رو فراهم آوردن پنل جنبش زنان و راهکارهای پیشنهادی رو ما اینجا برگزار کنیم. هر گوشه‌ای از رژیم جمهوری اسلامی را در بیش از 40 سال گذشته مرور کنیم، چه از نظر حقوقی، چه از نظر قضایی، سیاسی، اقتصادی، فرهنگی و هنری، امنیتی و اجتماعی، همه آنها علیه زنان می باشد. علیه نیمی از جامعه و علیه نیمی از حساسیت جامعه و حتی حساسیت خود رژیم. زنان در هر جا که هستند نقش فعال خود را به عهده گرفته و آگاهانه به مسئولیت خود در مقابل کل جامعه عمیقاً پی برده و به آن پرداختند. مسلماً هزینه‌های سنگینی را هم متحمل شدند. از بی‌حرمتی، بی احترامی، سرافکندگی تا دستگیری، زندان، شکنجه، تجاوز، اعدام. زنان و دختران جوان در مقابل قانون جدید حجاب اجباری که سمبل هویت نهادین رژیم هست با تمام قدرت ایستادند و با باد در گیسوان خود طوفان به جان رژیم جمهوری اسلامی انداختند. بیباکی، جسارت، ابتکار عمل و همبستگی پیشتاز همه حرکات اعتراضی تاکنون به ویژه انقلاب ژینا بوده و هستند. به مبارزات سیاسی ایران رنگی شفاف و درخشان بخشیدند. این زنان نقش دروغین لازم ندارند، نقشی قلابی نمیخواهند. با حضور محکمشان جهان را به لرزه انداختند. سروده ها و ترانه ها برای همبستگی با آنان در سراسر جهان برگزار شده است. راه سختی را در پیش داریم عزیزان، راهی برای ساختن برابری اجتماعی و آزادی و ایجاد رفاه در همه عرصه‌های آن، راهی که منشور مطالبات حداقلی آن را مدرن، مرفه و آزاد قلمداد کرده است. در همین جا دست گرم تک تک شما زنان و دختران جوان را می فشارم و در مقابل هر دقیقه‌ای که در ایران در علیه قانون جدید حجاب اجباری هم ایستادگی می کنید سر تعظیم فرود می آورم. از همه شما شرکت کنندگان خواهش می کنم برای این زنان و جوانان و دختران جوان ما به پا بخیزید و 1 دقیقه دست بزنید.
سپاس از محبت شما. روند پیشبرد پنل رو خدمت شما عرض می‌کنم. معرفی عزیزان، سخنرانی برای 7 دقیقه طرح بحث، بخش دوم طرح کوتاهی از سوال، پاسخ نفری 6 دقیقه و در پایان جمع‌بندی و پایان پنل. عزیزان، صدیقه محمدی درباره ستم بر زن و شیوه‌های اعمال آن فعال سیاسی و عرصه حقوق زنان میباشد، سخنرانی خواهد کرد. دبیر ریاضیات و علوم طبیعی. عصرین قادری درباره آسیب‌های اجتماعی و مشکلات و موانع جوانان، فعال عرصه حقوق زنان و دانش آموخته علوم اجتماعی. حلاله طاهری، قانون ضد زن خانواده، رئیس بنیاد زن و جامعه بخش خاورمیانه، دانش آموخته تعلیم و تربیت و مددکار اجتماعی. از عزیزم صدیقه محمدی خواهش میکنم که بفرمایید. دوستان عزیز، رفقای حاضر در همایش و عزیزانی که از طریق نت ما رو همراهی میکنن، درود به شما. و قبل از هر چیز درود میفرستم به همه عزیزانی که در خیزش اخیر و در سالهای متمادی مبارزه جانشون از دست دادن و به خانواده های این عزیزان درود میفرستن که با مقاومت جنبش رو، مبارزه رو تا اینجا رسوندن و یاد همه رو گرامی می‌داریم. نمیشه اسم برد، تعداد زیاده. به هر حال لازم بود که یادی بکنیم از این عزیزان. خب راجع به انواع ستم بر زن تک تک شما عزیزان در جریان هستید، همه مبارز هستید و تاریخ این مبارزات رو میدونید و لازم نیست بهش. بله باید نزدیکتر باشه احتمالا. بله. از انواع ستم جنسیتی، ستم ملیتی، ستم طبقاتی اگه بگیم، همه این ستم ها بر زن میره و از اونجا که تاریخاً از وقتی که طبقات درست شد ستم بر زن هم آغاز شد، زنان و به خصوص زنان ملیت ها و سایر نژادها ها ستم بیشتری رو تحمل میکنن. اما تک تک این ستم ها که بر مرد میره، بر زن در واقع تأثیرش شدیدتر هست، به خاطر اینکه در داخل همون گروهی که طبقه کارگر حساب بکنیم، ملیت ها حساب بکنیم و ستم جنسیتی به هر حال رنگ بیشتری میده و تأثیراتی میگذاره، از جمله مثلا در زمینه تحصیل، ممانعت برای تحصیل زنان به خاطر وجود فرهنگی که پسر رو بر دختر ترجیح میده و وضعیت اقتصادی در مناطق دور افتاده، در روستاها، جاهایی که امکانات آموزشی پزشکی نیست، خب ترجیحاً روی پسرشون سرمایه گذاری میکنه. اونم دلایل اقتصادی داره که بعداً این پسر بتونه از والدینش و بقیه نگهداری بکنه، در واقع اجاق خانواده رو روشن بکنه. و همین تبعیض تک تک ما زنان و مردانی که حساس بودن به این مسئله، هزاران خاطره و هزاران مشاهده داریم که الان جای صحبتش نیست. تو این فاصله کوتاه من فقط اینو میتونم بگم که حکومت‌های توتالیتر، حکومت‌های سرمایه‌داری و حامی سرمایه‌داری با استفاده از ابزار دین، سنت و فرهنگ تلاش کردن که این فرهنگ طبقه خودشون رو که بر اساس تبعیض و رقابت هست باز تولید بکنن، نگه دارن، به کمک قوانین، به کمک دین و به کمک اینکه مثلا حتی ناسیونالیسم، ما پدرانمون، پدر بزرگانمون این کار کردن، ما ادامهش بدیم و با این فرهنگ تونستن ستم بر زن رو نگه دارن. در جوامع اروپایی، در جوامعی که مبارزات زیادی شده، قوانین سکولار وجود داره، ما میبینیم که هنوز برابری کامل
هرچند از لحاظ حقوقی دارن ولی عملاً بهش دست نیافتن. در 44 سال اخیر و به خصوص در خیزش ژینا، زنان با پیشقراولی، با شهامت، با جسارت و شجاعت و با آگاهی به میدان اومدن و همین به میدان اومدن اونها، حضورشون در خیابان و طرح مطالباتشون و 44 سال اخیرم هر روز با مقاومت مدنی، با مبارزه، با زندانی شدن و متاسفانه هزاران جان باخته که در زندانها، در صحنه‌های نبرد با جمهوری اسلامی در کردستان و سایر نقاط ایران و عده زیادی از ما که ناچار به تبعید شدیم، اگه اونجا میموندیم ما هم جانمون از دست میدادیم. هر روز نه گفتن به این حاکمیت، نه به قوانین دین و دخالت دین در دولت، اما اونجایی که دیگه صبرشون لبریز شد، آگاهی به درجه‌ای رسید که دیگر بسه، من میخوام خودم سرنوشتم رو به دست بگیرم و در اتحاد با سایر جنبش‌های اجتماعی نتیجه عملی این همگرایی رادیکالی که در داخل ایجاد شد بین جنبش‌های مختلف منشوری شد که امروز ما داریم راجع به مواد این منشور و تدقیق این منشور و پیشبرد این منشور حمایت خودمون رو داریم از این مسئله نشون میدیم. از اولین اعتراض زنان بعد از هجوم به حقوق زنان در اسفند سال 57 17 اسفند که 8 مارس 79 بود تا حالا این اعتراض و مقاومت و نافرمانی مدنی وجود داشته، به خاطر سرکوب، به خاطر متشکل نبودن، به خاطر اینکه توهم داشتن به اصلاح طلبان و جریان‌های دیگه تا حالا تا اومدیم هم از لحاظ اقتصادی و هم از لحاظ حقوق زنان و عرصه‌های دیگر وضع بدتر شده و در شرایطی که زنان در بازار کار رسمی 14 تا 17% کار رسمی دارن، هنوز به اون نیروی اجتماعی که بتونه توی مثلا تولیدی که سرمایه روش مایه میگذاره یا اینکه بتونه نقش تعیین کننده ای داشته باشه، به خاطر اینکه زن نانآور خانواده نیست و مرد این کارو میکنه، اون قدرت اقتصادی رو در واقع نداشتن و سرمایه داری در ایران، کار خانگی، نگهداری از کودکان، نگهداری از افراد مسن و همه فشارها رو روی زنان بدون پرداخت هزینه، بدون بیمه بیکاری و بدون حقوقشون تحمیل کرده. زنان با وصف این که شاغل بودن، بخششون پرستار، معلم و یا کارگر، علاوه بر اون کار خانگی هم بر عهدهشون بوده و همین باعث شده که فرصتی نداشته باشن که در اتحادیه‌ها، سندیکاها و چنین مراکزی نقش داشته باشن. به هر حال دیدگاه مرسالاری رو که فرهنگ جمهوری اسلامی که آمیختی از سرمایه و دین هست با همه محدودیت‌های قانونی، اون هم بماند به جای خود. ولی به ستم ملی و ستم مذهبی باز اشاره کرد که ستم ملی که من خودم عضو حزب کمونیست ایران هستم و در کردستان فعالیت داشتم، بازتاب اون رو در وضعیت زندگی دختران، وضعیت سلامتی زنان و همه اینها دیدم. میبینم که تأثیرات این ستم ملی بیشتر بر زنه، به خاطر بیسوادی بالا، به خاطر بیکاری بالا، زنان در درجه پایینتری از مردان قرار دارن و میزان خشونت تحت نام ناموس، خودسوزی، خودکشی، ازدواج اجباری به دلیل فقر، همه اینها در بلوچستان، در کردستان و سایر ملیت ها بیشتر از سایر نقاط ایران هست. به یک نکته که لازم اشاره بکنم، مبارزات نیروهای چپ و به خصوص کماله هست در کردستان که چقدر علیرغم ستم ملی، علیرغم اینکه امکانات شغلی و آموزش اینها کمتر بوده مثل بلوچستان و مناطق دیگر، ولی وجود یک حزب رادیکال و نیروهای چپ دیگر البته تأثیری داشته روی آگاهی این مردم که این آگاهی به این مسئله، به این دستاورد رسیدیم ما که اون خصلت انقلابی رو در جنبش انقلابی کردستان بدیم به جنبش و در خیزش اخیر هم کردستان یک پارچه،
یک فاز جلوتر از سایر مبارزات بود که به هر حال شما خودتون در جریان هستید و فرصتی نیست که بیشتر از این بهش بپردازیم. خیلی متشکرم دکتر عزیزم رفیق گلم اصیل قادری در رابطه با آسیب‌های اجتماعی. بفرمایید. من هم خدمت شما عزیزانی که اینجا حضور دارین عرض سلام دارم و همچنین دوستانی که از طریق شبکه‌های اجتماعی ما رو می‌بینن سلام و درود می‌فرستم. خیلی خوشحالم که حداقل این منشور باعث شد که این ظرفیت فراهم بشه که نیروهای چپ و سوسیالیست در خارج کشور این همبستگی رو داشته باشن. من قبل هر چیز از همینجا درود میفرستم به خانواده جانباختگان اعتراضات اخیر در ایران و دست مادران داغ دیده رو به گرمی میفشارم که این داغشون رو به یه خشم اعتراضی علیه جمهوری اسلامی تبدیل کردن و هر روز ما میبینیم این پیمان تازه کردن و دیدارهای جمعی این مادران رو ما میبینیم و برای ما هم به نوعی میشه دلگرمی باشه. خب ببینید جمعیت ایران طبق آمارها جمعیت جوانی هست. البته از سال 1400 به این طرف این جمعیت رو به پا به میان سالی گذاشته و به نظر من بر طبق همین مبنا باید تمام تحلیل های ما و واکنش ها و حتی عکس العمل های ما نسبت به جامعه‌ای که جامعه جوان و میان سالی هست بر این مبنا ما ارزیابی و تحلیل داشته باشیم. خب از 25 شهریور 1401 که تقریبا 6 ماه و نزدیک به 7 ماه از اعتراضات ایران که میگذره ما دیدیم که زنان پیش قراول و به عنوان موتور محرکه این جنبش بودن و در خط مقدم این اعتراضات حضور داشتن و به نظر من این رو نباید این حرکت رو ابتدا به ساکن دانست، چون که زنان از همون سالهای 57 همونطوری که اشاره شد همیشه در صحنه مبارزه حضور داشتن. اینجوری نبوده که زنان صرفاً در این اعتراضات حضور و رخنمایی کرده باشن. زنان از همون سال 57 علیه حجاب اجباری به خیابان‌ها اومدن، شانه به شانه مردان مبارزه کردن و این مبارزه هم به نظر من مختص به تنها عرصه حقوق زنان نبوده. این رو باید همیشه به یاد داشت که زنان و خود زن مثل یک انسان میتونه در عرصه های متفاوت اجتماعی، در جنبش های اجتماعی، یک زن میتونه فعال عرصه کارگری باشه، یک زن میتونه فعال عرصه های دیگه باشه. من متاسفانه الان در این پنل میبینم که 3 تا زن در مورد مسئله زن صحبت میکنن و این به نظرم یه خورده قابل نقده، چون مردان هم میتونن در مورد مسئله زن همونطوری که در مورد مسئله ستم ملی، در مورد مسائل و پدیده های جامعه به عنوان یک انسان نظرخواهی میکنند، مردان هم به هر حال این یک نقدی هست که به نظر من همونطوری که البته این مقایسه شاید یه خورده درست نباشه، جمهوری اسلامی سالهاست علیه زنان سنگ‌اندازی کرده، علیه زنان به نوعی سنگ تراشی کرده و باعث شده که زنان رو به عقب برونه، میخواسته که در کنج آشپزخونه ها نگهشون داره، ولی خب لااقل این انتظار از نیروهای چپ و سوسیالیست میره که حداقل همونطوری که در مورد مسئله زن روی کاغذهاشون نوشتن حداقل به این مسئله بها بدن و به نظر من این اعتراضات باعث شد که زنان اون به اصطلاح میخواستن که به نوعی به عقبشون برانن، میخواستن که مبارزاتشون دیده نشه. به نظر من این اعتراضات 6 ماهه اخیر با همت زنان و البته با همت مردان آزادیخواه و برابری طلب این مسئله به نوعی به عقب رانده شد و
این فرهنگ برابری طلبانه در عرصه حتی مبارزه، ما برای حکومت آینده، اون برابری که در حکومت بعد جمهوری اسلامی صحبت می‌کنیم، ولی این خیلی مهمه که در خود عرصه مبارزه هم زنان دیده بشن. من همونطوری که در سرتیتر بحثم در مورد جوانان میخواستم بیشتر صحبت کنم. خب جوانان همونطوری که خود همه ما هم شاهد بودیم در این اعتراضات نقش بسیار فعالی داشتن. به نظر من یک جوان به خاطر اینکه قدرت و شهامت و شجاعت بالاتری داره، قدرت ریسک پذیری بیشتری داره، تونست در این اعتراضات به شکل دیگه حضور داشته باشه. این جوان مثل جوان سالهای حتی 57 نمیتونه باشه، قابل مقایسه نیست. این جوانان با دنیای تکنولوژی، با اینترنت سر و کار دارن، با ارزش‌های دموکراتیکی که در جاهای دیگه دنیا میبینن با اینها سر و کار دارن. علیه تمامی خرافه پرستی ها، علیه تمامی مذاهب، علیه حتی پدر پیر سالاری که در خود ایران، حتی در قدرت سیاسی ایران هم ما میبینیم که یک پیر سال هاست که در قدرت سیاسی قرار داره، علیه اینها به خیابون ها اومدن و این خیلی مهمه که ما به این جوانانی که در صحنه مبارزه بودن بیشتر بها بدیم، مطالباتشون رو بیشتر گوش بدیم. و به نظرم در ایران متاسفانه علیه جوانان که زمینه بیشتری برای رشد آسیب‌های اجتماعی درشون بیشتره، جمهوری اسلامی همیشه سعی کرده علیه جوانان بیشتر هزینه کنه. مسئله اعتیاد، پدیده‌های اجتماعی مثل تنفروشی، مسائل دیگه‌ای که معضلات دیگه‌ای که بر روی جوانان متاسفانه این روزها ما می‌بینیم در بین جوانان رواج داشته، ولی خوشبختانه جمهوری اسلامی هر چی که تلاش کرد، به نظر من جوانان بر ضد این درست شدن و این یکی از نکات ارزنده و مهم این اعتراضات بود که جوانان اون چیزی که جمهوری اسلامی سالها هزینه کرده بود روش بر ضد اون اومدن جلو. خیلی ممنونم، من وقتم تموم شد. سپاس عزیز عزیز. با سلام به شما عزیزان. بسیار خوشحالم که امروز در این گردهمایی بزرگ هستیم به عنوان پشتیبانان این منشور و سهمی گوشه‌ای از کاری که ما اینجا حداقل از راه دور برای سازندگان این منشور انجام میدیم. من میخوام از این شروع کنم، هرچند دوستان اشاره کردن در رابطه با مسئله حجاب. ببینید از همون اول سر کار اومدن جمهوری اسلامی معلوم بود که جمهوری اسلامی نمیتونه اون قدرت سیاسیشو چه در منطقه و به ویژه در ایران پیاده کنه اگر جنگشو از با زنان شروع نکنه و جنگش هم با زنان شروع کرد. با مسئله حجاب اومد جلو، چون که حجاب برای جمهوری اسلامی لوگوست، پرچمه و اگه میخواد به قدرت برسه باید این پرچم همه جا برافراشته بشه. بنابراین شروع کرد از حجاب، بعد شروع کرد از آپارتاید جنسی، جدا سازی و بعد از چند سال کشتار در زندانها و فضای میلیتانتی که در جامعه به وجود آورد، قانون اساسی رو تصویب کرد که در اون قانون مربوط به خانواده و قانون مجازات همونطوری که ما شاهدیم بر مبنای شریعت اسلام کاملا برگزار شد. یعنی دقیقاً بعد از سالها که دنیای مدرنیته غرب تأثیراتی روی خاورمیانه گذاشته بود، یک بار دیگه اسلام سیاسی در قدرت اومد و از شریعت کل اسلام استفاده کرد برای قانون یک کشور، از جمله قانون خانواده. و اگه یادتون باشه و همه شاهد بودیم، در طی
4 دهه چطور با قانون خانواده زنان به طور کلی تلاش کردن که از صحنه خارج کنن، از صحنه پاکشون کنن، برشون گردونن به خونه هاشون. اجازه زن کاملا در دست مرد، شخص مؤنث خانواده بود، چه برادر باشه، پدر، همسر، بزرگتران باشه. و علاوه بر اون در رابطه با مسئله چند همسری و در رابطه با مسئله درس تکلیف برای کودکان 9 ساله و ازدواج‌های زیر سن و در رابطه با همه قوانینی که در شریعت اسلامی باید پیاده بشه در قانون خانواده گنجانده شد و زنان بر طبق اون رفتار می شدن. و حتی یک دوره‌ای هم که گشایشی برای تحصیلات زنان در مدارس به وجود اومد و به پشتکار خودشون چه طیف وسیعی که تونستند خودشون رو به دانشگاه ها برسونن و تحصیل کرده شدن، اما دوباره به خانه برگردانده شدن برای اینکه توی بازار کار جایی براشون نبود. از قانون کار گرفته، قانون خانواده گرفته، قانون مجازات گرفته، اولین کسانی که سرکوب می شدن، مورد اذیت و آزار قرار می گرفتن، زنان بودن. در این حال ما شاهد بودیم اتفاقا لحظه به لحظه، روز به روز، صحنه به صحنه زنان با تمام این فشارها مبارزه کردند. در تمام این عرصه ها همیشه زنان دوباره اومدن به میدان و مقاومت خودشون رو نشون دادن. تونستن سنگسار رو فریز کنن، نتونستن در قوانین مجازات که از بین ببرن پاک بشه، ولی فریزش کردن، وادارشون کردن. تونستن در رابطه با مسئله طلاق دادگاه ها رو به محاکمه بکشونن، وادارشون کنن که زن صداش در بیاد. زن حق نداشت که در رابطه با مسئله طلاق اجازه بگیره. در رابطه با تحصیلات، در رابطه با مسئله حجاب رو تو صورتشون انداختن. بی خود نیست که سالهای سال میگیم جنبش زنان پاشنه آشیل جمهوری اسلامیه و تا امروز هم پاشنه آشیل جمهوری اسلامی بود و با این انقلاب ژینا هم نشون داد که پاشنه آشیل جمهوری اسلامی اگر به زمین بخوره وقتیه که زنان با همه قوانین جمهوری اسلامی که مخالفت کردن و هیچ شکلی از اون رو قبول ندارن، بنابراین جمهوری اسلامی از بین میره. ببینید یه نکته دیگه هم در رابطه با جنبش زنان خیلی خیلی مهمه و توی این همه سالها از خودشون نشون دادن و به طور مشخص توی این 6 ماه از خودشون نشون دادن. زنان با مذهب، با اسلام مشکل دارن و نشون دادن که مبارزه اونا ضد مذهبه، ضد اسلامه، برای اینکه مذهب هر کجای دنیا که هست از جمله اسلام زن ستیزه، علیه زنه و زنان علیه اونان، برای اینکه میخوان صداشون رو بلند کنن، برای اینکه میخوان برابر باشن با بخشی از جامعه، برای اینکه قوانینشون رو قبول ندارن، برای اینکه تحمل نمی کنن اونا را بیشتر. و شما چنان که شاهدید یک جایی که پلم میکنن، ماست میریزن رو سرشون، 10 جای دیگه زنان و دختران میریزن توی خیابونا، جلوی کافتریاها میرقصن، شادی میکنن، با مردا مقاومت میکنن. چه جریمه هایی که نشدن زنان به خاطر مسئله حجاب، ولی هرگز این مقاومت رو یک لحظه هم نایستادن در مقابلش. بنابراین میخوام بگم که اگر میخواهیم این انقلاب به سرانجام برسه و جنبش زنان یکی از رهبران این انقلاب است، از گذشته تا به حال و به امروز، بنابراین قانون خانواده باید از زیربون پاک بشه. یک قانون جدید باید نوشته بشه و این قانون جدید بر مبنای یک معیارهای سکولار ضد مذهبه که در آن حقوق برابر زن و مرد تأمین میشه. و همچنین در پایان میخواستم همینجا از فرصتی که مربوط به مسئله زنه یک نکته در رابطه با تأکیدات مکرر و درست شادی امین دوستمون اینجا بگم. من خودم فرزند یک جنبشی هستم، از جنبش کمونیسم کارگری که سالهای سال اتفاقا از این حق دفاع کردم، برای اینکه توی مانیفست ما هست که باید به مجازات، به اذیت و آزار
LGBT ها پایان داده بشه و حقوق اونا به طور کامل رعایت بشه. من با این تربیت شدم و بزرگ شدم و 14 سال سازمانی تشکیل دادم که از روز اول افتخارشو دارم که هم کمپین LGBT ها رو گذاشتیم و هم پروژه های مربوط به اونا گذاشتیم. تأکیدات شما رو کاملا درست میدونم. ما باید بیشتر کار کنیم و اتفاقا یکی از وظایف جنبش زنان مسئله LGBT است. مرسی. همونطور که عزیزان شنیدند، رفقا در اینجا در رابطه با مسائل مختلف زنان صحبت کردند. در بخش دوم ما میخوایم به راهکارهای پیشنهادی توسط عزیزان اشاره کنیم. 2 سوال مطرح شده و اون هم اینه که تمام این حق و حقوق هایی که ما برای زنان میخواهیم و یا بند 4 که در منشور آمده، آیا این رو میشه ظرف مثلا فرض کنیم 6 ماه اجرا کرد؟ آیا این اقدامات برای زنان نیاز به بودجه نداره؟ بودجه اقدامات مفید برای زنان، ایجاد رفاه برای زنان، ایجاد آزادی و برابری برای زنان، برابری اجتماعی، آیا این نیاز به بودجه داره یا نداره؟ از اینجا از هر 3 رفیقم تقاضا میکنم که به این سوالات در ظرف 6 دقیقه پاسخ بدن. من علامت میدم بهتون. صدیقه جان بفرمایید. بله، ما این توضیح لازم میدونم که بدیم. ما بین خودمون تقسیم کار کرده بودیم، بخشی که به جدای دین از دولت و حجاب و مسئله دین مربوط رو به رفیق حلاله واگذار کردیم، بخش جوانان رو به رفیق اسرین که خودش هم جوان هست و جمعاً تلاش کردیم از این فرصت کوتاهی که داریم نهایت استفاده رو بکنیم. هرچند دردها در سینه داریم که هرچی ازش بگیم کمه، ولی اینجا به فکر درمانیم و اینکه جنبشی به میدان اومده با پیش قراولی زنان که در خاور میانه و در دنیا تاریخیه و همین مسئله زن رو با اون شعارش یونیورسال کرده. یعنی 3 مطالبه‌ای که مطرح شد تمام اقشار زنان در همه دنیا خواستارش هستن. حالا بریم سر ملیت‌ها و بریم سر ستم طبقاتی که متاسفانه اونجا جاش نیست، توی اون 3 شعار نیست. بخش رادیکال جامعه که به میدان آمده و این منشور رو نوشته علیرغم هزینه‌هایی که میکنه، از لحاظ اینکه امنیتشون به خطر افتاده، اعدام شدن تو خیابونا، چشمشون از دست دادن، احکام طولانی مدت زندان و یادی بکنیم از زینب جلالیان، سپیده قلیان، گلرخ ایرایی و همه زنانی که سالها در زندان بودن و خیلی زیادن و در فرصت ما نمی گنجه. همه اینها بودن که این پرچم رو نگه داشتن و ما که اینجاییم یعنی بالاجبار در تبعیدیم، دلمون با اونهاست و با حمایت از خواسته های اونها میگیم که در افغانستان، در عراق، در کشورهای دیگر تحت حاکمیت اسلام وضع بهتر نیست. ویژگی ایران اینه که به میدان اومده زن و تا خود زن، تا LGBT، تا کارگر در میدان نباشه، متشکل نباشه، برای حقوقش به میدان نیامده باشه، خواستش مطرح نمیشه. جامعه سرمایه‌داری از تفرقه بین زن و مرد، از تفرقه بین کارگر ماهر و غیر ماهر، تفرقه بین ملیت‌ها سود میبره و برای این کار، برای این سرکوبش به مردان امتیاز داده از طریق قانونش، به مردان که زنش و دخترش محدود بکنه برای اینکه به اون خدمت که لازم هست به سرمایه داری بکنه تفرقه رو نگه داره. و جواب رادیکال جامعه همین اتحادی که تشکل‌ها، نهادها، کارگران، زنان حول این منشور درست کردن. هزینه این کار که سوال بود از کجا تامین میشه، بند 9 بهش اشاره کرده. اون چه که صرف اسلحه اتمی یا انرژی اتمی به اصطلاح حق مسلمشونه و اینکه غارت میکنند مملکت رو. الان همه بیش از 5600 شخصیتشون، بچه‌هاشون تو خارج کشور با پول بیت المال اون ملت اینا جریمه میکنن زنان و حجاب رو برای اینکه پول ارگان‌های سرکوبشون تامین بکنن. یعنی بودجه سال 1412 رو در نظر بگیرید، افزایش دستمزدی که به کارگران میدن و از اون ور پول روی سرکوب گذاشتن و در واقع ادامه این حاکمیت ننگین. این هزینه باید اموالی که مصادره شده، درست در بند 9 بهش اشاره کرده، صرف آموزش کودکان بشه جدا از تعلق طبقاتیشون، صرف کسانی بشه که دچار مصائب اجتماعی بشن، کسانی که
دچار تنفروشی بشن که به زندگی عادی برگردن، کسانی که به خاطر جرم‌ها در زندان هستن آموزش ببینن، مهارت‌های شغلی، به ملیت‌ها، به مناطق روستایی و دورافتاده. هزینه زیاده، پول زیاده، ولی الان داره کجا میره و ما می‌خوایم صرف چی بشه. بند 9 به نظر من جواب این رو داده. و نکات دیگری هم داشتم که چقدر وقت دارم؟ بله هنوز وقت دارم. علل تداوم این ستم رو من اشاره کردم که سرمایه‌داریه و داره با ابزار قانون و دین و همه اینها سنت‌های عقب مونده رو نگه می‌داره و تا حالا تونسته با این تفرقه‌ای که بین اقشار مختلف ایجاد کرده این وضعیت رو بگه سرنوشته، نرمالیزش بکنه. و ما طیف چپ جامعه داریم قربانی میدیم، زحمت میکشیم، سال‌هاست داریم مبارزه میکنیم. نتیجه عملیش اینی شده که آگاهی، باور به خود، فرمول کردن مطالبات و تشکل یابی که متاسفانه در داخل چه در سطح زنان زحمتکش و کارگر و محلات و چه در طبقه کارگر که هنوز ما تشکل سراسری کارگران نداریم، چون رسالت تاریخی طبقه کارگر هست از نظر سوسیالیست‌ها و کمونیست‌ها که اونها به میدان بیان و اقشار مختلف تحت ستم را نمایندگی بکنن. پرچم مبارزه در دست اونهاست و علیرغم به خاطر سرکوب، به خاطر اخراج، به خاطر تنبیه‌هایی که متاسفانه این سالها دادن، هنوز طبقه کارگر اون نقش تاریخی خودشو حتی در خیزش اخیر ایفا نکرده. تشکل‌های مستقل زنان جدا از دولت درست نشده و تا این تشکل‌ها درست نشه، تا اتحاد و همگرایی بین فعالین داخل درست نشه، این مبارزات به نتیجه نمیرسه. خب رمز همطور که دو رفیق کارگر برام پیام دادن، وحدت و تشکیلات، این دوتا مسئله تشکیلاتش الان جاش خالیه، همگرایی شروع شده و کار ما تدقیق این مطالبات، این 12 ماده و پیشبرد اون هست. این که مثلا مسئله سرنگونی یا سرمایه‌داری تو مطالبات منشور نیست، تو اون شرایط خیلی هزینه کردن، خیلی ریسک کردن و ما نباید انتظار داشته باشیم از داخل به سرنگونی و یا به سرمایه‌داری اشاره بشه. هرچند مطالبات همش میگه ما از پایین به شیوه شورایی و با دخالت اقشار مختلف و تونستن به هر حال حداقلی رو به توافق برسن. الان یک نکته هست که مانع ما ممکنه باشه، اصلاح طلبان هنوز در تلاشن آلترناتیو غرب بشن. حالا جریان پسر شاه و یارانش که امروز اسماعیلیون از اونها که جدا شده، خب با منشورشون به شکست رسیدن و زمینه فراهم شده که بخش چپ جامعه، بخش خارج از کشور و داخل کشور در ادامه این منشور که تاریخیه، که رادیکاله و میشه پیشش برد، تلاشمون رو بیشتر بکنیم. خب نکات زیادی من دارم و میخوام یادی کرده باشم فقط از حماد عربی که 3 اسفند سال 72 روانشناس بود، استاد دانشگاه، متخصص بود، که خودش آتش زد در اعتراض به حقوقی که بی حقوقی که نسبت به زنان میشه. اما امروز 2 نسل بعد از اون داره حجاب رو آتش میزنه و داره مبارزه میکنه برای خواسته های به قول سپیده قلیان، نسل بعد از من به زبان دیگری با شما سخن خواهد گفت که امروز در میدان هست. بفرمایید. سوالی که کرده بودم رو سوالاتی نیستن که فقط همین رو مطرح باشن، چون واقعا که ما درباره تغییر تحولات جدی صحبت می‌کنیم باید بدانیم که این تغییر تحولات عواقب داره و این عواقب مخارج داره، زمان نیاز داره، بودجه لازم داره و بفرمایید. بله، من به چند نکته کوتاه اشاره کنم قبل جواب سوال. به نظر من اون چیزی که در زمان اوج مبارزه به دست اومده رو باید حفظ کرد. در طی این 6-7 ماه اخیر به نظرم زنان و تمامی اقشار جامعه دستاوردهای زیادی داشتن و اون دستاوردها باید حفظ بشه، عقب نشینی نشه رو به نیروهای جمهوری اسلامی. نکته دوم اینه که تداوم مبارزه هستش که خوشبختانه از سال 57 مردم ایران
با توجه به اون تکثری که در جامعه ایران هستش، انواع و اقسام ما جنبش‌های اجتماعی رو داریم. این تداوم مبارزه همیشه بوده. در مقاطعی ممکنه رکود داشته باشه، در مقاطعی ممکنه اوج مبارزه باشه که مثل این 6 ماه اخیر بوده. و نکته دیگه که خیلی مهمه به نظرم همراهی کردن مردان جامعه از همراه با زنان جامعه که در امر برابری جنسیتی به نظرم خیلی مسئله مهمی هست که خوشبختانه این امر هم در لااقل در این اعتراضات اخیر به شکل دیگه بود. همین شعار زن زندگی آزادی که شعاری ایجابی بود که قبلا شعارهای سلبی از جمله مرگ بر جمهوری اسلامی و اینا سر داده میشد، الان مردان این شعار رو سر میدن و این مسئله خیلی مهمی هستش. در جواب به سوال شما که ما به بودجه و اینا نیازمندیم، خب قاعدتا این مسئله خیلی مسئله مهمی هستش. به نظرم الان که جمهوری اسلامی بر سر کار هستش، سران جمهوری اسلامی با دنیایی از دزدی و اختلاس بر سر کار اومدن و الان هم ما میبینیم که فرزندان این سران جمهوری اسلامی در خارج کشور با پولهای پارو شده جمهوری اسلامی دارن اینجا زندگی میکنن. اگر این پولها برگرده، دزدی‌ها و اختلاس‌ها رو قطع کرد، اگر به جای هزینه هایی که روی سازمان های سرکوب، روی سازمان های خرافه پرستی توی ایران هزینه میشه، روی مساجد و اینا هزینه میشه، به نظرم میشه این بودجه ها را برای مسائل اجتماعی، برای جوانان و اون نیروی متخصصی که در آینده ایران ما نیازمندش هستیم صرف اینا کرد. ما به جوان آگاه نیازمندیم، ما به افراد متخصص در آینده ایران نیازمندیم. پس به نظرم این امیددهی به جوانان مخصوصاً که در جمهوری اسلامی سالها روشون کار شده که ناامیدی ترویج بشه، به نظرم این بخش مهم و وظیفه لااقل کسانی که پشتوانه و در پشت به اصطلاح جبهه بودند، سالها کنار جوانها بودن، به نظرم این ترویج امیددهی مسئله خیلی مهمی هست که باید بهش توجه بشه. من صحبت خاصی ندارم، اگه وقتم هم مونده. الان از عزیزم حلاله تقاضا میکنم شما در رابطه با مسائل قانون خانواده و قانون اساسی مطالبی رو اینجا عنوان فرمودید. میخواستم سوال کنم که ما چگونه به عنوان زنان میتونیم این خواسته هایی رو که در منشور اشاره شده رو وارد قوانین خانواده، قوانین ضد زن و یا حتی مجازات اسلامی رو کاملا برچیده بکنیم و در قانون اساسی هم به حقوق زنان بپردازیم. چگونه میتونیم این کار رو انجام بدیم و این چقدر طول خواهد کشید؟ بفرمایید. ببینید این یه منشوریه که اگه به سرانجام برسه در یک انقلابی و شروع کنیم به طرح و برنامه‌ریزی این درست کردن یک دنیای جدید، خیلی بحث مفصلیه. اینجا ممکنه نتونیم به این مسئله جواب بدیم، ولی مسئله‌ای که مهمه اینه بگیم که قبل از هر چیز این قانونای ما نیستن. ما نمیخوایم اینا رو اصلاح کنیم. ما باید قانونای جدید بنویسیم. قانون خانواده باید از طریق زنان و مردان دست اندرکاری که با معیارهای سکولار مدرن در رابطه با حقوق برابر زن و مرد کار میکنن، باید اونا بنویسن. باید یه مجموعی از این باشه. معذرت میخوام، لطفاً سکوت رو رعایت بکنید عزیزان. سالن بزرگه و جمعیت زیاد، رفیقمون صداشون دیگه بیشتر از این نمیتونه. مرسی. در نتیجه وقتی که این قانونا عوض میشن، باید مواظب باشیم که این قانون فقط روی کاغذ نمونن، باید به اجرا در بیان. من فقط سریع یه تجربه از اروپا براتون بگم. ما تو اروپا که زندگی میکنیم و فعالیت میکنیم، مبارزه میکنیم برای تغییر یه قانونی، دولت رو به زور میکشونیم، همه فعالیت ها رو انجام میدیم، به سرانجام میرسونیم، قانون عوض میشه. بعد دولت هیچ کاری نمیکنه. کی وظیفشه که از
قانون جدیدی که تصویب شده دفاع کنیم. وظیفه دولته. کی باید بهش فشار بیاره؟ دوباره ما باید آماده بشیم دوباره و دوباره سرش بکوبیم و بخوایم و هر روزه آماده باش بیستیم برای اینکه این قانونا به عمل در بیاد. چطور میتونیم این کارو بکنیم؟ با همون تشکلایی که سودابه و اسرین بهش اشاره کردن، تشکلای زنان، فعالیت و نقش زنانی که خودشون پاسدار اون قانونیان که مینویسن، زنان و مردانی که پاسدار قانونای جدیدن. باید یونیتایی، گروهایی تشکیل بشه بخوان از داخل دولت به اجرا در بیارن و باید ناظرینی باشن که نظارت کنند روز به روز این قانونا چجوری پیاده میشه. چند همسری در رابطه با مسئله قانون خانواده، بچه، حضانت بچه، در رابطه با مسئله طلاق، ازدواج، در رابطه با شیوه زندگی انسانها، در رابطه با اینکه یک جوانی چطوری میتونه صاحب حقوق خودش باشه بدون اینکه پدر، مادر، کل جامعه در زندگی خصوصیش دخالت کنه. همه اینها ضمن اینکه وظیفه هر شخصیه توی جامعه که به این اعتقاد داره، اما ارگان‌هایی باید باشن که نظارت داشته باشن برای اجرای روزانه اینها. ما میخوایم یه جامعه‌ای بسازیم که توش یه دختر جوان بدون اینکه یک ذره بترسه بلند شه و به پدر مادرش بگه که من احمد رو دوست دارم و میخوام تصمیم گرفتم امروز باش هم خونه بشم، زندگی کنم، بدون اینکه یک ذره نگران باشه. آیا میتونیم همچین جامعه‌ای درست کنیم؟ بله، اما با اون قانون زن باشه، شاید شادی باشه. بله، چرا که نه؟ مثلا هر کسی دیگه‌ای که باشه بدون اینکه وحشت کنه و بترسه که طرف مقابلش پدرشه، برادرشه، چجوری بهش برخورد میکنه، خیلی راحت بلند شه، ساکش رو جمع کنه بره و اتفاقا از پشتیبانی خانوادهش برخوردار باشه و اتفاقا از پشتیبانی اون جامعه برخوردار باشه که کمکش کنن که زندگی رو که خودش تصمیم گرفته اجرا کنه. ما باید ضمانت این رو بدیم با قانون، با طرح و برنامه عمل. چطور این امکان داره و با چه بودجه‌ای؟ خیلی حرف خوبیه و بحث برانگیز برای آینده. اما از حالا میدونیم که دست مذهبو در تمام عرصه‌های قانونی، آموزشی، همه جا باید ببندیم، همه جا باید بیرونشون کنیم، هیچ جایی نباید باشد. این خیلی مهمه. دوم اینکه بودجه هاشو از کجا بیاریم؟ این همه مفتخوری که توی خارج کشور پولاشون رو جمع کردن باید به ایران برگرده. اون کارخانه های بزرگ همه باید مالیات های سنگین روشون برگزار بشه و مالیات های عمومی که از مردم گرفته میشه. تجربه های زیادی در دولت های رفاه نیوزیلند و بخشی از اروپای شمالی هست که چجوری میتونن از طریق مالیات ها این بودجه ها تعیین بشه برای آموزش زنان، آموزش جوانان. اینکه اصلا باید اعتماد به نفس 3 نسل رو بهشون برگردون. ما شاهدیم که چه بلایی سرشون آوردن و برگرداندن این اعتماد با آموزشه، با کمک به اوناست، با ایجاد مؤسسه های مفصلی برای اینکه شروع به کار کنن، برای اینکه بیان بیرون، برای اینکه از انرژیشون استفاده کنن. و این پول ها ممکنه وجود داره و حتی اگه از مالیات کم بیاد باز وظیفه اون دولت جدیدی که نباید به تعویق بندازه برای طرحهای دیگه. این جزء اصلهای مهمه، نباید به برنامه‌های بعدی موکول بشه. باید بودجهش از اول معلوم بشه در رابطه با مسئله زنان و به ویژه پاسدار واقعی آن خود زنان و مردانند در جامعه، همونهایی که اون جامعه جدید رو میسازن. مرسی. خیلی متشکرم از همه شما، از همراهیتون، همکاریتون. صدیقه جان شما می‌خواستین یک دقیقه باشه. من نمیخوام پارتی بازی کنم. دوستان عزیز میدونید که حرف زیاد و فرصت کمه و امیدوارم در طول روز در زمینه زنان به خصوص سخنرانان دیگه اون چیزهایی رو که ما فرصت نکردیم بهش بپردازم. اما فرهنگ جامعه فرهنگ طبقه حاکمه. وقتی طبقه کارگر بتونه
قدرت رو در دست بگیره، با اراده شورایی اولویتاش رو تعیین میکنه، فرهنگ خودش رو سر کار میاره که تمام این چیزایی که ما بهش باور داریم اون موقع است که تازه شروع کار ماست. یه نکته دیگر این که لازم بود در این 1 دقیقه بگم، ما اول ماه مهر رو فراروی خودمون داریم. امیدمون این هست که در 11 اردیبهشت تمام جنبش‌های اجتماعی بیان این اتحادشون رو با جنبش طبقه کارگر متحد بکنن و تعیین تکلیف بکنن و آینده خودشون رو ادامه بدن و اونجوری که خودشون میخوان سرنوشتشون رو به دست بگیرن. به هر حال ما 1 گام به پیش 2 گام به پس، وقت سازمانیابی، وقت اتحاد جنبش هاست و با امید موفقیت عزیزانی که در خیابان سرنوشت جمهوری اسلامی رو تعیین کنند. ممنونم رفیق پروان. سپاس از شما همه عزیزان. جمع‌بندی پنل ما رو واقعا آغاز کار، سختی کار، تمام کسانی که به آینده فکر میکنن باید بدانند که از امروز به فردا نخواهد شد. کار داره، زحمت داره. اون بیش از 40 ساله که زحمت کشیده شده، زجرها کشیده. عزیزان تشکر میکنم که در پنل شرکت کردم و از شما عزیزان که با صبوری گوش کردید و همراهی کردید. خسته نباشید. لطفاً بشینید، هنوز برنامه داریم. صندلیاتون بشینید رفقا. رفقا لطفاً سالن رو ترک نکنید، بشینید. ما هنوز چند برنامه دیگه داریم تا استراحت. Wünsche dir vom Fermo. بعد از چند پیام استراحت رو اعلام می‌کنیم. لطفاً سالن رو ترک نکنید. توپخانه آمده برام. یک دقیقه. رفقا لطفاً سر جاهاتون بشینید که بعد از خواندن 2 پیام وقت نهاره، چون نهار آماده نیست. رفقا لطفاً چون نهار آماده نیست. تایمش 45 دقیقه هست. لطفاً بعد از صرف نهار و استراحت دوباره به سالن برگردید. با سپاس از حضور گرمتون تا همین لحظه.
به دست خسته میکوبد، میزند فریاد، میزند فریاد، میزند فریاد، میزند فریاد، میزند فریاد، میزند فریاد، میزند فریاد و امید کمک دارد.
کوی گذشتی غریب شاد نوشان شب افروز بشد خاموش و در برنگشتی ببین موی تو آشوب جهان شد نگهبان غمت پیر و جوان شد اگرچه اول صبح است بنگر که بر پا آتش آخر زمان شد اگر آن یار اندازد نقابش
خواهش ما اینه سر وقت برگردی، سر وقت پاوزه هست و لطفاً از آمد و رفت اضافی خودداری کنید. از همه حضار خواهش میکنم که تلفناتون رو ببندید. در وقتی که سخنرانی یا پانل هست حداقل آمد و رفت داشته باشید. عرض کردم اگر اینجور پیش بره به نصف برنامه‌مون نمیرسیم و خواهش ما برگزار کنندگان این همایش که همتون همکاری کنید، سکوت و رعایت کنید، تلفناتون رو خاموش. لطفاً بحثا رو بذارید خارج از برنامه، در سالن. میدونیم که سالهاست همدیگر رو ندیدید، خیلی طبیعیه با هم حرف بزنید، چی میدونم بحث بکنید، ولی واقعا این برنامه ما که برنامه ریزی کردیم اینطور پیش نخواهد رفت. بار دیگر از همه شما خواهش میکنیم همکاری کنید تا ما بتونیم برنامه رو به نحو احسن پیش بریم. مرسی. حاضرین گرامی، در این قسمت از برنامه لازم می‌دانیم که به جنایت‌های لطفاً سکوت رو رعایت کنید. صدا هست؟ حاضرین محترم، یک ماشین جلوی در سالن به این پلاک 60 خط تیره RNS خط تیره 2. لطفاً اگه کسی این ماشینو داره لطفاً به بیرون بره و یه کمی ماشینشو چک کنه. میگن چراغاش روشنه. مال رفقای هلنده. صدا هست؟ حاضرین گرامی، در این قسمت از برنامه لازم می‌دانیم که به جنایت‌های دیگر رژیم اسلامی در ایران اشاره و انزجار خود را نسبت به آن اعلام کنیم. روزی نیست که اخبار مسموم سازی دانش آموزان به ویژه دانش آموزان دختر در مدارس ایران را نشنویم و خشم و نفرت خود را از این جانیان حکومتی که بر مردم حکومت می‌کنند در وجودمان شعله‌ور نشود. این دانش آموزان، ببخشید رفقا، این جنایتکاران هیچ حد و مرزی در ارتکاب به جنایت نمی‌شناسند. با مسموم سازی دانش آموزان می‌خواهند از آنها، از والدین و به طور کلی از مردم آزادیخواه و انقلابی که در یک جنبش بزرگ انقلابی پایه‌های این حکومت سرکوبگر و مرتجع را به لرزه درآورده‌اند انتقام بگیرند و صدای خیزش انقلابی را خاموش کنند. همایش امروز ما این جنایت را شدیداً محکوم می‌کند و همبستگی خود را با دانش آموزان، معلمان، والدین آنان اعلام می‌دارد. زن، زندگی، آزادی. پیامی از طرف سندیکای کارگران نیشکر هفت‌تپه، گروه اتحاد بازنشستگان، کمیته هماهنگی برای کمک به ایجاد تشکل‌های کارگری و بازنشستگان تأمین اجتماعی خوزستان به دستمون رسیده که براتون میخونیم.
با درودهای گرم به رفقای برگزار کننده حمایش کلن در حمایت از منشور حداقلی 20 تشکل صنفی و مدنی و به همه شرکت کنندگان مستقیم و غیر مستقیم در این حمایش. رفقا، حمایش برای بزرگداشت منشور حداقلی 20 تشکل صنفی و مدنی اقدامی درست و بجاست، زیرا این منشور حاوی یک رشته خواستهای مهم و حیاتی است که حدود 44 سال در مبارزات اعتراضی و انقلابی توده‌ها در نقاط مختلف ایران به اشکال گوناگون مطرح بودند. مبارزاتی که طی سالهای اخیر و به ویژه در خیزش بزرگی که از شهریور سال پیش در سراسر کشور برپا شد، وسعت، عمق و صراحت بیشتری پیدا کرده اند. ارائه یک رشته خواستهای انقلابی و مترقی به ویژه در زمینه سیاسی هر چند سال هاست که از سوی سازمانها و احزاب انقلابی ایران اعلام شده اند، اما انتشار آنها به ویژه در شرایطی که بخش‌های وسیعی از توده‌ها به مبارزه سیاسی انقلابی علیه نظام حاکم روی آورده اند بسیار مهم است. این منشور در صورت پیگیری عملی و تعمیق محتوایش می‌تواند به تلاشی هدفمند در جهت گسترش چنین خواسته‌هایی در میان توده‌های وسیع کارگران و زحمتکشان و ارتقای مبارزات آنها یاری رساند. نقطه قوت مهم دیگر این منشور ارائه خواسته‌های پیشرو به توده‌های مردم نه تنها در مقابل سیاست ارتجاعی و ویرانگر حاکم، بلکه همچنین در مقابل خواسته‌های ارتجاعی، محافظه‌کارانه و در بهترین حالت مطالبات اصلاح طلبانه بورژوا، لیبرالی و نئولیبرالی است که از سوی احزاب و جریان‌های مختلف اپوزیسیون بورژوایی با استفاده از قدرت مالی و تبلیغاتی سرمایه‌داران بومی و بین المللی و حمایت روشنفکران و سخنگویان اجیر شده آنها در رسانه‌های جمعی سرمایه بین المللی با بوق و سرنا تبلیغ می شود. منشورهای بورژوایی اپوزیسیون، چه آنهایی که پیش از ارائه منشور حداقلی منتشر شده بودند و چه منشورهای بورژوایی که پس از ارائه منشور مطالبات حداقلی و بعضاً برای تحت شعاع قرار دادن آن مطرح شده اند، همگی نه تنها حامی مناسبات سرمایه‌داری حاکم بر ایران، بلکه با صراحت خواستار حفظ دستگاه‌های سرکوب نظامی، پلیس امنیتی و دستگاه اداری و قضایی فاسد سرمایه‌داری در ایران با تمام ویژگی‌های واپسگرانه آن هستند. تلاش آنها این است که نهادهای اقتصادی، سیاسی، اداری و قضایی حاکم از دست روحانیت حاکم و طرفداران افراطی حکومت دینی بیرون آید و در اختیار بورژوایی اپوزیسیون قرار گیرد. یعنی آنها خواستار تصاحب منابع ثروت و امکانات برای استثمار بیشتر و در اختیار گرفتن منابع قدرت و در درجه اول ماشین سرکوب و کشتار متعلق به نظام حاکم هستند. البته هر یک از این جریانات می‌خواهند تمام یا سهم اصلی این قدرت را در انحصار خود داشته باشند. هدف آنها به هیچ وجه بهبود وضع کارگران و زحمتکشان و شرکت توده‌های مردم در اداره امور کشور نیست، تا رسد به اینکه خواستار انتقال کامل قدرت به اکثریت مردم، یعنی به کارگران و زحمتکشان باشند. ترس و نفرت آنها از نیروهای انقلابی بیش از مخالفتشان با رژیم حاکم است و از همکنون خواستار کنار زدن و از هم پاشیدن نیروهای انقلابی به اشکال مختلف هستند. ما بر این باوریم که پشتیبانی از منشور مطالبات حداقلی به دلیلی که در بالا گفته شد و نیز به خاطر بازتاب وسیع آن در جنبش امری لازم است، اما کافی نیست. پشتیبانی از این منشور یا هر منشور دیگر نمیتواند به صورت غیر منتقدانه صورت گیرد. ما بر آنیم که باید
همکاری گسترده و مشترکی از سوی تشکل‌های پیشرو و سیاسی، سازمان‌های توده‌ای کارگران و زحمتکشان با تشکل‌های ارائه دهنده منشور برای رفع کاستی‌ها و اصلاح و تکمیل آن جهت هرچه کارآمدتر کردن منشور صورت گیرد. به عنوان مثال، اصلاحاتی در زمینه بیان روشن شرایط تحقق خواسته‌های منشور، غنی‌تر کردن خواسته‌های اقتصادی و اجتماعی آن، اتخاذ سمتگیری روشن و سریع در جهت منافع سیاسی، اجتماعی، اقتصادی و فرهنگی طبقه کارگر و دیگر زحمتکشان و همچنین تأکید بر ضرورت از میان برداشته شدن ستم و تبعیض ملی و غیره از جمله مواردی هستند که می توانند به کارایی بیشتر منشور یاری رسانند. بیگمان احزاب و سازمان‌های دیگر نیز ممکن است پیشنهادهای مثبت و مفید دیگری در این زمینه داشته باشند. ما فکر می‌کنیم که در صورت رفع نارسایی‌ها و انجام چنین اصلاحاتی، زمینه پذیرش منشور به عنوان راهنمودی برای عمل و اتحاد عمل بیشتر، اصولی‌تر و عمیق‌تر می‌تواند افزایش یابد، طوری که نه تنها منعکس کننده خواسته‌ها و حداقلی جنبش کارگران، معلمان، زنان، بازنشستگان، جوانان، مخالفان سرکوب و تبعیض علیه گرایش‌های جنسی و سایر جنبش‌های اجتماعی باشد، بلکه به پیشبرد و سازماندهی این مبارزات در نقاط مختلف ایران در جهت اهداف عالی و درازمدت کارگران و زحمتکشان یاری رساند. این کار باعث جلب نیروی تازه به این منشور و به جنبش سازمان یافته خواسته های آن منجر خواهد شد. با قدردانی مجدد از ابتکار و تلاش تشکل‌هایی که در تدوین متن اولیه این منشور شرکت داشتند و سپاس فراوان از برگزار کنندگان همایش کل و با تشکر از توجه همه شما شنوندگان گرامی، سندیکای کارگران شرکت نیشکر هفت‌تپه، گروه اتحاد بازنشستگان، کمیته هماهنگی برای کمک به ایجاد تشکل‌های کارگری، بازنشستگان تأمین اجتماعی خوزستان، 28 فروردین 1402. حضار گرامی، اینک بخش دوم سخنرانی سخنرانان رفیق حضار گرامی، اینک وقت بخش دوم سخنرانی سخنران است. 3 نفر از رفقا، عادل الیاسی، شیوا عاملی راد و حسن حسام. اولین نفر عادل الیاسی، لطفاً تشریف بیارید. واقعیت اینه که نمیشه پشت این تریبون قرار گرفت و صحبت‌هایی که آدم خودش رو آماده کرده ارائه بده اینجا شروع بکنه بدون اینکه توجه داشته باشه به این شور و شوق مبارزاتی که در این جمع وجود داره. یعنی معمولا شما هر کی اومده چنین چیزی رو در دست، صدا نمیاد، میاد حالا صدا؟ بله. این رو از در دستش بوده که اون چیزی که خودش رو براش آماده کنه این رو به مخاطبین برسونه، ولی واقعیت اینه که فضای بسیار مثبت و روحیه بالای مبارزاتی چپ ها و سوسیالیست های حاضر در این همایش
همه برنامه‌های قبلی رو به هم میزنه. این یکی از خصایص بسیار مثبت ماست که تفاوت ما رو با دیگران که سیاست براشون یه بزنس است که بتونن از طریقش به قدرت برسن و یه احساس قلبی نیش براشون نشون میده. به نظر من شایسته هستیم ماهایی که در این جمع نشسته ایم و بخش کوچکی از گرایش چپ درون جامعه هستیم بگیم که اداره جامعه رو لطفاً به ما چپ‌ها و کارگران و زحمتکشان بسپاریم. ما از ته قلب میخوایم زندگی بهتر رو برای انسان به وجود بیاریم. برامون سیاست و فعالیت سیاسی یک روشی برای رسیدن به قدرت و بهتر کردن موقعیت خودمون نیست. یک کفی بزنیم برای خودمون که این روحیه مبارزاتی داریم. من از طرف حزب کمونیست ایران و کمره سازمان کردستان حزب کمونیست ایران این وقت رو در اختیارم گذاشتم و صحبت میکنم. عنوانی رو که معرفی کردم به رفقا برای بحثم برگزار کنندگان همایش، جنبش ژینا، چالش‌ها و فرصت‌های تقویت گفتمان چپ بود. چرا کلاً میشه جنبش ژینا و چپ رو در کنار هم در یک جمله قرار داد و چرا باید در مورد هم فرصت و هم در مورد چالش‌ها صحبت کرد؟ به این دلیل جنبش ژینا عملاً به ما نشان داد که جامعه ایران، جنبش‌های پیشرو این جامعه، اونایی که دارن جمهوری اسلامی رو به چالش میکشن، ماهیتاً چپن. مطالباتشون، شعارهاشون، خواستاشون همش در برنامه‌های احزاب و جریانات و کلاً گرایش چپ از قبل وجود داشته. یا شاید بهتره بگیم ما سوسیالیست‌های سازماندهی شده متشکل تونستیم از قبل تشخیص بدیم این جامعه چه نیازی رو داره. از قبل اینا فرم دادیم، اینا رو در برنامه‌های حزبیمون، در گفتارمون قرار دادیم، تشخیص دادیم و اکنون در بعد اجتماعی می‌بینیم که مردم این رو فریاد میزنن، میگن شما درست تشخیص دادیم. ما خواستامون به طور واقعی اونی که شما بارها تونستید زمانی که ما حق صحبت کردن نداشتیم شما اینو به زبان بیاریم. نمیشه به همه این مسائل پرداخت، ولی به نظر من یکی از فرصت‌های اساسی باز تعریف ارزش‌های اجتماعی است که جنبش ژینا به وجود آورده که ما چپ‌ها هم اون رو تقویت بکنیم. یا شاید فرصتی رو که جنبش ژینا به وجود آورده میتونه ما رو کمک بکنه که همزمان و همراه با اون جنبش بتونیم تقویتش بکنیم. امروز زن به عنوان مثال در جامعه دیگه ضعیف تعریف نمیشه، یا اون تعریفی که میشه اون خصایصی در کنارش قرار میدادن در بهترین حالت. مادر مهربان، اونی که میتونست مهار بکنه شیطنت جنسی و جنسیتی مردان رو. نه، امروز تعریف شده که زنان عامل به وجود آوردن تغییر اجتماعی هستند فراتر از خواستای خود زنان. کودکان دیگه موجودات بی عقلی نیستن. اگه کسی بخواد یکی رو تحقیر بکنه بگه کودکی، نه، اونا آدمایی هستن، موجوداتی هستن از همین حالا شاید در بسیاری از موارد از حتی بزرگسال‌ها هم دانششون بیشتر باشه، از فناوری‌های پیشرفته راحت‌تر میتونن استفاده بکنن. جوانان دیگه موجوداتی نیستن که باید از ریش سفیدا یاد بگیرن. اونا خودشون در رأس یاد دادن به عنوان مثال تاکتیک مبارزاتی هستن. اینا همه باز تعریف شدن. این فرصت رو جنبش ژینا به ما داده که این گفتمان که در واقع گفتمان چپ هست تقویت بکنیم. در این حال چالش‌هایی هم وجود داره در مقابل گفتمان چپ. شاید مهمترینشون عدم وحدتمونه. باید قبول کرد که چپ در حال حاضر پدیده‌ای متنوع، پدیده‌ای هست با گرایشات مختلف، پدیده‌ای هست که دیگه نمیشه اون رو در یک کاسه گذاشت و اون رو در یک حزب، در یک تشکل تعریف کرد، یک رهبری براش گذاشت.
برای ما این یه چالش مهمی هست نشون بدیم ما تنوعات درون چپ رو قبول میکنیم، ظرفی رو برای هضم و سازگاری باهاش به وجود میاریم و این احترام رو قائلیم که در درون خودمون بتونیم به عنوان یک گفتمان، به عنوان یک گرایش یک دست ظاهر بشیم. در این حال قبول میکنیم تکثر انگیزه ها و تفکرات درون جامعه رو. ما سوسیالیست ها جامعه سوسیالیستی رو میخوایم، نه به دلیل اینکه بخوایم خودمون دیگران رو حذف بکنیم. غیر سوسیالیست ها هم در جامعه سوسیالیستی حق داشته باشن ابراز وجود بکنن. هنر ما در این نیست که جامعه رو بسازیم خودمون از استثمار نجات پیدا بکنیم، نه، حتی اونایی هم که مثل ما نیستن، مثل ما ممکنه فکر نکنن، در جامعه هدایت شده از طرف کارگران و سوسیالیست‌ها حق و آزادی فعالیت خواهند داشت. قبول تکثر چه در درون خانواده چپ چه در درون جامعه یکی از اون چالش‌هایی هست که چپ باید از همین حالا خودش رو براش آماده بکنه. بعضاً متاسفانه این استعداد رو که وجود داره در درون خودمون به بهترین شکل ازش استفاده نکنیم. فرصت رو جنبش ژینا به ما داده که از این استعداد استفاده بیشتر بکنیم. یک مسئله بسیار مهم دیگر پیچیدگی مسائل اجتماعی است. یک دقیقه مونده کوتاه میکنم. مسائل اجتماعی پیچیده ممکنه بسیار پیچیده تر از اون باشن که تئوری های ما به ما گفته. اینجا اشاره شد بودجه رو چگونه تهیه میکنی، چگونه میخوای سازمان بدی، استثمار رو چگونه از بین میبری. کارشناسانه هستین، باید چپ‌ها هم بتونن گروه های تخصصی داشته باشن، بگن سد سازی رو چگونه میخوایم سازمان بدیم، بانک سیستم بانکی جامعه رو چگونه میخوایم سازمان بدیم، پل ها رو چگونه میخوایم بازسازی بکنیم، راه آهن رو در جامعه ایران چگونه میخوایم بهش پیشرفت بدیم. این مسائل رو باید چپ‌ها هم وارد بشن. صرفاً به این گفتمان که ما در جامعه سوسیالیستی همه مسائل رو حل میکنیم ممکنه نتونه ما رو یاری برسونه. ما باید به گروه‌های علمی و تخصصی پناه ببریم تا از لحاظ عملی به تدریج بتونیم جامعه رو تغییر بدیم. نکته آخر رو میگم، وقت رو از نفر بعدی میگید، نشوخی میکنیم، این کارو نکنید. ولی رفقای عزیز، یه مسئله بسیار مهم که بحث تکثر شد، مسئله ملی بهش اشاره شد، بسیار مسئله مهمی است. ملیت‌های تحت ستم در جنبش ژینا به ما نشون دادن که جوامعی که بهشون میگفتن جوامع پیرامونی گویا و مرکز نیستن، اونا در شعارهای پیشرفته پیشرو بودن، در تاکتیک مبارزاتی پیشرو بودن. کردستان نمونه پیشرو و آزادی خواهی بود. این رو هم باید در چالش ها و در درس گرفتن از جنبش ژینا با خودمون داشته باشیم. خیلی ممنون. برید از مدیر برنامه شیوا عاملیراد، لطفاً برای ارائه بحثتون تشریف بیارید. سکوت رو رعایت میکنیم برای اینکه ستار رحمانی مصاحبه میکنه 2-3 دقیقه. ببخشید، سکوت رو رعایت کنید.
تموم شد. ما به هر حال این اتفاقی که پیش اومد خیلی معذرت خواهی میکنیم از شما و برنامه رو ادامه میدیم. بفرمایید. اوکی، ما این اعتراض شما رو میپذیریم، برنامه رو ادامه میدیم. بفرمایید. شیوا رو پخش میکنید، درسته؟ پخش کنید. با نگاهی به برکت دانشجویی جنبش موسیقی فرمان دوران در می‌گردید و شدت خشونت در تصویر اجتماعی مشخص مجدداً از عوامل ذهنی همکاری و تصاویرات فرهنگی اقلیت‌ها ملی دور جدیدی جنبش اجتماعی آغاز شد که منجر به تشکل‌یابی‌های مختلف از جمله تشکلات دانشجویی، تشکیل کمیته‌های هماهنگی پیگیری، تشکلات زنان، تشکیل شورای نمایندگی تشکیل فرهنگیان، بازگشایی تندیس‌های کارگران شرکت واحد، کارگران شرکت هم‌فصل، تشکلات معانی کارگری شورایی با وجود حجم‌های تندیسی و فضای سطح و قوانین به صورت عملی متداول تا به امروز مبارزه کردند. معلمان و کارگران از پلیسی، متلقی، مستقل، مستمر و شرامت ارادی که معلمان سالها علیه خالقی آموزش زرزر کامل رفتشان دهید برای حقوق و درس‌های آزادانه مسئول احساس کردند. سالها ما این فرزان معلمان می‌گوید آموزش علمی رایگان از حقوق دولت، اما سال به سال آموزش کالای در توابط کردند. معلمان و دانشجویان در مبارزات سیاسی و خیابانی در زمان‌ها و مکان‌های مختلف از کارگاه‌ها و کارخانه از مدرسه تا خیابان به صورت پیوسته در حال اعتراض به سازوکارهای کافی بودند. این اعتراضات خیابانی معلمان مانند یک کارگاه آموزشی عمل کرد که آن دانش-آموزان زنی بخش بزرگی از مردم با افزایش خداوندی طبقات اجتماعی، شیوه‌ها و اقلیم‌ها مدرجات اجتماعی و شیوه‌های مقاومتی تحمیل کردند و همزمان خیابان‌ها محل اعتراض سیاسی در اینجا واقع شدند و این که عادی شده اعتراضات خیابانی و
بزرگی از شما هم درجه فعالیت شدید این داره اصلی کار معلمی رو در مسیر وظیفه انسانی فعالیت و تعالی و تمامی فعالیت‌ها این زمینه مهم برای اعتراضات و قضیه 96 98 و جنبش انقلابی. حاضرین گرامی، با عرض پوزش صحبت‌های شیوا عاملی راد به دلیل لحاظ تکنیکی نمیتونیم پخش کنیم، ولی حتما در یوتیوب و در رسانه ها گذاشته میشه. اینک از حسن حسام دعوت میکنیم برای صحبت هاشون لطفاً تشریف بیارن. بیرونن یا صحبت نکنین یا بفرمایین تو. درود به شما خانم‌ها و آقایان، رفقای عزیز من. گفت من در همه قولها فصیحم در وصف شما گل تو اخرس که از آلمان، آمریکا، برلین، کانادا در شرایط اعتصابات به هر قیمت پا شدید تا حضورتون رو اینجا بیان کنید. این حضور بیان حضور چپ و کمونیسته در حمایت از جنبش داخل در مقابل تمام این چلبی سازی هایی که علم کردن از نوه رضاخان میرپنج تا بقیه. این اون نقطه کلیدی است. سلام میفرستم. من که سلام بلند از احتیاط به بلندگو ندارم. سلام میفرستم به همه عزیزانی که در اتاقهای اینترنتی نشستن این نشست رو دنبال میکنن. و درود میفرستم به دختران جوانم، نوهام که کشته شدن، کور شدن در جنبش انقلابی زن، زندگی و آزادی. و درود میفرستم به مردمان سراسر ایران در بند، به خلقهای ساکن ایران که با اراده بسیار ستایش‌انگیزی به خانه باز نگشتند و در مقابل رژیم جمهوری اسلامی ایستادند. و سلام بر روسری سوزان ما. سلام به دخترانی که رادان مزخرفاتی گفت و اونها بدتر حجاب از سر برداشتند. درود بر اونها. خب به قول اسماعیل خویی پایان سخنرانی دانشمند محترم، اینجا تم من برای اینکه خود چرت شکنم باشه، نهار خوردید و اینا، اینجا تم هر زمان که در انتخاب کردم نبرد منشورها در چارچوب نبرد بدیل هاست 57، چون همه اینجا جوانان قدیمی نشستن. حالا چند تا جوان دختر گل رو بزنیم کنار، همه جوانان اون تجربه جهنمی تلخ و خونبار رو پشت سر گذاشتیم که جامعه بزرگ ما میدانست چه نمیخواهد ولی صراحت نداشت چه میخواهد. آمدن به سرعت برق و باد سر هم بندی کردند، انقلاب مردمان را سر بریدند و از دلش یک اسیرکش آدمخواری به نام روح الله خمینی بعد از گوادالوپ اون داستانها آورده رو کرسی ایران نشستن و این کابوس 40 چند ساله را به ما تحمیل کردن. خب امروزه اما که 7 ماه از جنبش انقلابی گذشته، تازه بحث چه میخواهیم ها طرح میشه. من بسیار خوشحالم که نوه رضاخان میرپنج منشورش داد. بسیار خوشحالم که تجمعات جمعیت گذار، تصمیم، زهرمار و جمهوری خواهانی که خواهان جابجایی قدرت سیاسی در بالا هستند پروژه دادن. این خیلی عالیه. و در اهمیت این منشوری که از داخل آمده اینه در مقابل این منشورهایی که جابجایی قدرت سیاسی را از بالا میخواند بر فراز سر مردم با گاوبندی با امپریالیستا
به نوکری در خانه های این سفارتخانه. اون پارلمان عده‌ای به جان خریدند زندان، شکنجه، محرومیت از کار رو و این بیانیه رو تدوین کردند تا چنان که رضا شاهبی عزیز، سعیده عزیز از زندانها با اینا هم آوازند. پس ما اینجا هستیم تا بگیم که با شما هستیم و راه حل ایران نداره جز انقلاب از پایین با خودسازمان یابی نیروی کار زحمت در رأسش طبقه کارگر با یک اعتصاب عمومی سراسری و البته قیام مسلحانه. این ته کار ماست و درود. از این گفتن این قضیه از هیچ کس نمیترسیم، از هیچ چیز شرم نداریم و این حضور برای اینجا در این سالن و در بیرون این سالن در تمام این 40 چند ساله ما نشان دادیم. اما این عرض بکنم چه میخواهیم؟ الان گفتمانهای مختلفی داره به داخل میره. مردم قدرت انتخاب پیدا میکنن. حادثه ای که در 57 ناممکن بود چون فرصت داده نشد هر نیروی یه تازه ما شروع کرده بودیم. یه دی اونور میگفتن برادری برابری حکومت عدل علی، یه دی میگفتن برادری برابری حکومت کارگری. نه اینش روشن بود نه اونش روشن بود و این اتفاقی که امروز افتاده بسیار خوشحال کننده است، بسیار درخشانه و آینده داره. فرصت میدیم به اکثریت مردمان ایران تا گفتمانی رو انتخاب کنند که فرصت به قول مارکس اکثریت عظیم برای حاکمیت اکثریت عظیم برای اکثریت عظیم رو ممکن کنند. این منشور هم احتیاج به تکمیل داره هم دقیقه بردم. من وکالت فضولی ندارم که بگم چه جور بنویسی تا دقیق بشه، چه جور بنویسی. من مطمئنم که جنبش انقلاب همونجوری که در پیام عزیزان من در هفته پیام دیگران الان خوانده شد، اونها در روند انقلابی بیگمان همون را تکمیل خواهند کرد و بیگمان همون رو تدقیق خواهند کرد. بنابراین از الان نه سرمال باید بزنیم نه چک سفید بدیم. ما میخواهیم بگوییم پاسخ تلاش و راه حل شماست. این نکته را یکی از ایران به من زنگ زد، رفقای عزیز حاضر، گفت من خوشحالم حسن که بالاخره از داخل شما چپای تیکی تیکه رو با هم جمع کرد. شما که شکل دیدن همدیگه را نداشتید، اینجا با اونجا با هم دعوام داشتید، چه متشکلش چه نهادیش چه مستقلش، این همه آدم جمع شدید کنار همدیگه دارید کار میکنید. گفت اینو ما باعث شدیم. گفتم دقیقاً درسته. هر اتفاقی که برای اتحاد نیروهای چپ سوسیالیسم میفته به برکت اتحاد در داخله. به همین دلیل ما میگیم تشکیلات طبقه کارگر اگر با خودسازمان یابی، اگر با سازماندهی تمام عیار، اگر با گره خوردگی جنبش کارگری با جنبش اجتماعی به جنبش مدنی، جوانان دانشجویان عزیز ما اگر با هم گره نخورند، این انقلاب از پایین به ثمر نخواهد نشست. طولانی است، هزینه خواهیم داد، اما جز با تشکیلات زدن، جز با هماهنگی، جز با گره خوردگی جنبش ها، این اختاپوس 40 چند ساله به زبالدان تاریخ فرو نخواهد رفت. من درود بر شما. من برای یک دقیقه گل ما بگه 1 دقیقه باشه، من فقط 2 دقیقه حرف میزنم. میگم ما شرم نمی کنیم، برای سوسیالیسم میجنگیم، برای انقلاب سیاسی، سرنگونی رژیم جمهوری اسلامی و عبور از یک انقلاب سیاسی به یک انقلاب اجتماعی و در هم شکستن ماشین دولتی سرمایه‌داری مبارزه میکنیم. به همین دلیل بی ذره تزلزل زنده باز آزادی، زنده باز سوسیالیسم و زنده باز انقلاب. اینک رفیق
خسته نباشید. من یه بار دیگه به همه عزیزانی که از راه‌های دور و نزدیک اومدن خوش آمد میگم. جهت اطلاع شما از مونترال، تورنتو، وین، نروژ، هلند، دانمارک، همه جا، سوئد، از ونکوور خیلی اومدین. خیلی ممنون از این که تو این برنامه هستین. ما برنامه رو ادامه میدیم. فقط اومدم اینجا بگم که برای سازماندهی این برنامه خب یه تیم بزرگ زحمت کشیدن که دست بزنید براشون. ولی در عین حال مخارجی داره این برنامه که همه شما که خوشحالید الان و در کنار هم احساس قدرت میکنید، ما یه صندوق کمک مالی میچرخونیم بسته به اینکه چقدر کمک کنید نشون میده که چقدر خوشحالتر و خوشحالتر میکنید ما رو. از ساکار میخوام که حتما یه صندوق بچرخونه برای اینکه حداقل بخشی از مخارجی که تا حالا صرف سازماندهی این برنامه شده رو بتونیم داشته باشیم. برنامه رو ادامه میدیم با پنل کارگری. درسته؟ نه اوکی، برنامه رو اینا ادامه میگن چجوری ادامه پیدا میکنه. مرسی مدیراتور. مریم مصطفی سلطانی بفرمایید. میکروفون هر وقتی بند خواهی که کنم پیچش رو سفتم کنم و چون او لینو شلویتو سلام دوستان، درود بر همه شما. خسته نباشید. میبخشید با استرس اومدم اینجا، از صبح دارم فروشندگی میکنم. همینجور که مینام گفت واقعا احتیاج به کمک تک تک شماها داریم. لطفاً صندوقی که الان رفیق ساکار میگردونه کمک کنی که بتونیم هزینه اینجا رو تأمین کنیم. در حال میبخشید اگه یکم استرس دارم. پیام شورای همکاری نیروهای چپ و کمونیست در کردستان به همایش حامیان منشور 20 تشکل صنفی و مدنی. همراه با درود به همه شما عزیزان، در شرایطی که بورژوازی خود را صالح و راه حل‌هایش را تنها شکل اداره جامعه جار می‌زند، شاهد هستیم حاکمیت این سیستم استثمارگر چه مصائبی را بر زندگی بشر تحمیل کرده است. خشونت و جنگ هر روزه در گوشه‌ای از جهان، فساد، بیکاری، گرانی، گرسنگی، بی‌آبی، اعتیاد و تنفروشی و ده‌ها مصیبت دیگر زائد این نظام استثمارگر است. در چنین شرایطی جامعه ایران مشغول جارو کردن یک رژیم سرمایه‌داری مرتجع و قرون وسطایی است که زندگی ده‌ها میلیون انسان را به جهنم تبدیل کرده است. خیزش انقلابی 7 ماه گذشته که ادامه اعتراضات دیماه 96 و آبان 98 بود، اراده مصمم میلیون‌ها انسان مبارز را برای سرنگونی از جمهوری اسلامی به گوش تمام جهان رساند. از دل این مبارزه سخت و پرپیچ و خم که با قیمت جان عزیزان بسیاری همراه بود، منشوری بیرون آمد که اهم خواسته های این جنبش را در بر میگیرد. این منشور مبارزه را از طرح مبارزات اعتراضی
به سطح طرح خواستهای مطالباتی در شکل منسجم آن به نمایش گذاشت. شورای همکاری نیروهای چپ و کمونیست در کردستان از همان روز اول انتشار از منشور 20 تشکل صنفی و مدنی پشتیبانی کرد. ما در درستی و ضرورت چنین منشور و خواستهای آن از طرف فعالین داخل هیچ تردیدی نداشتیم و نداریم. از همین رو بلا فاصله با شیوه‌های ممکن به پخش و تبلیغ و ترویج آن پرداختیم، چه از طریق دنیای مجازی و یا روابط پیرامونی شورا تلاش کردیم صف پشتیبانان و امضا کنندگان منشور زیاد شود. از نظر ما مفاد 12گانه این منشور که برخاسته از و انعکاس مطالبات خیزش انقلابی اخیر بود، در راستای خواست و مطالبات کارگران و مردم زحمتکش جامعه ایران است. خواستها و مطالباتی که کارگران و آزادیخواهان قریب 100 سال است برای به دست آوردن آنها می‌کوشند. انتشار این منشور اتفاقی امیدوار کننده است. دستیابی به آن به مثابه تسخیر یک سنگر مهم است برای ادامه مبارزه و تسخیر سنگرهای دیگر برای رهایی از استثمار و انقیاد نظم سرمایه‌داری. کیفرخواست انقلابیون در صحنه مبارزه نه تنها علیه جمهوری اسلامی بلکه در برابر نظم پوسیده سرمایه‌داری با گذشت بیش از 2 ماه از انتشار این منشور هنوز باید برای جا انداختن بند آن و تبدیل کردن آن به پرچم مبارزات کنونی تلاش کرد. جامعه پر التهاب کنونی ایران تشنه اجرای فرامین آزادی خواهانه منشور حاضر است. همانطور که در خود منشور آمده است، این اعتراضات زیر و رو کننده برآمده از متن جنبش‌های بزرگ و مدرن اجتماعی و خیزش نسل شکست ناپذیری است که مصممند بر تاریخ 1 سال عقب ماندگی و در حاشیه ماندن آرمان برپایی یک جامعه مدرن و مرفه و آزاد در ایران نقطه پایانی بگذارند. دوستان و رفقای گرامی، روشن است در چنین وقت کوتاهی پرداختن به تمامی بندهای منشور ممکن نیست. با این حال مایلیم اشاره کنیم که حاکمیت شورایی یکی از بندهای پایه‌ای و کلیدی این منشور است که خود باز هم یکی از شرطهای اساسی برای دگرگونی ریشه‌ای در جامعه انقلابی ایران است. حفظ دستاوردهای مبارزاتی جامعه در برابر توطئه و از آلترناتیو سازی های جناح راست میبخشید که لحظه ای از توطئه علیه انقلاب مردم غافل نیستند و میخواهند با کمک دولت های سرمایه داری تلاش مردم به جان آمده را به کجراه ببرند. حاکمیت شورایی آلترناتیو ما کارگران و مردم انقلابی است برای پایان دادن به بیکاری، فقر و نداری، جنگ و گرسنگی، ترور و توحش مذهبی و ستم بر زنان. رفقا، حامیان منشور 20 تشکل صنفی و مدنی در داخل و خارج ایران، برای تبدیل کردن آلترناتیو شورایی به پرچم مبارزات توده‌ای علیه جمهوری اسلامی بکوشیم. همانطور که در جریان خیزش انقلابی اخیر شاهد بودیم، در بعضی از شهرهای کردستان پرچم و شعار زنده باد حاکمیت شورایی یکی از شعارهای انقلابیون بود. باید در تکثیر آن همه جا کوشید. ما یک بار دیگر ضمن پشتیبانی از منشور حداقلی 20 تشکل صنفی و مدنی برای عملی کردن بندهای آن به تلاش خود ادامه خواهیم داد. نقطه قدرت ما در این مسیر جنبش رادیکال، مدرن و آزادی خواهانه است که
علیه رژیم جنایتکار اسلامی در میدان است. زنده باد آزادی، برابری، حکومت شورایی. آذر ماجدی بفرمایید لطفاً.
صحبت‌های آذر ماجدی رو میشنویم. بفرمایید لطفاً. صدای من میرسون. من چون اون نشسته بودم میدونم صدا خیلی بده. اوکی. میبخشید من رفته بودم یه هوایی بخورم که بتونم با نفس تازه بیام. رفقا دوستان اینجا علیرغم هر چی؟ مثل بچه ها شدم دیگه، باید بگم پیرن تو درست کن حرف بزن. این رویدادی که اینجا هست علیرغم هر نظر، نقد یا حمایت بی قید و شرط شما از منشور داشته باشید، این اتفاق تاریخیه. میدونم یه عده مخالفن، ولی من الان میخوام توضیح بدم که خود من علیرغم ممکنه تفاوت‌ها و اختلافاتی که داشته باشم چرا دفاع کردم و چرا اومدم اینجا و چرا فکر میکنم مهمه. چپ رو آوردیم زیر یه صف علیرغم تمام اختلافات، هممون میدونیم چقدر با هم اختلاف داریم، ولی الان مهمه که در مقابل راست یک جبهه یا جنبش چپ قوی ساخت. چه چیزی این چپ رو با هم دیگه میاره هماهنگ میکنه؟ خواست سوسیالیسم، خواست حکومت شورایی، درسته؟ این که من سوسیالیسم رو چی میبینم تو چی میبینی، این که راهش رسیدن بهش چیه تو چی میبینی، انقلاب چجوریه نیست، حزب چیه، اینا همه بحث مهمه، باید بحث کرد. ولی الان تو این اوضاع خطیر سیاسی که ما توش قرار گرفتیم، این که چپ محکم در مقابل راست بیسته و بگه علیرغم هر چیزی من نمیذارم تو به قدرت برسی. اون چیزی که تو خیابونای سنندج، تهران، قزوین، عراق، شوش اتفاق داره میفته، اینها آمال امیال سوسیالیستیه. مردم آزادی میخوان، برابری میخوان، رفاه میخوان و این فقط تو سوسیالیسم به دست میاد. میارمتون تو اروپا. چرا اینو دارم میگم؟ من خیلی هیجان زده شدم وقتی دیدم سرود اینترنشنال به فرانسه است. نه به خاطر اینکه زبان فرانسه رو دوست دارم، به خاطر اینکه ما رو برد کنار کارگرای فرانسه که دارن صبح تا شب با حکومت فرانسه می‌جنگن. جنگ خیابونی، نمیدونم عکساشو دیدید یا نه. رسانه‌های بسترسی پخش نمی‌کنن. همه‌شو سانسور کردن. مردم تو خیابون دارن با پلیس می‌جنگن. مکرون تو صورتش زدن، بهش تخم مرغ زدن، آتیش کشیدن، چیز بورسو هنوز ادامه داره. بعد از وقت تموم؟ بعد از تمام اینها و اینکه ما تونستیم این پیام رو انگار بردیم که فقط چپ ایران نیست. چپ ایران فقط نیست، چپ جهانه. به دنیای امروز نگاه کنید. 1 سال بعد از جنگ اوکراین فاشیسم داره میاد دم گوشمون. سانسور، فاشیسم، خطر جنگ هسته‌ای. ما احتیاج داریم که چپ رو جمع بکنیم و در مقابل این هجوم و یورش راست حفظ بکنیم. ببینید من یه چیزی میخوام بگم، به قول انگلیسی اصلا پاپولار نیست، همتون ممکنه رو در بکشید ولی اب نداره میگم. شعار زن، زندگی، آزادی پژواکش قشنگه، شعرگونه است، ولی دقیقاً چون شعرگونه است پر ابهامه، پر ایهامه. بورژوازی میتونه بره منشور مهساشو زیر این شعار در بیاره، ما میتونیم بریم منشور مطالبات حداقلی رو زیر این شعار در بیاریم. در نتیجه مهم یه خاصیت دیگه این منشور و این جمع میتونه این باشه که بگه این تعبیر ماست از این شعار
و این تعبیر مردم انقلابی است از این شعار، نه اون چیزی که قرار رضا پهلوی و شیرین عبادی و نمیدونم رژیم چنجیا و بایدن و چه میدونم این هنرپیشه های مختلف برای ما بیارن. مردم اینو میخوان و به نظرم یه مقدار زیادی نشون داد این جنبش قدرتش رو. هنوز ما این منشور رو داریم، ممکنه بعد از این بره یه منشور دیگه بیاد، به نظرم مهم نیست، اتفاق اصلی افتاده. ولی به راست نگاه کنید، من از دستم در رفته اینو چند تا طرح آوردم، وکالت میدهم، منشور مهسا میدهم، حالا رفته اسرائیل با نتانیاهو میخواد معامله کنه اونجا فلان، هی شکست میخوره. طرح بعد از طرح رو میارن، یه هفته نمیمونه، جوهرش خوش نشده میره. چرا؟ اونا قوی نیستن؟ از نظر امکانات که اصلا حرف ندارن. چرا شکست میخوره؟ اگر سال 57 بود شکست میخورد؟ به نظرم نه. شکست میخوره چون تو ایران جنبش انقلابی، چپ، کارگری، حتی اگر شما میگید نمیاد کارگرها تو خیابون، نمیاد، قویه. نگفتن به رژیم چنج، نگفتن به آلترناتیو راست. مهم نیست چه بخشی بودن، مردمن. درسته؟ من شما میخوای بگی من شما مثلا سنم مسنه نبودم، من اینجا. مسئله بر سر این که جوانای طبقه کارگر، چند تا جوان طبقه کارگر تو این قضیه کشته شد، باز میگیم طبقه کارگر نیومد. اینها روایت های راست. کارگرها نیومدن، چپا ضعیفن، چپا اینم، اون اینطوریه، با این اینطوری باشه، محتدی اینو میگه، اون یکی اینو میگه، نمیدونم حامد اسماعیلیون اونو میگه، یه دونه. ما این روایت ها رو باید همه رو بزنیم کنار. روایت ها رو بزنیم کنار. روایت انقلابی و روایتی که میدونیم آزادی مردم و رفاه مردم و برابری مردم رو تعیین میکنه و تعریف میکنه رو بزنیم جلو. حالا ممکنه من و شما سر این یه کمی هم با هم اختلاف داشته باشیم، در این مقطع مهم نیست. در این مقطع باید من نمیگم اختلافمون رو بکنیم زیر فرش، بحث کنیم، متمدنانه با هم بحث کنیم، سعی کنیم همدیگه رو قانع کنیم، سعی کنیم بتونیم یه خط منسجم‌تری رو بیاریم وسط. ولی چپ باید انسجام خودش رو حفظ کنه. ما باید یک جنبش قوی، یک چپ بسازیم و راست رو هدف بگیریم. راست چه پوزیسیون، یعنی جمهوری اسلامی، و چه اپوزیسیون که ناسیونالیسم عظمت طلب، اصلاح طلبان حکومتی که الان با هم شدن، نایاک و رضا پهلوی، خب ما مسیح علی جانش، و ناسیونالیسم قوم پرست. ما باید در مقابل اونها طبقه کارگر، آرمان طبقه کارگر، جامعه سوسیالیستی، حکومت شورایی، آزادی بی قید و شرط بیان. من میخواستم راجع اون حرف بزنم ولی چیزای دیگه نذاشت. یه دقیقه وقت دارم، میخوام به آزادی بی قید و شرط بیان اشاره کنم. یکی از خواستای مهم این منشور اینه. چرا؟ من خودم شخصا با تعلقم به جنبش کمونیسم کارگری از برنامه اتحاد مبارزان کمونیست ما از آزادی بی قید و شرط بیان دفاع کردیم. در نتیجه یکی از خواستای مهم و پایه‌ای ماست. ولی چرا مهمه؟ چرا بی قید و شرطش؟ همه میگن آزادی بیان. ولی اگر بی قید و شرط رو نگی، همونطور که ترامپ رو تو توییتر سانسور کردن، دیگه از ترامپ مهمتر داری؟ رئیس جمهور آمریکا هنوز وقتی رئیس جمهور بود با تکون بخوری سانسورت میکنن، بهانه میارن، هزار جور بهانه بلدن بیارن. مگه همین الان نمیبینین سانسور؟ ببینید تو اروپا چقدر رفته جلو، تو آمریکا چقدر رفته جلو. در نتیجه به این دلیله که مسئله اون بی قید و شرط تعیین کننده است. مهمه بگیم بی قید و شرط، چون اگر قبول کنی یه نفر خوب سانسور بشه، اولین کسی رو که میان در خونش رو میزنن کمونیستان. خیلی ممنون. ایوب رحمانی بفرمایید لطفاً. خب اجازه بدید اگر اون گوشه اگر
یه مقدار رعایت کنن شاید بهتر صدای من به همه برسه. حقیقتش بعد از سخنرانی پرهیجان حسن حسام و آذر ماجدی عزیز برای من یه مقدار سخته، برای اینکه من سخنرانی پرهیجان بلد نیستم و این شاید یه مقدار براتون ناامید کننده باشه، ولی هر وقت خسته شدید میتونید هر وقت اگر خسته شدید در عرض 7 دقیقه میتونید سالن رو ترک کنید، من اصلا ناراحت نمیشم. عرض کنم که من سعی کردم، یعنی از اولم قرار بود که عنوان سخنرانی رو تعیین کنیم و هر کدوم از ما در همون زمینه صحبت کنیم. منم یه عنوان پر تمطراقی رو برای خودم تهیه دیدم و امیدوارم که بتونم بهش برسم. اهمیت تاریخی منشور از منظر جنبش کارگری. در واقع این مقدمه برای این پنل کارگری که خواهیم داشت. حقیقتش من اهل اغراق‌گویی نیستم و نمیخوام برگردم به تاریخ جنبش کارگری و اقرار کنم در رابطه با اهمیت این منشور، ولی به نظر من منشور واقعا یک سند تاریخیه و در همین زمان محدودی که دارم میگم چرا تاریخیه. شما اگر به جنبش کارگری ایران نگاه کنید، یک جنبش 120 ساله‌ای رو داریم ازش صحبت میکنیم، سرشار از مبارزه و در دهه اخیر یکی از پرخروش‌ترین جنبش‌های اجتماعی در ایران. شما نگاه کنید فقط در سال گذشته که کرونا هم بود، اینا تقریبا 4000 مورد اعتراضات کارگری داشتیم و یکی از پرخروش‌ترین جنبش‌های اجتماعی در ایرانه. ولی حالا چرا منشور تاریخیه؟ علیرغم همون 120 سالی که بهش اشاره کردم، تاریخی به این دلیل که برای اولین بار جنبش کارگری ایران فقط منافع بلافاصله طبقه کارگر رو از نظر اقتصادی بیان نمی‌کنه. یعنی شما به بند این منشور نگاه کنید، به مقدمه منشور نگاه کنید، نفی شرایط ضد انسانی موجوده، شرایط ضد انسانی که منشور ازش اسم میبره، بر علیه بردگی مزدیه، این چیزی که منشور ازش اسم میبره. و اون 12 بنده که نگاه کنید نفی جامعه موجود و چشماندازی از جامعه آینده رو در مقابل ما قرار میده و هیچ وقت در تاریخ 120 ساله جنبش کارگری نتونست که چنین چشماندازی رو در مقابل جامعه قرار بده. مسئله محیط زیست رو مطرح میکنه، برابری زن و مرد رو منشور مطرح میکنه، برابری حقوقی زن و مرد رو مطرح میکنه و مفاد دیگه که من وقت نیست بهش برسم. خب گفتم بی سابقه است در جنبش کارگری. یک دو نمونه براتون مثال میذارم تا اهمیت این منشور را، علیرغم هر نقدی که ممکنه بهش داشته باشیم، من خودم نقد دارم بهش، اصلا اینا مهم نیست به نظر من. از چشمانداز تاریخی که نگاه کنید اصلا مهم نیست. میگم چرا. به 2 نمونه اشاره میکنم. نگاه کنید به اعتصاب بزرگ کارگران نفت در انقلاب 57. کارگرای نفت علیرغم اون مبارزه چشمگیر، مبارزه بزرگ، اعتصاب بزرگ که کمر رژیم سلطنتی رو شکست، فقط یک خواسته سیاسی رو مطرح کردن که دمشون گرم، آزادی زندانیان سیاسی. نگاه کنید به شوراهای کارگری که در کارخانه‌ها به وجود آوردن بلافاصله بعد از انقلاب بهمن 57. همه خواستان معطوف بود به مسائل کارگاه‌ها، کارخونه‌ها و مراکز کاری به طور کلی و اونجا مدیریت کارگری مطرح شد، ولی در سطح اجتماعی مطرح نکردن، کل جامعه رو خطاب قرار ندادن، حتی شوراها. ولی این بار به نظر من تدوین کنندگان منشور با خرد جمعی اومدن مسئله‌ای رو دست گذاشتن که در تاریخ 120 ساله جنبش کارگری غایب بود و من امیدوارم که این منشور بتونه مابعضای عملی داشته باشه. من با یکی از دوستان فعالین کارگری در ایران صحبت می‌کردم درباره اینکه چگونه میشه منشور به بخشی از مطالبات اعتصابی کارگران بپیونده. میگفت ببین، بعد مثلا جمله جالبی بود برام، میگفت ببین تأثیری که منشور گذاشته در رابطه با فعالین کارگری اصلا غیر قابل باوره.
گفتم چرا؟ گفت دلیلش اینه که بعد از منشور شما می‌بینید 4000 اعتراض کارگری که من بهش اشاره کردم، اینا کسایی هستش مثلا نیروهایی هستن که اینا سازماندهی میکنن، خودجوش نیستن. میتونید یعنی همتون میدونید برای هر کاری که میخوام مثلا انجام بدیم یه سازماندهی لازمه. ما صدها هزاران فعال کارگری داریم که این اعتصابا و این اعتراضات رو سازماندهی میکنن و میگفت این فعالین کارگری حالا دیگه اعتصاباتشون با توجه به این چشماندازی که گشوده شده دارن سازماندهی میکنن، فقط دیگه در اساس خواسته های اقتصادی رو مطرح خواهند کرد ولی با این چشمانداز مطرح خواهند کرد که آلترناتیوی دیگری رو در مقابل خودشون قرار بدن و این بسیار مهمه. و من شک ندارم در اول ماه مه در مراسم‌های بزرگ، در جنبش‌های بزرگی که بسیار طبقه کارگر به میدان بیاد، مطالبات منشور به مطالبات کارگران تبدیل خواهد شد. شاید به این صورت بخوام اشاره، فکر نکنیم که فردا کارگران در مراکز تولیدی مختلف میان و منشور رو بلند خواهند کرد و بر اساس منشور حساب خواهند کرد. این نخواهد شد، بلافاصله این نخواهد شد. ولی من تردیدی ندارم با توجه به سخنایی که با رفیق کارگرام در ایران مطرح می‌کردم، به نظر من این تردید من که داشتم از بین برده. من تردیدی ندارم که اون چیزی که رفیقمون حسن احسان بهش اشاره کرد، گره خوردگی اعتصابات کارگری با جنبش خیابانی، من تردیدی ندارم که اگر ما با برآمد بزرگ جنبش کارگری روبرو بشیم، مانند اون چیزی که در 1357 کارگرای نفت انجامش دادن، اون وقت هستش که این خواسته هایی که در منشور اومده خواسته های عملی، حتما خواسته هایی خواهد بود که بر پرچم مبارزات کارگری نوشته خواهد شد و سرنوشت جامعه را تعیین خواهند کرد. به نظر من نه اینکه حتمی نیست، هیچ مبارزه، هیچ انقلابی پیروزیش حتمی نیست، ولی این بار به نظرم طبقه کارگر در موقعیت بسیار بهتری قرار گرفته نسبت 57. تجربهش بیشتر شده، فعالین کارگری آگاهتری داریم. نمونه دیگه است منشوری که نوشتن، به نظر من شما حتی مقایسه کنید از در بیانش با منشورهایی که جریان‌های بورژوازی نوشتن، با هر منشورش نگاه کنید، ببینید زبان این منشور، ادبیاتی که انتخاب کردن، صلابتی که در خواسته هاشون هست، اصلا قابل مقایسه نیست با منشورهای نیروهای بورژوازی، با جریان اپوزیسیون راست، نیمه راست، نمیدونم حالا هر اسمی که براشون بذاریم. وقت من تمام شده و با این آرزو صحبت ما تمام کنم. امیدوارم که به تحقق بپیونده. راهی برای انقلاب ایران نیست مگر اینکه جنبش کارگری، اعتصابات و اعتراضات کارگری تلفیقی پیدا کنه با اعتراضات خیابانی. در غیر این صورت این رژیم سرکوبگر در هم خواهد شکست هر اعتراض خیابانی را یا هزینه‌های بسیار سنگین را تحمیل خواهد کرد. ولی اگر طبقه کارگر به میدان بیاد با اعتصابات کارگری، اونجا نقطه‌ای هستش که ما شاهد تغییر اساسی موازنه قدرت بین انقلاب و ضد انقلاب حاکم خواهد. متشکرم از شما. حضار گرامی، اینک نوبت به پنل کارگری میرسه. ستار رحمانی، سارا سلامی، رحمان حسین زاده و شورش کریمی، لطفاً برای ارائه بحثتون تشریف بیارید. ای جانیان، خون از دل ما میخوری، قد میکشی اما چه سود، طوفان بیاید قامت بیریشه ها خواهد شکست. با خون فرزند خودم در کوچه ها خواهم نوشت، دستی اگر بر ما زنید
دست شما خواهد شکست. هی دار میزنید و جار میزنید و دار میزنید و حبس، اما بدانید این قفس در انتها خواهد شکست. فراخوان ما را آقای محمد آسنجران و من فراخوان داریم. اصلا نداشتیم که صدها نفر از این فراخوان حمایت بکنه، انتظار نداشتیم که دهها تشکل کارگری و نهادهای مدنی و حقوق بشری حمایت بکنن و باز هم انتظار نداشتیم این همه عزیزان اینجا باشن. واقعا باید بگم که باید تبریک بگیم به این منشوری که تونست همه ما رو اینجا جمع بکنه، این منشوری که تونست نشون بده ما پرچم انقلاب دست ماست، ما پامون رو زمینه، اپوزیسیون راست رو هواست. اگر ما متحد بشیم، وقتی میگم ما منظورم کارگران، زحمتکشان، همه مزدبگیران چه در خارج کشور هستیم چه در داخل، اگر ما متحد بشیم میتونیم قدرت رو به دست بگیریم و باید این کارو بکنیم. ما باید بریم قدرت رو بگیریم به دست ما. این منشور پرچم انقلابه. با این مقدمه میخواستم معرفی کنم من که میشناسید، من اسمم ستار رحمانیه، فعال کارگری هم هستم، معلمم بودم. در پنل ما 3 نفر شرکت دارن، آقای رحمان حسین زاده، سارا اسلامی و شورش آقای شورش کریمی، رفیق شورش کریمی. من خواهش میکنم از سارا شروع بکنیم، خیلی خلاصه خودتون رو معرفی کنیم. سلام و درود به همه حضار گرامی از آقای نزدیک. من سارا سالمی هستم از همبستگی سوسیالیستی با کارگران در ایران از فرانسه. صدا هست. من رحمان حسین زاده از رهبری حزب کمونیست کارگری ایران حکمتیست. منم سلام دارم خدمت همه حضار. منم شورش کریمی هستم. سلام دارم خدمت همه حضار و عزیزانی که از راه خیلی دور و نزدیک به اینجا آمدن. منم شورش کریمی هستم، در ایران فعالیت کارگری داشتم و بعدا مبارزه خودم با کومانه و حزب کمونیست ایران کردم و الان یک مرکزی کومانه هستم. برنامه رو بگید چه وقتی جلسه صحبت کردیم قرار شد که 2 تا بند منشور رو تا اونجایی که امکان داره، خب وقت بسیار کمه، تا اونجایی که امکان داره بعد 2 تا بندی که مستقیما به کارگران ربط داره اینو مطرح بکنیم. یکی در رابطه با جایگاه منشور حداقلی در جنبش کارگری و از جمله معلمان، دانش آموزان و دانشجویان هست. بعد بند بعدی هست که در رابطه با تأمین ایمنی کار، امنیت شغلی و افزایش فوری حداقل دستمزدان چه معلم چه کارگر و تمام مزدبگیران. ولی در عین حال رفقایی که تو پنل هستن ممکنه از زاویه‌های مختلفی به این بپردازن و تحلیلشون امیدوارم منجر به این بشه که بتونیم برای آینده حداقل اگه میخوام گام بعدی رو بذاریم یه ذره جرقه‌ای بده که هر سه چه کارایی میشه کرد. با اجازه رفقا من فقط همون به زمان خودم اون مطالبی که نوشته بودم و میخواستم روشون صحبت بکنم اینجا به طور خلاصه میگم، امیدوارم که وقت زیادی رو نگیرم.
ببینید یه مسئله بسیار مهم وقتی که این قبل از اینکه منشور بیاد بیرون، اصلا این منشور که همینجوری که یه روز آفتابی من یه جو گفتم اینجوری نبود که چند نفر نشستن دور میز بعد حسابی خوشحال و سرحال گل بلبل بعد بگن منشوری بنویسیم ببینیم چی میشه. نبود، اینجوری نبود. رفقای دیگه ای هم اشاره کردن با خون نوشته شده، با زندان نوشته شده، از اعماق جامعه میاد. این مهمه، مهم نیست از ایران میاد، از اعماق جامعه میاد. تمام قلب‌های ما هم فکر کنم سالها تو مغزمون بگیم هم چیزی داشتیم فکر میکردیم. من یادمه وقتی منشور اومد بیرون با خیلی از بچه‌ها که صحبت می‌کردیم گفت واقعا من سال‌هاست هم چیزی تو مغزم بود، چجوری اومد بیرون؟ اومد که اینجوری هم نبود که یه شبه بیاد بیرون. درسته، همون مغز تو مغز من افکار ما بود که اینو زد بیرون. ما در قلب در اعماق جامعه مبارزه کردیم برای این واقعیتیه که منشور اومد بیرون. خب خیلی انتقاد میکنم، نویسندگان منشور هم انتقاد دارم بگین، میدونن این طیف‌های مختلفه. دقت بکنید معلمات توش هستن، بازنشستگان هستن، دانشجویان هستن، زنان هست، محیط زیست هست و همینجور تعدادش داره زیاد میشه. منشور باید طوری نوشته میشد که تمام حداقل‌ها، به همین دلیل اسمش حداقل، تمام این حداقل‌ها رو بتونه بیان بکنه، بیان خواست مطالبه انباشته شده 44 ساله مردم رو بتونه تو اینجا بگنجونه. و این اهمیت منشوره. معلمان، من فقط توی این رابطه سعی میکنم که جایگاه معلمان رو اینجا به طور خلاصه بگم که در این به عنوان بخشی از طبقه کارگر صحبت میکنم. معلمان به عنوان بخشی از طبقه کارگر، شاید باور نکنید در تاریخ ایران این ثبت خواهد شد. معلمان به عنوان یکی از مؤلفه‌های بسیار مهم در یک پروسه بسیار نفسگیر، همراه با کارگران، همراه با دانشجویان، بازنشستگان، این منشور رو تونستن تنظیم بکنن. معلمان تشکلی دارن به نام شورای هماهنگی تشکل‌های صنفی با در 25 استان ایران از 31 استان و همینطوری که رفیق اون علی با مشارکت در سال 1400 6 ماهه دوم سال 1400 11 اعتصاب در 200 شهر اینا سازمان دادن. به خاطر همین میگم به خودمون باور کنیم، اعتماد داشته باشیم که ما پامون زمینه، ما میخوایم بریم قدرت رو بگیریم. اینا نیروهای ما هستن، بخشی از نیروهای ما، گفتم همه‌شون نه. منشور پرچم ما بعد از این برای انقلاب خواهد بود و این مبارزه مسیرش رو میره که طبقه کارگر، همه مزدبگیران در شوراهای کارگری قدرت رو بگیرن و یه روزی ما خلاف میکنیم لغو کار مزدی. ولی این مسیر سخت، نفسگیر گفتم. ما سنگر به سنگر جمهوری اسلامی رو میبینیم عقب. هویت اسلامیشو بردیم، زنان دیگه حاضر نیستن روسری سرشون کنن. هویت اصلی نظام سرمایه‌داری جمهوری اسلامی، این سنگر رو نخواهیم از دست نخواهیم داد. سنگر دیگه رو میگیریم، میریم جلوتر، بذار سرکوب کنن. 220 میلیون گرفتن، بگو 30 میلیون دیگه بگیرن، عقب نمیشیم، میریم. و این از قدرت طبقه کارگر. من به نظرم اگر کسایی فکر کنن که وزنه طبقه کارگرای این منشور آنجوری که باید باشه مطرح نکرده، در اشتباهن. کسایی که فکر کنن که این منشور ضد سرمایه‌داری است، به شدت در اشتباهن. فقط کلمه نیست که بنویسیم ما میخوام کارمزدی رو لغو کنیم، ما ضد سرمایه‌داری. مفهومه، این مهمه. مفهوم کل منشور اینه که میره ساختار نظام سرمایه‌داری جمهوری اسلامی رو نابود کنه، میره که قدرت رو بگیره. و این قدرت تونست همین منشور چند مدت اومده بیرون، شاه اللهی‌ها جدا شدن، شیرین عبادی همون کنفرانس استنفورد ازشون جدا شد، حامد اسماعیلیون جدا شد و بعد از این هم میشن. ما اگه قوی باشین همین میانه ها رو میکشیم میاریم توی این کنفرانس، بگیم جای شما اینجاست.
خیلی ممنون دوستان. من نمیدونم چقدر صحبت کردم چون وقت نگرفتم، خیلی معذرت میخوام. رفقا سارا سلام شما بفرمایید. فکر کنم الان از این استفاده یکم نزدیکتر باید بگیرید. نزدیکتر. صحبت من در مورد منشور مطالبات حداقلی و مبارزات کارگری و اجتماعی هست. این بار اول نیست که تعدادی از تشکل‌های اجتماعی بیانیه مشترک میدن و مطالبات معیشتی و اجتماعی رو مشترک هم طرح میکنن. تفاوتی که این منشور طبعا با بیانیه‌های مشترک قبلی داره، علاوه بر اینکه تعداد بیشتر و متنوع‌تری از تشکل‌ها درش هستن، البته در اینه که در شرایط سیاسی و اجتماعی تازه‌ای که ناشی هست از یک خیزش گسترده توده‌ای و مردمی مطرح میشه. یعنی در واقع در یک توازن قوای اجتماعی تازه‌ای که به دنبال این خیزش یا در ادامه این خیزش برقرار شده طرح میشه و خواست‌های این بار همونطور که سخنان قبلی هم اشاره کردن، خواست‌های همگانی و عمومی رو که کل جامعه رو مورد خطاب قرار میده ارائه میکنه. کارگران، معلمان، زنان، بازنشستگان، جامعه رنگ کمانی LGBT، مسائل مربوط به محیط زیست. به هر حال در شرایط خاص سیاسی و اجتماعی که امروز ما در اون قرار داریم، در درجه اول و در قدم اول این منشور حامل یک کلام هست، به عبارت حامل یک معنای روشن هست، چه رو به درون و چه رو به بیرون جامعه. اول اینکه این تغییر و تحولات که مطالبه شدن در جغرافیای ایران سازمان داده میشن و پیش میرن. دیگه اینکه این مطالبات مربوط به اقشار وسیع از مردم هست، ولی از منظر کارگری و از منظر راه و رسم و روش کارگری طرح میشه. چرا؟ هم به واسطه جنس مطالباتش، به این معنا که حالا با هر ایراد و اشکال و هرچی که میخواید بهش وارد باشه یا نباشه، یا با همه کم و کاستی هاش که طرح شده این ور، ناظر بر تغییر و تحولاتی هست که تغییر و تحولات اساسی و بنیادی هست در شرایط اقتصادی، معیشتی، سیاسی و اجتماعی و در واقع نفی رادیکال شرایط موجود و نه تنها به معنای بنا به خصلت مطالباتی که مطرح میکنه، بلکه به خاطر اینکه از درون و از پایه جامعه از پایین حرکت میکنه و نه از بالا و توسط نخبگان. هم به این دلیل به خصوص که عاملین اون، سازمان دهندگانش، پیشبرندگانش، فعالینش تشکل‌ها و نهادها هستند، یعنی متکی هست به فعالیت جمعی و گروهی، برخلاف جریان‌ها و آلترناتیوهای راست که بر شخصیت‌ها و سلبریتی‌ها متکی هستند. تا همینجا به نظر میاد که این معنا از منشور، در واقع کلام منشور، پیام منشور جا افتاده، فهمیده شده و در شرایط سیاسی که رژیم اسلامی توسط یک خیزش توده‌ای به چالش کشیده شده و بحث آلترناتیو ها به میان اومده و آلترناتیو های راست به دست و پا افتادن تا برنامه و پلتفرم خودشون رو به عنوان خواستها و آمال کل جامعه جا بزنن، منشور مطالبات حداقلی موفق شده خودش رو به عنوان یک قطب اجتماعی، مردمی، دموکراتیک و چپ در برابر آلترناتیوهای راست از هر نوع تا حدی تثبیت کنه. ولی تثبیت منشور به عنوان پلتفرم مطالباتی چپ در برابر آلترناتیوهای راست فقط قرارگاه اول هست. به عبارت دیگه، کار این منشور
به طرح خواستها و در واقع راه و روش ارائه مطالبات منشور محدود نمیشه. به نظر من نقطه مهم در همینه، در اون چشماندازی که این منشور قرار است که در مراحل بعدی ارائه بده و اون عبارت است از بسیج نیروی مادی و اجتماعی و هماهنگی فعالیت‌های عملی در جهت مبارزه برای تحقق مطالبات این منشور. مبارزه‌ای که بر اساس شرایط موجود و حول مطالبات عینی و جاری صورت می‌گیرد. به هر حال یک بخشی اولا که یک بخشی از تشکل‌ها و نهادهای اجتماعی مستقل موجود که فعالیت‌های عملی رو در سطح جامعه پیش میبرند بیرون از این منشور قرار گرفتن و نهادهای تشکیل دهنده این منشور قطعاً فعالیت‌های مشترک و هماهنگ با این گروه از تشکل‌ها رو در برنامه دارند. به عنوان مثال میشه مثلا به تشکل‌های مختلف بازنشستگان که قبلا هم بارها فراخوان‌های مشترک دادن اشاره کرد و به خصوص در شرایطی که بازنشستگان در ایران الان درگیر یک فعالیت سراسری و مستمر اجتماعی و اعتراضی هستند، ضرورت نزدیکی و هماهنگی و اتحاد بین این تشکل‌ها مبرم‌تر از هر زمانی هست. دیگه اینکه بین نهادها و تشکل‌های مختلفی که منشور رو امضا کردن در واقع تشکیل دهنده منشور هستن و فعالیت اجتماعی مشخصی داشتن و درگیر به حساب عمل مبارزاتی هستن، هماهنگی و همکاری عملی حول مبارزات مشخص قطعا در دستور کار این منشور هست. یک نمونه یا طلایه‌ای از این هماهنگی رو امروز میشه مثلا تو فعالیت‌های اعتراضی و تظاهرات مشترک بازنشستگان و کارگران شاغل در شوش و هفت‌تپه ملاحظه کرد. منشور خیلی در حال سعی میکنم خلاصه بکنم. در حال من خواهم بگم که در واقع این منشور این ظرفیت رو داره، علاوه بر این که تا یه اندازه موفق شده که خودش رو به عنوان یک آلترناتیو چپ و اجتماعی تثبیت بکنه، یک نقش سیاسی ایفا بکنه در شرایط جاری، در این چشمانداز رو داره، این ظرفیت رو داره که بتونه مبارزات پراکنده موجود رو در یک قالب مشترک هماهنگ بکنه. یکی از مثالهاش، یکی از موارد خیلی به هر حال عینی و مشخصش مسئله مبارزه سر دستمزد، مبارزه برای دستمزد در میان معلمان، در میان کارگران شاغل، تقاضای مطالبه مستمری بازنشستگی در بین بازنشستگان چیزی است که الان فعالیتی است که جاری است و به طور مشخص وجود داره و الان حتی الان می‌بینیم که کارگران پیمانی صنایع نفت و گاز یک مبارزه گسترده سر مسئله دستمزد رو در دستور گذاشتن و پیش میبرن، شروع شده و به نظر میرسه که این میتونه باشه، منشور این ظرفیت رو داره که این مبارزات رو هماهنگ بکنه و در یک قالب مشترک گرد بیاره. به هر حال برای اینکه وقت من تمام شده فقط خلاصه میکنم در این که درسته که منشور یک آلترناتیو چپ رو در برابر آلترناتیوهای راست تونسته ارائه بکنه و در این قدم اول بسیار موفق بوده. قدم‌های بعدیش به عبارت دیگه بسیج نیرو و فراهم کردن زمینه مادی برای پیش بردن مطالبات، اجتماعی کردن مطالبات منشوره که اون هم در فضا و شرایطی انجام میگیره که متأثر از یک جنبش خیزش توده‌ای و مردمی هست. منشور در واقع میتونه به یک نیروی اجتماعی تبدیل بشه که حتی بر شرایط تحقق مطالباتش تأثیر بگذاره. من صحبت ما همینجا تموم کنم و اگر بعداً پرسشی بود در موردش بیشتر خیلی ممنون عزیز شما 9 دقیقه صحبت کردید و رفقا دارده داشته که 7 دقیقه صحبت میکنید. بعد به سوال جواب داریم.
اگر کسانی در روزگار سوال خاصی دارن در این رابطه با که جایگاه جنبش کارگری در منشور هست میتونید بنویسید و میتونید اینجا بنویسید که من از رفقا گفتم موضوع دارم. آقای رفیق رحمان حسین دلو بفرمایید. بله صدا هست. با درود به حضور پرشورتون حضار عزیز، رفقای عزیز و همچنین با درود به بینندگان و تعقیب کنندگان این برنامه. وقت 7 دقیقه‌ای و هر ثانیه‌اش یک غنیمتیه، اما من در آغاز از این وقت پر ارزش بخشش رو تقدیم میکنم به یاد اولین پیشکسوتان جنبش کارگری ایران، جنبش کارگری سازمان یافته، در رأسشون محمد دهگان و همکارانش که 120 سال قبل اولین پایه های تشکل‌های توده‌ای کارگری رو با نگرش سوسیالیستی پی ریختن. و همچنین تقدیم میکنم به یاد سلطانزاده بورشویک برجسته، رهبر اولین حزب کمونیست ایران که درست 102 سال و 10 ماه قبل در بندر انزلی اولین کنگره حزب کمونیستی رو ایجاد کردن و به ما یاد دادن از روزی که سرمایه‌داری در ایران اومد و جنبش کارگری اومد، کارگر و کمونیسم در صحنه هستن، سازمان میخوان، تحزب میخوان و هنوزم باید اینو ادامه بدیم. و اما مهمتر تقدیم میکنم به یاد اولین جانباخته جنبش کارگری ایران، حجازی، کارگر چپ تهران. نسل جوانی که نشنیدین، نسل جوان متاسفانه تحت تاثیر خاندان پهلوی، میدونین کجا اعدامش کردن؟ در سیاه‌چال‌های رضاخان رضاشاه مستبد دیکتاتور اولین قربانی جنبش کارگری گرفته شد. حجازی، کارگر سوسیالیست و کمونیست ایران. اینا به ما یاد دادن از همون روزی که سرمایه‌داری بود در ایران، کارگر و چپ و کمونیسم هم بود و کارگر و کمونیسم همون در دوره انقلاب مشروطیت مدعی قدرت بودن، زورشون نرسید، اما باید ادامه بدیم. و اما تازه حجازی که در اون دوره اعدام شد توسط رضاخان قدرت، الان گویا نوش رضا پهلوی همراه مشروطه طلبان دست راستی و از اون تنظامیستر دست در دست ناتونالی‌های فاشیست قرار اون داستان رو تکرار کنن، قرار اون زندانان رو برپا کنن، قرار دوباره کارگران سوسیالیست و کمونیست و کمونیستا به زندان نهاده بشن تا سرمایه داری رو احتال کنن، تا سود سرمایه رو بالا ببرن. باید گفتیم آقای پهلوی کور خوندید، دنیا عوض شده. از اون دوره تا به حال کارگرها و کمونیستا فضای سیاست ایران رو تغییر دادن. یه گوشش حداقل مطالبات چپ و کمونیسم اون جامعه در همین منشور مطالبات حداقلی است. همین منشور مطالبات حداقلی زیر پای تمام منشوراشون رو خالی کرد. نه تنها اون فضای چپ و چپگرانه‌ای که دوستانی هم از اشاره کردن و از درون جنبش کارگری این اومد، در این 8 ماهه در درون این خیزش انقلابی جواب رد داد به همه این ائتلاف سازی های راست، این منشور سازی های راست. اگر امروز در همین لحظه سرگمن جورجتاونشون اصلا پاشیده، شورای مدیریت گذارشون در حال همپاشیه، مرکز همکاری فدرالیستای کردستان در حال همپاشیه، جمهوری خواهان جایی ندارن، جمهوری خواهان تازه دموکرات بدونن از جنبش و خیزش انقلابی ایران خوردن، نه فقط از دیالوگ‌های ما، نه فقط از دائم جواب رد و از جامعه گرفتن. دوستان دیگه هم بهش اشاره کردن. این اون فضاست. در نتیجه ما میگیم آقای و خانمای نشسته در ائتلاف‌ها و جریانات دست راستی، این بار به طور واقعی نوبت کارگر و کمونیسم و سوسیالیسم تو جامعه ایرانه. و از این سر من قرار بود بگم رابطه این منشور با جنبش کارگری چیه. ببینید از اینجا شروع میکنم. در میان بعضی از این بحث و نقد و
ایرادهای با مورد و بی مورد و این مورد به ویژه بی موردی نمیگه. این منشور از دل مراکز اصلی قدرتمند کارگری ایران نیومد. از دل بخش زیادی از مراکز کارگری ایران هنوز حمایتش نمیکنن. متاسفم. همون موقعی که این منشور تهیه شده میباید دستاندرکارانش تلاش کنن همه بخشای مهم جنبش کارگری هم بیاد. اگه کوتاهی شده جای نقده، ولی 3-4 ماه گذشته میباید همین امروز درست مثل رضا شهابی و سعیدی ده‌ها فعال برجسته جنبش کارگریان پیام‌هاشون و حمایتاشون اینجا باشه به عنوان منشور مطالبات حداقلی در یک تناسب‌های سخت مال تشکل‌های صنفی، مال احزاب نیست. اگر این حداقل تشکل‌های صنفی اون جامعه است، به حد اکثر چپ و سوسیالیست‌ها نگاه کنید. اون حد اکثر به طور واقعی دنیای بهتری رو میسازه، به طور واقعی دنیای متفاوتی رو میسازه. و از این سر دوستان قرار بود من سر این تکم فوکوس کنم. ما وارد دوره به ویژه خطاب به جنبش کارگری و فعالین کارگری پیشرو و سوسیالیسم این بحثو دارم. همه متفقیم وارد دوره جدید سیاسی شدیم، نه الان، از دی ماه 96، از آبان ماه 98 در دل اون اعتصابات و اعتراضات بزرگ خود جنبش کارگری ایران و در رأسشون اعتصابات شکوهمند هفت‌تپه و به ویژه در خیزش انقلابی الان 8-9 ماهه گذشته دیگه به نظر من وارد یه شرایط انقلابی شدیم. اون وقت اگر قبول داریم وارد شرایط انقلابی بشیم، صورت مسئله اصلی دوره انقلابی چیه؟ جدال بر سر قدرت سیاسی. یک دقیقه تموم میکنم. جدال بر سر قدرت سیاسی. اون وقت بحثم خطاب به جنبش کارگری، فعالین کمونیست، فعال رهبران پیشرو سوسیالیستی که در داخلن، در ایرانن، در مراکز کارگریان. میدونین صورت مسئله اینه ما وارد جدال بر سر قدرت سیاسی با بورژوازی هم حاکم جمهوری اسلامی و با هم دست راستی ها شدیم. و اگر اینه با این افق باید خودمون آماده کنیم. باید جنبش کارگری و رهبرانش ملزومات رهبری و هدایت این تحول انقلابی رو به عهده بگیرن و برای اینکه این عهده رو بگیریم الان در سطح کلی میگم ملزوماتش رو باید داشته باشیم و داریم. کار 30-40 ساله زمینهای زیادی داره. 3 محور رو میخوایم. یه جنبش کارگری با افق سوسیالیستی، یه جنبش کارگری متکی به سازمان‌های توده‌ای مؤثر، یه جنبش کارگری متکی به تحزب کمونیستی هدایتگر و سازمانگر برای تعیین تکلیف با کلیت بورژوازی، برای گرفتن قدرت سیاسی. در ادامه صحبت حسن حسام میگم نه تنها آزادی، نه تنها زنده باد سوسیالیسم رو باید بگیم، به بورژوازی میگیم. استبداد و دیکتاتوری بورژوازی رو ساقط میکنیم. میخوایم حکومت کارگری و بشنوین دیکتاتوری پرولتاریا رو دوباره احیا کنیم. زنده باش. صحبت های رفیق مشورش من میتونم این صحبت از حق رو مندین سخنرانی بکنم. خیلی ممنون. شروع شو بفرم. خب رفقا منم سلام دارم. منم از سریع میرم سراغ بحثام چون در این وقت کم آدم نمیتونه خیلی چیزها رو بگه. قبل از هر چیز بگم که من موافق نیستم که جامعه ترکیب و به صورت ترکیب وجود کنه. اینی که جنبش کارگری موفق میشه، جنبش سوسیالیستی موفق میشه یا نه، این نتیجه یک مبارزه درون اون اجتماعی. بعضا هم اگه در این مبارزه جنبش کارگری متحزب و سازمانی یافته نباشه میتونه یک قدم به عقب برگرده و این یکی از اون چیزهاییه که ما باید در واقع بینیمون اینا رو به اثبات برسونیم. یعنی یه جنبش کارگری، یه جنبش سوسیالیستی در عین این که واقع بینه و باورهاش رو حفظ میکنه، میتونه همه ملزومات اون جنبش رو تشخیص بده بر اساس منافع اون موقعیتی که درش هست. الان مثلا اگه دوره اخیر رو مبنا قرار بدیم، ما میگیم سرکوب در این دوره یک ابزاریه که در کوتاه مدت میتونه جواب بده. هیچ قدرتی در جهان نبوده که همیشه بتونه بر اساس سرکوب اون جامعه رو نگه داره. شاید در یک دوره کوتاه مدت ما در جنبش‌های قبلی می‌دیدیم، مثلا جنبش ترکیان به تنهایی اعتراض می‌کرد، کارگران خاتون آباد رو به خاک و خون کشیدن.
جنبش‌های در کردستان رو به خاک و خون کشیدن، جنبش کارگران سندیکای هفت‌نفر رو به خاک و خون کشیدن و اعتراف اجباری ازشون گرفتن. ولی این دوره وقتی از سرکوب حرف میزنیم و اینه که تشخیص بدیم این شرایط مبناش چیه و ما چطور تحلیلش میکنیم و این دستگاه سرکوب رو چجوری از کار میندازیم، این وظیفه‌ایه که ما بر عهده داریم در این دوره. مثلا اینه که یک سمفونی بوده از همه اون جنبش هایی که درون اون جامعه قرار داشتن و تونستن دستگاه سرکوب حکومت رو به چالش بکشن. این یکی از اون چیزاییه که ما میتونیم برای اینه که این مطالبات درون این منشور رو به پیش ببریم باید این واقعیات رو ببینیم. من باور دارم که جنبش کارگری میتونه موتور محرکه و میتونه، چون هیچ نفعی در ستم و استثمار هیچ انسانی نداره، به یک قطبی تبدیل بشه که تمام این حلقه های جنبش هایی که درون ایران وجود داره اینا رو به هم گره بزنه، بدون اینکه تمام مبارزات رو به طبقه کارگر تقلیل بده. مبارزات برای ستم ملی، مبارزات دانشجویان، مبارزات طرفداران محیط زیست، مبارزات سایر هویت‌های جنسی که برای خودشون هویت مستقل خودشون تعریف می‌کنن و برای اینکه بتونیم اینا رو به هر حال نمایندگی بکنیم باید همون جوری که برای خودشون فکر میکنن ستم به غیر از ستم طبقاتی یکی از اشکال ستمه و باقی اشکال ستم وجود داره، اینو به رسمیت بشناسیم، این رو ببینیم. اینه که در مثلا نگاه بکنید به سوختبر بلوچستان که بیرون افتاده از زمان، از تاریخ، اینا رو ببینیم. 54% جامعه سیستان و بلوچستان روستاییه. سوختبر رو چجوری تعریف میکنیم؟ پولبر رو چجوری تعریف میکنیم؟ به نظرم در این دوره کنونی وقتی از جنبش ژینا صحبت میکنیم و این جنبش یک توازن قوایی رو به وجود میاره برای جنبش کارگری، منظور من همه همبسته بودن این جنبش‌هایی که الان حضور دارن و وظیفه جنبش کارگری اونا رو به هم گره بزنه، به شرطی که این ضرورت و این ضرورت رو بشناسه. همینجوری که الان اینجا جمع شدیم. قبل از انقلاب ژینا غیر ممکن بود همه ما اینجا بشینیم. این منشوری که الان منتشر شده با قبل از انقلاب ژینا متفاوته. ما هم میدونیم که در انقلاب ژینا مطالبات کارگری یا مطالبات منشور مطرح نبود، ولی این توازن قوا این امکان رو به کارگران داد، به جنبش سوسیالیستی داد، به پیشروان و فعالین اجتماعی داد که این منشور رو بیرون بده. برای همینم تشخیص این ضرورت و این که این توازن قوا یا این دستگاه سرکوب رو توازن قوا به هم میریزه، منظور من اینه که این جنبش ها رو آدم باید بشناسه. مثلا یک مثال از توازن قوا، اون شبی که ژینا رو در گورستان آیچی میخواستن به سازمان اطلاعات، وزارت اطلاعات میخواست جنازه رو بدزده، ولی چون هزاران نفر از شهرهای دیگه رفته بودن اونجا و این امکان رو از دستگاه سرکوب گرفته بودن، پدر ژینا اجازه نداد جنازه رو بدزده. این پشتگرمی این توازن قواست. برای همینم برای اینکه بتونیم خود این منشور رو به پیش ببریم و به یک خواست عملی توده های کارگر و زحمتکش در همه جا تبدیل بکنیم، باید این شناخت رو از دستگاه سرکوب و خنثی کردن اون رو به دست بیاریم. یک دقیقه دارم مسئله فقر رو هم اشاره بکنم. یک مسئله‌ای که جلوی جنبش کارگری رو گرفته مسئله فقره. فقر آدما رو میکشه، آدما رو منزوی میکنه، آدما رو از هم دیگه دور میکنه، آدما رو از اندیشیدن باز میداره. برای همینم به نظر من خود فعالین کارگری در این دوره به اتکا به نیروی خودشون در داخل میتونن تعاونی هایی رو به وجود بیارن که اونم در خدمت همین مبارزه مستمر و فراگیریه که در این دوره ما شاهدشیم و یک تغییر، اگه از یه دوره جدید صحبت میکنیم و از یک تغییر توازن قوا صحبت میکنیم، این صندوق ها لازمه. این تشکلایی که ازش صحبت میکنیم در دوران انقلاب، در دوران خیزش ها ضروریه و نمایندگی حداقل میلیون ها انسان رو میکنن. این یکی از اون الزامات اون دور است.
من صحبت دارم ولی فکر میکنم وقتم تموم شده، برای همینم تموم کنم. ممنون که صحبت‌های بسیار زیبا گوش دادیم. همونطور که همه می‌دونید ببینید جلوی تحلیل و بحث بیشتر کردن تبلیغی تشویقی صحبت رو تحلیل، ولی خب به هر صورت مسائل بسیار مهمی هم مطرح شده، سوالات هم داریم و سوالات بسیار شده. امیدوارم که بتونید وقتی که باقی مونده به این سوالات هم پاسخ بدید. رفیق بندرا شما گفتید 1 دقیقه میخواید صحبت بکنید، اگه بیشتر از 1 دقیقه باشه ما قطع میکنیم. بیاید لطفا صحبت بندرا کجایی؟ بفرمایید. من تقریبا همه رو زمان این سوال حساب نکرد گفته اینجا بشینی؟ کجا بشینم؟ اینجا میتونی بشینی. من میکروفون رو بهتون بله این سوال منه. کمتر از دیگه صحبت میکنم. فقط میخوام این مبارزات رو یه خورده عقب بکشم. من 46 کارگر کارخونه جنرال موتور بودم، یعنی شرکت صاحب جیپ آریا شاهین، یادتونه دیگه ها. ما برای 125 ممکنه این دوستان بدونن چیه، برای 125 بارها کتک خورد، بارها ژاندارمری ریخت سر ما، کتک بودن. اون موقع کارگر صنعتی نبود، اینها مجبور بودن کار 8 ساعت رو 12 ساعت از ما کار بکشن و یا شبها اضافه کاری بکنیم. 125 رو ما پرداخت نمی کردن. بعد از اعتصابات همه ما رو بیرون کردن به سلامتی. کجا؟ 46 یادتون باشه به سلامتی. 1 دقیقه شد؟ آره؟ وقت دارم بازیم. ببینید سوالی که ما داریم، من سوالا رو میکنم و امیدوارم که بتونیم به همه این سوالا پاسخ بدیم. اولین سوالی که مطرح شده، یه سوال دیگه داریم، دیگه بحث دیگه وقت میکنیم. ببینید سوال شده که هر کدوم از رفقا که میخواد این سوال پاسخ بدن پاسخ بدن. آیا به نظر شما به خاطر مرحله انقلابی بعد از انتشار موفق منشور منشور حداقلی لازم نیست که با اتحاد همبستگی و ادامه مبارزات مشترک به سرعت به سوی تدوین منشور حداکثری برود؟ سوال از حسن حسن مناشوری. بله با اجازه من شروع میکنم. ببینید منشور حداکثری مال کمونیستا من فکر کنم وجود داره. احزاب چپ، احزاب کمونیست هر کدوم برنامه‌های خودشونو دارن و اون به نظرم به اون معنا منشور حداکثریه. من از جمله جانب یه جریان کمونیستی یا حزب کمونیست کارگری ایران حکمتی یه برنامه دنیای بهتری داریم. خیلی دوستان احتمالاً خوندن. از نظر خودمون یه منشور حداکثریه. اما هنوز سوال دوستمون یه مسئله داره. یه منشوری باشه، حداکثری هم باشه، ولی مورد توافق طیف‌های مختلف هم باشه. حتی در اون سطح مثلا 6 جریان چپ و کمونیست ما در کنفرانس استکهلم یه منشوری رو ارائه کردیم به طور واقعی به درجه بویژه برای سرنگونی انقلابی جمهوری اسلامی یه منشور حد اکثرتر از اون منشور حداقلی تشکل‌های صنفی در داخل ما میبایستم اینجوری باشه. اینجا ما بله تمومه. بله در نتیجه من فکر کنم با وجود اون بعد از این اگر این همگرایی ها بیشتر بشه در میان جریانات چپ و کمونیست، همین الان 7 جریان چپ و کمونیست همکاری دارن، به هر حال یه منشور توافق شده حد اکثری تری داشته باشن با استفاده از این برنامه. من مخالفش نیستم اما الان مقطعش نیست. چرا؟ من فکر کنم الان 3 ماه حدوداً از این منشور گذشته و این اولین همایش در حمایت انجام میشه.
خود اون تشکل‌ها الان به طرف اول می روز جهانی کارگر میریم، نمیدونم عکس العمل بعدیشون چیه. خود این منشور باید جان داد. این نظر شخصی منه. فعلا انواع منشورها رو هی منتشر کردن و بحث کردن و هیچ یکی هم جا نیافتاده و تثبیت نشده به یه جنگ منشورها و رقابت منشورها تبدیل میشه. الان وقتش نیست، اما میتونه در آینده در میان نیروهای چپ و کمونیسم موضوعیت داشته باشه و برایش کار بشه. خیلی ممنونم. امیدوارم که پاسخ داده باشه. ببینید یکی از سوالاتی که من دوست داشتم جواب بدم بعد به رفقام میرسم. سوال شده که چرا همه میگن ما انتقاد داریم. قضایی ما در خارج کشور چیه؟ هدف این منشور این بوده که احزاب و چپ‌ها رو با هم متحد بکنه. این سوالا رو خلاصه من اینجا مطرح کردم. سارا شما قسمت اول میتونید بگید چرا همه میگوین ما انتقاد داریم به این منشور؟ من نمیدونم چرا همه میگن. من نمیگم. من اصلا قصدم این نبود. من وقتی اشاره کردم به این که علیرغم انتقاداتی که بهش هست یا نیست وارد باشه یا نباشه، یه کلیتی داره این منشور. من خودم شخصا فکر میکنم که مطالبه رو همیشه میشه بهتر کرد، همیشه میشه کیفیت و کمیتش رو بالا برد، همیشه میشه کاملتر کرد. بحث من بر سر مبارزه برای به وجود آوردن شرایطی بود که این مطالبات بتونه عملیاتی بشه. یعنی در واقع مبارزه برای اجتماعی کردن این مطالبات، نه خود مطالبات. من منظورم این بود وقتی از مرحله بعدی، از گام بعدی صحبت کردم، منظورم این بود که منشور این ظرفیت رو داره با توجه به تشکل‌هایی که تشکیلش دادن که هر کدوم بالاخره در زمینه بازنشستگان، معلمان، شاغلان، کارگران صنایع نفت امکانش رو دارن، ظرفیت و تواناییش رو دارن که این مبارزاتی رو که قبل از این منشور هم جریان داشته و الان هم در یک شرایط و یک فضای سیاسی ناشی از یک مبارزه انقلابی تشدید شده، بتونه این مبارزات رو تو یک ظرف هماهنگ کنه، همگام کنه و یک وحدت مبارزاتی حداقل حول یک تم مثل دستمزد به وجود بیاره و اینه که شرایط اجتماعی رو متحول میکنه. من حرفم این بود، ولی این ابدا منظورم این نبود و اگر خب بد بیان شده باید اصلاحش کنم. منظور اصلا این نبود که مطالبات کمه، نمیدونم ناقصه. من حداقل اینو نگفتم. خیلی ممنون. یه سوال دیگه هست که من دوست دارم اینو جواب بدم. وظایف ما در خارج کشور چیه؟ میخوام چیکار بکنیم؟ بالاخره منشوری اومده و باید از دو زاویه بهش نگاه کرد. یعنی که در اینجا هم یکی این که در ایران چه کار میکنن، بحث جداگانه یا به خودشون باید بسپاریم اینا رام بعدی چیه؟ اینا بحث دارم میکنن، من مطمئنم سر این بحث میکنم، وگرنه منشور کاغذپاره نیست، نمیتونه باشه، باید پایش رو زمین باشه. بعد فردا فراخوان مردم بیان تو خیابون دیگه. این در سطح داخل کشور من فکر کنم چشم‌اندازی که بسیاری از فعالین دارن. اما در خارج کشور من میخوام فقط یه مثال بزنم، نه که ما خیلی کار پراهمیت انجام دادیم در لندن. کمیته ایرانی، کمیته همبستگی با جنبش کارگری ایران که شامل جان مکدونالد هست از حزب کارگر و دو تا اتحادیه RMT، اتحادیه کشتیرانی قطارها و اتحادیه TCX، اتحادیه خدمات عمومی انگلیس هست. مصوبه اینو تصویب کردیم که در این مصوبه قرار شده که این منشور به انگلیسی در استیت در اول ماه به عنوان پرچم مبارزاتی حداقل بخشی از کارگرای انگلیس اونجا خونده میشه. خب ما اگه بتونیم همین کارو در کشورهای دیگه بکنیم، یعنی کارگران متحدین با کارگران هستن، انسان‌های شریف در خارج کشور، وظیفه‌مون هم هست این منشور رو اونجایی که میتونیم با فعالیت کارگری، اتحادیه‌ها، رسانه‌ها، هر جا که میشه اینا پروموت باشه، هر جا که میشه اینو مطرح کرد این کارو حتما بکنید. این اون وظیفه‌ایه که من به نظرم میرسه. حتما میدونم شما خیلی ایده های بهتری از من دارید.
شورش جان میتونم این تکمیل کنم به عنوان یه اطلاعات. در فرانسه هم یک کلکتیو بین سندیکایی هست متشکل از 5 اتحادیه بزرگ که در رابطه با پشتیبانی و حمایت از مبارزات کارگران اینا فعالیت میکنه. این منشور به فرانسه ترجمه شده، این اتحادیه‌ها امضا کردن. 5 اتحادیه بزرگ فرانسه این منشور رو امضا کرده و بیش از 400 فعال اتحادیه هم شخصا این منشور رو در سرتاسر جهان امضا کردن. یعنی یک تریبونی در یک سایت چپ پخش شده که بیش از 400 فعال اتحادیه‌ای و چپ در سرتاسر جهان امضاش کردن. تشکر از سوال عزیز. یه سوال هست که شورش علاقه دارم به این سوال جواب بدن. برخی نوشتن که آیا واقعا هدف این منشوری بوده که چپ‌ها رو جمع بکنه، احزاب چپ و کمونیست رو هم جمع بکنه؟ این بوده که شما اینجا جمع شدید؟ اینو رفیقمون شورش میخواد پاسخ بده. خب معلومه که هدف این منشور از اون درون اون جامعه، یعنی درک این ضرورت که تمام جنبش‌هایی که وجود داره و این تناقضاتی که درون این جامعه وجود داره، مثلا شما اگه در فرودبندی نگاه بکنید از جنبش دانشجویان، رفع تبعیض علیه اقلیت‌های جنسی یا هویت‌های جنسی، ستم بر زنان، مبارزه طبقاتی، از همه اینا حرف زده. یعنی نگاه بکنید یک گفتمانی درون کل فضای بخصوص رسانه غالب و پروغرب حاکم بود که مثلا اگه فقط از بالای سر این مردم امکان داره آلترناتیو مطرح بشه، از پایین و تشکل‌های درون این جامعه که سالها فعالینش زندان رفتن، شکنجه شدن، شلاق خوردن، توان این رو ندارن که از پایین خودشون رو سازمان بدن، مطالبات خودشون رو مطرح بکنن، این رو مکتوب بکنن و دنبال متحدای خودشون بگردن. در نتیجه این درک این ضرورت مبنای این بود که این منشور منتشر بشه و در هر صورتی، در هر تغییر و تحولی، این مبنای اون مطالبات حداقلی طبقه کارگر و جنبش‌های پیشروه. و اگر این ضرورت، من الان در صحبتام گفتم، اگر یک سال قبل همچین تجمعی غیر امکان پذیر بود، ولی خود این تغییر توازن قوا و این درک طبقاتی و تاریخی از این مبارزات ما رو دور هم جمع کرده علیرغم همه اختلافاتمون. و اگر یکی از اون نتایج خوب همین منشور این جمع شدن ما و نهایتاً افراد مستقل و احزاب سیاسی دور هم دیگه است. مهمه رفیق ما حوالتاری مطرح کردن و واقعا این یه مسئله که ما باید توش فکر بکنیم و مسئله اساسی و مهم. در فرهنگ سخنوری در میان کارگران حتی خیلی مردم وقتی میگویند کارگران و حقوقشان و تشکل‌های کارگری یا اعتراضات کارگری، انگار که منظورشون مردم هست، مردم حتی ما در حرفا حتی ما کارگران فعال هم کم می‌بینیم. منظورش فکر کارگران زن که از نقش زنان یا نقش زنان میگویند، حتی برایشون سوال می‌شود که چرا زنان کارگر در صفوف وسیع نیستند، چرا در تشکل‌ها نماینده ندارند یا نماینده زنان آنقدر انگشت شمار است. این یک فرمود برگشت بزرگی که بخشید این گپ یا این خلط، این گپ منظورش فاصله یا خلط را کارگران فعال چگونه میتونن پر کنن؟ چطور میتونن تناسب را در برابر یا نزدیکی به برابر مطرح کنن؟ اجازه بدید سارا میخواد پاسخ بده، ولی قبل از پاسخ شما من دوست یه نکته اینجا مطرح کنم و این یکی میتونه از دلایلی باشه که به هر صورت باید این فاکت هم در نظر بگیریم. ببینید که مشارکت زنان در اقتصاد ایران یکی از نکاتی که باید دقت بکنیم. ما خودمون مؤثر نداریم. این حاکمیت
حاکمیت سرمایه‌داری نگاه کنید به نرخ مشارکت زنان در اقتصاد اینا در مقایسه با مردان. نرخ مشارکت زنان 3 برابر کوچکتر از این بحث از همون روزنامه‌های خودشونه، حاکمیت میگه 3 برابر کوچکتر از نرخ مشارکت مردان در اقتصاده. ببینید وقتی اعتصاب 7 صفحه میشه، وقتی اعتصاب کارخونه فولاد میشه 90% من نمیدونم بیشتر از اون مرد هستن دیگه. خب ما نمیتونیم زنان رو به زور بگیم خب چرا میشکنن. این بحث جداگانه ایه که زنان رو چگونه در این اعتصابات اعتراضات باید این کارگران بیارن، خانواده ها رو بیارن. این بحث جداگانه ایه، ولی یکی از فاکتورها، یکی از معیارهایی که باشه وقتی تمام اساس بوده این هست که نرخ مشارکتشون پایینه. من دیگه این ادامه نمیدم. سارا جان خیلی خلاصه بگید چون ما اخطار دادن که ما خیلی حرف زدیم. بله ما خیلی حرف زدیم. این واقعیت رو اشاره کردم بهش. یه چیز دیگه هم اینه که زنان کارگر در ایران بیشتر در بخش غیر رسمی شاغلن، بخش غیر رسمی بیشتر در کنج خونه ها و قطع کاری مشغولن، جایی که امکان تشکل و کار تشکیلاتی و اتحادیه صنفی یا غیره وجود نداره. یه بخش بسیار کوچکی هم در کارخونه ها کار میکنن، در کارخونه های کم جمعیت و بله من حتما به زنان خانه‌دار هم برمیگردم. من فعلا در مورد زنان شاغل صحبت میکنیم چون داشتیم در مورد تشکلات کارگری صحبت میکنیم. من فکر میکنم که برای به هر حال رفع این کمبود و برای جبران یه همچین خسرانی لازم هست که زنان شاغل در کارگاه‌ها و کارخانه‌های کوچک به یک تشکل مستقل زنان به عبارت دیگه در محل کار فکر کرد. یعنی واقعا این امر جنبش کارگری در ایران باید باشه، نه تنها امر جنبش زنان بلکه امر جنبش کارگریه، برای که مبارزات زنان کارگر، مشارکت زنان کارگر در جنبش کارگری امر جنبش کارگری و حتما فکر میکنم که این یک کمبودی که به این وسیله باید جبرانش کرد. تشکل مستقل زنان. خیلی ممنون. از طرف دیگه بله برای زنان چون یه سوالی هم در مورد زنان خانه‌دار شده حتما اینجوری من فکر کنم تشکلات محلات، تشکل در محلات کارگری جواب این کمبود رو هم میده در واقع. یعنی ظرفیه برای تشکل زنان خانه‌دار که قطعا جزو زنان کارگر هستن در ایران و همچنین زنان کارگری که در بخش غیر رسمی به قطع کاری در خونه‌ها اشتغال می‌کنند. زنان بابا در صف مقدم انقلابن، زنان دارن انقلاب می‌کنن. سوال نکنید. ببخشید ما وقت نداریم. فقط یک دقیقه. یک دقیقه فقط. رفقا یک دقیقه من پیشنهاده و سوالات خیلی زیاده. اتفاقا بر اساس این مجموعه سوالاتی که اومده و من فرصت نکردیم جواب بدیم، رفیق ستار، رفقای حاضر، من یه پیشنهاد دارم. در آینده نزدیک یک کنفرانس یا یک سمینار خاص و کارشناسانه جنبش کارگری رو بذاریم. همین بحثا، همین کنجکاوی‌ها، همین سوالاتی که الان بخشن پاسخ نگرفت، اینو لازم داره. بله گفتم من میگم کارشناسان جنبش کارگری زن و مرد به هر حال من فکر کنم یک کنفرانس اینجوری و یه نکته الان در یه هفته مونده به اول می انتظارم از اون 20 تشکل سندیکای واحد الان حمایت کرده، یه نهادی و من میشناسم بین فعالین کارگری و شورای و خیلی جای دیگه حمایت کردن در داخل. انتظار اینه یه قطعنامه سراسری کارگری در اول می به عنوان ادعانامه طبقه کارگری ایران و جنبش کارگری در اول ماه امسال تصویب بشه. این انتظار ماست. باور بکنید که امسال اول ماه در ایران بهترین اول ماه خواهد بود. باید یک فرصتی برای سوال جواب همیشه باشه و یک گفتمان بین کسایی که میدونم ولی میگه نه حدل ما نشه ما چرا؟ اوکی حتما اوکی
همراهان گرامی، امروز در سالن کمک‌های مالی جمع‌آوری شده که از شما عزیزان واقعاً سپاسگزاریم و لازم دانستیم که آن را مطرح کنیم و مبلغا رو ارائه دهیم. $2235 یورو، 120 دلار، 10 پوند انگلیس. از طرف خود و کمیته برگزاری همایش از شما تک تک عزیزانی که این کمک مالی رو جمع آوری کردید سپاسگزاریم. پیام رادیو پیام کانادا به حمایش کلن در حمایت از منشور مطالبات حداقلی تشکل‌های مستقل صنفی مدنی در ایران. بحث‌ها و نقدهای زیادی پیرامون این منشور از طرف موافقان و مخالفان آن در این مدت کوتاه بعد از انتشارش صورت گرفته است. این منشور در واقع توافق حداقلی بود بین چندین تشکل برای پاسخگویی به نیازهای جامعه. از مهمترین وجه‌های آن پاسخگویی به نیازهای جامعه از پایین بود، آن هم در زمانی که اپوزیسیون راست تمام تلاش خود را برای دور زدن، تحاسب و سوار شدن بر انقلاب ژینا به کار گرفته بود. وجه مهم دیگر این منشور پاسخگویی به معضلات و طرح مطالبات آن از طرف فعالین داخل بود. هرچند این مطالبات می توانست در ابعاد وسیع‌تر و یا اهداف روشن‌تری طرح گردد، ولی بنا به شرایط امنیتی و سرکوب وحشیانه رژیم و همچنین رنگارنگ بودن این جمع، طرح این حداقل‌ها در همین اندازه هم یک شاهکار بود. این منشور توانست در حد خود دریچه دیگری را در بستر سیاسی ایران باز نماید و نهایتاً وجه دیگر آن زمان انتشار آن بود. این منشور زمانی منتشر شد که راست جامعه با ترتیب دادن کنفرانس‌ها و ملاقات‌های از بالا با سیاستمداران تلاش می‌کرد خود را نماینده و وکیل جامعه معرفی نماید. این منشور پرونده آنها را بست و کنار گذاشت. بارها از طرف منتقدین و جریانات سکت و محفلیستی مطرح می شود که طبقه کارگر باید به آگاهی رسیده و حزب خود را تشکیل دهد. دوستان، جامعه به این بلوغ و آگاهی رسیده است که از درون آن امثال این منشورها بیرون می آید. برای همین به جای عقبگر و تخته باید به آنان یاری رساند. این منشور از دل و برآورد انقلاب ژینا سر بیرون آورده است و تا به اینجا هم پیروز شده. این منشور بر دوش لایه‌های پایینی جامعه توانست جریانات راست را عقب رانده و منزوی کند. این منشور چپ لایه و متوسط خرد بورژوا را هم ایزوله و کنار گذاشت. این منشور توانست نیرو و امید را به بدنه چپ جامعه وارد و به آن امید بخشد. نمونه آن همین همایش است که حمایت نزدیک به 80 جریان و تشکل و حمایت بیش از 1200 نفر را با خود همراه داشته است. این منشور کار خود را به پایان رساند. از اینجا به بعد وظیفه کمونیست‌ها و نیروهای چپ و مترقی است که ادامه کار منشور را تداوم بخشند. موفقیت این حرکت باید در تداوم آن باشد. باید بتوان اعتراضات جاری را هدایت و نقش آلترناتیو را بر عهده گرفت. صرف طرح برنامه حداقلی کافی نیست. باید روی حد اکثرها رفت و برای آن سازماندهی کرد. اینجاست که وظیفه تشکل‌ها و سازمان‌های چپ و کمونیست مشخص می‌گردد. وظیفه منافع و مصالح تشکیلاتی خود را بتوانند وظیفه تاریخی خود را در چنین برهه زمانی ادا نمایند. این کاری است بس خطیر و دشوار ولی شدنی. اگر جریان و جریاناتی هدفی بجز کسب قدرت سیاسی را در دستور خود داشته باشند، به محفل و گروه کوچک و دست و پا بسته ای سقوط خواهند کرد و یا در نهایت خوششانسی به یک اپوزیسیون خوب و رادیکال تبدیل خواهند شد. زن، زندگی، آزادی، زنده باد انقلاب. رادیو پیام کانادا، 22 آوریل 2023.
حضار گرامی، ما جدا از پیام هایی که قبلا در کانال ها و شبکه های اجتماعی در دفاع از این همایش پخش شده و پیام های جدیدی را امروز دریافت کرده ایم که متاسفانه به دلیل پر بودن برنامه امکان قرائت آنها را نداریم. پیام هایی که به دست ما رسیده اسمهاشون رو میخونیم. حزب رنجبران ایران، یکسانی برای اتحاد نیروهای چپ و کمونیست کردستان، انجمن دفاع از زندانیان سیاسی و عقیدتی ایران پاریس، علی نجاتی فعال کارگری، رادیو آوای زن، اتحاد بلوک متحد سوسیالیستی و تلاشگران اتحاد کمونیست ها و چپ های انقلابی. یه رو پاوزه داریم، لطفاً سر وقت برگردین به سالن که بتونیم ادامه حمایش رو به پیش ببریم. حاضرین گرامی، لطفاً یک لحظه لطفاً حاضرین گرامی لطفاً گوش کنید. یکی از مهمانان گرامی متاسفانه کیفشو گم کرده، پولش مبلغ 420 یورو به همراهان انتظامات گفته و حالا ما از شما میخوام اگه کسی این پولو پیدا کرده لطفاً تحویل کمیته برگزاری بده. با سپاس. کارگریم پرداخته در کوره رنج و مشقت، قدرت عظیم تاریخ ساز ماییم دریای توفنده کار. سوسیالیسم افق آرزوهای من، افق آرزوها و طلیعه روشنی فردا. شپولی لافاوی یار من دریای خروشکار، شپولی لافاوی یار من دریای خروشکار. سوسیالیسم اسوی آواد، اسوی آواد تو روش آواد. سوسیالیسم اسوی آواد، اسوی آواد تو روش آواد. چرخی روزگار سورنین تو یادادی چرخش چرخ جان از ماست، بذر آزادی را ما می‌کاریم. نه فقط اینجا، در همه جهان برمی افرازیم پرچم انقلاب من را. سوسیالیسم افق آرزوهای من، افق آرزوها و طلیعه روشنی فردا. نوید می‌دهیم، نوید سرخ، در تمامی کارگاه‌های دور و نزدیک آتش خود را برافروزیم، ریشه ظلم و بیداد را برکنیم، خورشید دربند را رها کنیم. دسترنج من از آن ماست، جهان از آن ماست. سوسیالیسم افق آرزوهای من، افق آرزوها و طلیعه روشنی فردا.
روش باش هار لاوین لم سمیناری امرودا چه بس وقسیک لسر کشه کالبران و سوخت بران کرا که بگشتی لکومالگاد دیاره. ام کاتی او بینرانیشتم باش دیاره ام همایشه بگشتی با پشتیوانی بولا منشوری هدیه قلی مطالباتی بڵاو کراوە کە لایەن تەشەکل سنفی و مەدەنیەکانی ناوخۆوە بڵاو کرا بۆ لە گەرمەی شۆڕشی ژینادا. دیار ئەم شۆڕشە و ئەم منشورە بە دوای دەبڵاوکردنەوەی بە جۆرێک لە جۆرەکان وەرچەرخانێکی مێژووی بوو بە پێوەی کە بەگشتی ڕادیکاڵ بوون و پێشڕەوبوونی ئەم منشورە زۆر جێگەی باس بووە بۆ هۆیەوەی کە پشتیوانی یەکجار بەرین و گەورە بە دوای خۆیدا بهێنێت بە تایبەتی لەلایەن هێزە چەپ و پێشکەوتو خوازەکانەوە و بە پێی مێژووی دیارە بە پێی مێژووی تایبەتی جوغرافیای ئێران و بە پێی فرەنەتەوە بوونی ئەم جوغرافیایە و پێوەی کە ئەم منشورە دەتوانین بڵین وەکو یەکەم منشورێکی مافخوازانە بۆ تا ئێستا کە لە جیاتی وشەی قەوم یا خێڵ دانی بە نەتەوە بەبوونی نەتەوەی جیاواز بە سەربەخۆ لە ناو جوگرافیای ئێراندا ناوە و فرێنەتەوە بوونی ئێران لە چوارچێوەیەدا قبول کردووە بە ڕەسمیەت ناسیوە ئەمە هەنگایەکی گرنگ بوو لەو بوارەوە. دیارە بەهۆی ئەو سەمە مێژوویەی کە لە درێژەی پرۆسەی دەوڵەت نەتەوە سازی و گەشەی سەرمایەدارانە لە ئێراندا لە یەکسەدەی ڕابردوودا بوونی بووە جیاوازیەک یەکجار گەورە درزێک یەکجار گەورە لە نێوان ناوەند و پەراوێز لە جوگرافیای ئێراندا دروست بووە کە هەر ئەمە بۆتە هۆی ئەوەی کە ئێمە لە تەواوی ئەو ساڵانەدا بینومانە کە پەراوێز و ناوچەکانی تایبەت وەکو کوردستان وەکو بەلوچستان لە زۆر ڕووە و بەداخۆ دواکەوتون لە زۆربەی بوارەکانی سیاسی ئابووری فەرهەنگیەوە بەداخۆ دواکەوتون و ئەمە گەلێک دیاردەی بەداخۆ دڵتەزێنی بە دوای خۆیدا هێناوە هیچ لەوانە کۆڵبەری و سوختبەری لە بەلوچستان و کۆڵبەری لە کوردستان بووە دیارە دۆخی گشتی کۆڵبەران لە کوردستاندا دەتوان بڵێن وێنەیەکی تەواو و ئاوێنەیەکی باڵا نوێنە لەو دۆخە یەکجار کارە سازباری کە لە ناوچاندا بوونی هەیە و بوونی هەبووە هەر بۆی لەم هەمایشەشدا وەکو پشتیوانیەک بۆ ئەو جەماوەرە بەرینەی کە بەداخەوە لەم سەمانە بەدەزم سەمانەوە دەناڵێنن و بوونەتە قوربانی مێژوویەکی درێژ لە دواکەوت و ڕاگرتن لە تەبعیز و جیاوازی خستن لە نێوان مەرکەز و لە نێوان ناوەند و پەراوێزدا ئێمە دیاردەیەکی وەکو کۆڵبەری دەبینین و لێرەدا پشتیوانی و باس کرا لەسەر ئەم دیاردانە باس لەوە کرا کە ئەمانە بۆتە هۆیەوەی کە بەگشتی کەشی سیاسی و کەشی ئابووری و فەرهەنگی ناوچوانە جیاوازی تایبەتی خۆی هەبێت هەر ئەمە بۆتە هۆی ئەوەی کە لەگەڵەوەشدا بە جۆرێک لە جۆرەکان جۆرە لە فەرهەنگی بەرخۆدان و خۆڕاگری تایبەتیشی فەرهەنگێکی سیاسی تایبەتشی لەم ناوچاندا دروست کردووە پێم وایە ئەگەرچی کۆڵبەری و سوختبەری لەوانێت دیاردەیەکی یەکجار دڵتەزێن بن وەکو نمونەیەک لە قوربانی بوون لە ئەنجامی جیاواز خستن و پەراوێز خستن لەلایەن دەوڵەتانی ناوەندیەوە بەڵام هاوکات جۆرێک خۆڕاگری ئەم خەڵکەش نیشان دەدا بۆمانەوە و بۆ تەئکیدکردن لەسەر ژیان و جۆرێک لە ڕاستیدا لاساری نواندنە بە تەواوی دەوڵەتە ناوەندیانەی کە لە یەکسەدەی ڕابردوودا لە ئێراندا بوونیان هەبووە بۆ ئەوەی کە ئەم خەڵکە خۆڕاگری بکەن و بوەستنەوە لە هەموو ئیمکانەکان کەڵک وەربگرن بۆی کە خۆیان بژن ئەگەرچی بەداخەوە ئەمە ژیانێک نەشایستی مرۆڤ بێت ئەمە ژیانێک نییە کە ئێمە بتوانین وەکو ژیانێکی ئینسانی ناوی لێ ببین بۆ ئەم پێم وایە باسکردن لەم دیاردانە وەکو ئەزمموی ژیاوی ئەم خەڵکە گرنگی تایبەتێکە خۆشبەختانە لێردا ڕەنگی دایەوە و لە پەنا ئەوەشدا ستەمی نەتەوایەتی وەک بابەتێک یەکجار گرنگ لە جوغرافیای ئێراندا کە پێم وایە لە جوغرافیای ئێراندا کە دەبێت کاری لەسەر بکرێت و بە تایبەتی مافی دیاریکردنی چارەنووس لە درێژەی ئەودا پێم وایە مافێک یەکجار سیاسی گرنگ تأکیدی لەسەر بکرێتەوە زیاتر ئاوری لە بدرێتەوە کە خۆشبەختانە لێرەدا ئەم کراوەیە بەڕووی ئەم بابەتدا دەبینرێ خۆش بێ سپاست دەکەم.
ڕۆژ باش کاک ئەحمەدی ساڵحی هیوادارم کاتێکی باشتان هەبێ لێکدانەوەتان لەسەر کۆبوونەوە و سمیناری ئەمڕۆ چی بوو؟ زۆر سپاس بۆ ئێوە و بۆ تەلەڤیزیۆنی کۆمەڵە. هەمایشێک کە ئەوڕۆ بەڕێوە چوو لە واقعدا بە نەزەری من هەمایشێکی پڕدەستکەوت بوو، هەمایشێکی گەورە و بەهێز بوو، هەرچەند انتظار دەچوو کە بەهێزتریش بێ با تەوەجۆ بۆی کە جەریاناتی چەپ هێزە سیاسیەکانی چەپ لە ئەوروپا زۆر لەوە بەهێزترن و لە حینی حاڵدا تەوەقوحی ئەوەی کە با تەوەجۆ بەوەی کە ئەو جنبشێکە کە هەموو شعارەکانی شعاری چەپە، ئەو منشورەی کە هاتووە و ئێمە لێرە پشتیوانی دەکەین منشورێکی حەدی ئەقەلیە کە لە ناو جنبشی کرێکاری و جنبشە مەدەنیەکانی ئێرانەوە هاتووە و باعیز بۆ کە ئێمە لێرە کۆکاتەوە. لە نەزەر منەوە باوەجودی هەموو ئەو نەقوتە قووەتانەی بەڵام انتظار ئەوە بوو کە ئەو هەمایشانە زۆر زووتر لەوە بەڕێوە چووبان، زۆر زووتر لەوە جێبەجێ بووبان. ئێمە هەموو ئەو هێزە سیاسیانەی کە لێرەین منشوری حەدی ئەکسەریمان هەن، بەڵام بەداخەوە ئەو منشورە حەدی ئەکسەریانە نەتەنیا نەیتوانیوە کۆمان کاتەوە بەڵکو باعیز بووە کە تیکە تیکەمان کە لێکمان دوور خاتەوە، بەڵام شرایطەکە ئێستێوا ئیجاب دەکا کە ئەو منشورە باوەجودی ئەوەی حەدی ئەقەلیە ئێمەی کۆ کردوتەوە. خۆی ئەوە لە خۆیدا دەستکەوتێکی گەورەیە، زۆر ئەرزشمەندە، بەڵام لە هەمووی مهمتر ئەوەیە کە ئەو نەوع حیمایشانە ئەو نەوع سمینار و کۆبوونەوانە ئیدامان هەبێ، یعنی ئەوە یەکەم و ئاخری نەبێ، ینی بەردەوام بێ و ئەو منشورانە کە لێرە هەن و لە ناوەوە هەندێکیان گرێدا و سەریەکیان خاتەوە و ئەو تەئسیراتی کە دەبێت لە یەکتری وەرگین زیاتری کە و ئەو جنبشە لە ناوەوە ڕاستە، ینی هەموو شتێک لەوێ ڕقم دێدەدرێ و جێبەجێ دەبێت، بەڵام حتمەن تەئسیری هەیە یەکگرتووی و پێکەوەبوونی هێزە سیاسیەکانیش لێرە. بۆیە من ئومیدوارم کە لەوە بەدواوە ئەو نەوع هەمایشانە زۆر بن و بەهێزتر بن، هیچ ڕێگایەکی کە غێر ئەز ئەوەمان نییە. ئەگەر هێزە چەپ و سۆسیالیستەکان متحد نەبن، بەیەکەوە نەبن، ئیتر هەرکەس باری خۆی هەڵا بڵێ دەست لەوە هەڵ نەگرن، دەست لە سیکتاریزم هەڵ نەگرن، ناتوانێت تەئسیری هەبێ لەسەر جنبشەکانی ناوەوەش. وەختی دەڵێن تەئسیریان هەیە لەسەر یەکتر، یعنی ئەوە، یعنی ئەو هێزانە متحد بن بۆی کە ئەو هێز و تەشەکل و سازمانەی کە لە ناوەوەش هەن ئێمە انتظارمان لیان هەیە و شۆڕشەکەمان لێگرێ دراوە پێکەوە، یعنی متحدن و بەهێز بن و بەشکم بتوانین لەسەرکەوتن نزیکی بین. دەستان خۆش پێ سپاست دەکەم.
انتظامات همایش لطفاً کجا هستید؟ انتظامات این رفقا رو میخونم، لطفاً برای ارائه بحثاشون تشریف بیارن. در این بحث
تکراری تمام؟ اوکی. همراهان گرامی خسته نباشید. اینک نوبت به پانل دادخواهی رسیده. من اشاره به اسامی نامهاشون میکنم، لطفاً برای ارائه بحثاشون تشریف بیارن. پژاره حیدری، مرسد قائدی، علی دماوندی، جلال سعیدی، لطفاً تشریف بیارید. باشه. که حضور انسان آبادان نیست. 30 فروردین 1354 بود. بیژن جزنی، حسن ضیاظریفی، محمد چوپانزاده، عباس سورکی، احمد جلیل‌افشار، سعید کلانتری، عزیز جان سرمدی، مصطفی جوان خوشدل، کاظم زنانباری. ثابتی مرد شماره 2 ساواک که امروز در سامانه های سلطنت فریاد نگاه موزیانی خودش رو به جوانانی که انقلاب ژینایی رو برپا کردند می گفت بیژن و یارانش رو در تپه های اوین به تیر بستند. ما رو پرتاب میکنه به 67، همان گونه که هزاران زندانی سیاسی رو به خاورانهای ایران پرتاب کرد. آنجا که منشور مطالباتی کارگران ایران میگه 100 سال استبداد، این گونه ما ویرانهای کنونی رو ناشی از ویرانهایی میبینیم که غیاب انسانی بود در سال 1354 فروردینی که 30 فروردین بود، 2 روز پیش. امروز از خاوران میگوییم، امروز از خاورانی میگیم که دیروز خانواده‌های خاوران با کیف‌های پوشیده از گل‌های خشک و قرمز گلباران کردند خاوران ما رو. خاورانی که نه فقط 54، نه فقط 100 سال اخیر، همه این زمانها رو برای ما به یاد میاره. دادخواهی. پنل امروز تنها دادخواهی اعدام شدگان جانباختگان نیست. پنل تمام مبارزاتی است که برای دادخواهی، برای عدل، برابری، زن، زندگی، آزادی چرخیده. پنل امروز رو با 3 عزیز شروع میکنیم: مرسد قائدی، جلال سعیدی و پژاره حیدری. در ایران تریبونال من با خانوادم آشنا شدم.
خانواده‌ای از خاوران در روز پایانی دادگاه لاهه، موقعی که بچه‌ها ندای پایان محکومیت حکومت اسلامی رو به جرم جنایت علیه بشریت بسته بودند، شهره قنبری که عکس عزیزانش در دستش بود به من گفت علی برو عکس غلام رفیقاتو بیار. من رفتم دیدم نمیتونم عکس غلام بردارم، نمیتونم عکس راهکارگری ها رو بردارم، عکس همه رو برداشتم و همه نشانه هایی که بچه ها وصیت نامه هاشون نوشته بودن. یک باره وقتی سرود خونده میشد همه شرکت کنندگان در اون دادگاه عکس و نام ها و نشانه های عزیزان ما رو در دست داشتن. هیچ کس نمیدونست چه نشانه‌ای در دست داره. اونجا فهمیدم که چقدر دادخواهی ما رو میتونه به هم پیوند بده. اونجا من با مرسده پیوند خوردم، مرسده‌ای که 4 نفره به اوین رفت و تنها برگشت. زهره و جواد و صادق رو ازش گرفتند. او امروز همون گونه که خودش رو با من و با خاورانی ها و دادخواهی معرفی کرد با شما سخن میگه. مرسی از علیان. درود میگم به همه شما رفقای عزیزی که اینجا هستید و همه کسایی که و همه عزیزانی که الان از طریق مدیای اجتماعی صدای ما رو میشنون. درود میفرستم به خانواده خودم، به خانواده خاوران. درود میفرستم به تمامی زنان و مادران دادخواه، مادرانی که بعد از سرکوب خونین رژیم جنایتکار اسلامی پرچم دادخواهی رو برافراشتن، به مادران دادخواهی که دیروز از سقز گرفته، از بانه گرفته و خاوران به مکان عزیزاشون رفتن با پرچم‌های سرخ و گل سرخ و در مکاناشون عهد بستن که ما ادامه دهنده اون انقلاب عظیم ژیان آزادی هستیم. و من از همینجا درود میفرستم به تمامی زندانیان سیاسی، به تمامی زندانیان سیاسی که امروز در زندانهای جمهوری اسلامی مقاومت دارن میکنن و با شهامت جلوی رژیم جنایتکار اسلامی ایستادن و از ذره کوتاه نیومدن. و از همینجا پیام میفرستم به زندانیان سیاسی که شعار هر روزه ما زندانی سیاسی آزاد باید گردد. زندانی سیاسی آزاد باید گردد. از خاوران با یه جمله بحثمو شروع میکنم. از محمد حسینی، یکی از همبندیانش گفت اگر منو کشیدین بالا نذارید فراموش بشم. این جمله یکی از اعدامی های انقلاب ژیان آزادی و از همینجا شروع میکنم و با یکی از دادخواهان آرژانتین که هم عقیدم دادخواهم به درست گفت اون وقت به دست دولت نظامی بود، گفت اگر آزاد بشم عدالت رو در راه میگیرم و در پایان عدالت هستم. من بعد از اعدام رفقایم، عزیزانم که در جلوی بند از کنارم بردن، همونجا به خودم قول دادم که باید راه عدالت رو در پیش بگیرم، چون میدونم برای رسیدن به یک جامعه آزاد و برابر ما باید عدالت رو انتخاب کنیم، نه انتقام رو.
و از اون مسیر رو دارم میرم و من دادخواهیمو از 16 سالگی شروع کردم. من دادخواه دو نظامم، سلطنت و جمهوری اسلامی. در زندانی که به ملاقات برادرم رفتم، در همون زندان شکنجه شدم و در همون زندان برادرم رو دیدم که بدترین شکنجه رو بهش اعمال کرده بودن و امروز موضعی شده به نفع خود جمهوری اسلامی. و همینطور که علی گفت، من بعد از آزادی از زندان یکی از امرم و مبارزاتم دادخواهی بود. دادخواهی که تا به امروز داریم می جنگیم و جنگیدیم. برای لحظه به لحظه دادخواهی ایران جنگیده شد. یعنی من نبودم، هزار خانواده جنگیدن براش. و امروز وقتی که ما اینجا جمعیم و ما کسانی که اینجا نشستیم، دادخواهی در خیابون‌های ایران ادامه داره. هر روزه دادخواهی در خیابونه و من این مسیر طولانی که متاسفانه برعکس جنبش دادخواهی کشورهای آمریکای لاتین ما 14 هست داریم می جنگیم براش و باید باز بجنگیم. تازه بعد از سرنگونی آغاز کار جنبش دادخواهی. مرسی از اینکه گوش کردید. آذر 55 بود. 9 انسان بی سلاح در خانه تیمی توسط مأموران سبک شاهنشاهی به واسطه سیروس نهاوندی به 9 جوان انقلابی حمله کردند. 7 نفر رو کشتند، جمال سعیدی و بهرام نوروزی رو زخمی به زیر شکنجه آوردند. آنها رو کشتند که بگن چگونه سیروس نهاوندی رو فهمیدن که جاسوسه. آنجا بعد از سالها تهرانی گفت که بعد از شکنجه آنها رو در دریاچه قم انداختن. جلال برادر جمال خیلی خوب خودش بگه چگونه فهمید و چگونه خودش در زندانهای رژیم پهلوی و خصوصا رژیم شاه اعلی حضرت خامنه‌ای شکنجه شد و چگونه این دو نظام سیکل ناقص شکنجه و اعدام و کشتار بودند و چرا ما به عنوان جنبش دادخواهی میخوایم این سیکل خشونت اعدام و شکنجه رو در هم بشکنیم. جلال جان. من سلام میکنم به همه حضار عزیز و درود میفرستم به همه جانفشانان راه آزادی و سوسیالیسم. حالا من از طرف نهاد همبستگی با جنبش کارگری در ایران که سالهای درازی تو این غرب آلمان ما در واقع فعالیت میکنیم، از 42 سال پیش به عنوان یک فعال کارگری فعالیت داشتم. اما روزگار و یه سری ضرورت ها منو به جنبش دادخواهی کشوند. اشاره کرد یه برادرم رو زمان شاه کشتن، حتی جسدش رو از بین بردن. خاورانی هم ما نداریم که یادی بکنیم. من دادخواه اون دوره هستم و خب من شاهد دادگاه نوری هم بودم. احتمالاً ازتون بدونید که دادخواه همه اون رفقام هستم که در تابستان 67 به دار کشیده شدند و تمام اونهایی که در جمهوری اسلامی تا همین امروز به دار کشیده میشن. جنبش دادخواهی مثل جنبش‌های شاید بگیم محیط زیست یا
جنبش کویرها مورد بیمهری به ویژه ما چپ‌ها قرار گرفته و کمتر اهمیت براش قائل شد. علی‌رغم اینکه جنبش دادخواهی جدا از اینکه یک جنبشیه که در جنبش‌های سراسری یکی از اون جنبش‌ها محسوب میشه، ولی خودش یک جزء لاینفک و یک بخش لاینفک از همه جنبش هاست. شما تو هیچ جنبشی نمیتونید به اصطلاح وارد بشید که منجر به دستگیری، شکنجه، زندان و تا اعدام نشه. و این جنبش که هم خودش یک به طور مجزا یک جنبش با اهمیتیه و ضمناً وظیفه بسیار بسیار سختی جلوشه. یعنی اون موقعی که شما از جنبش دادخواهی انتظار دارید که مثلا یکی از خواستهای اساسیش آزادی زندانی سیاسی هستش، اون موقعی که در واقع تیغ سرکوب برنده تر از همیشه داره میزنه، میگیره، 500 نفر رو تو خیابون میکشه، 30,000 نفر آدم رو میگیره، دستگیر میکنه، این جنبش باید سر بر بیاره، بیاد بره جلوی زندانها و خواهان آزادی بشه. و در واقع اهمیت این جنبش تو اون بزنگاه‌های بسیار سخت باید وارد بشه و وظایف در واقع اینا انجام بده. من البته موضوع صحبتم در مورد اهمیت جنبش دادخواهی است که میذارم بخش دوم. پژاره پدرش رو شاید در بسیار کودکی از دست داد. پدرش از مبارزین چپ ایرانی است، چپیه که همه شما نشانهای پدر او رو در خودتون دارید. امروز او نه فقط دادخواه پدرش است، دادخواه بسیاران. پدرش رو شاید بسیار کودکی. چی شد؟ یه بلند برسید ابنم. خب شنیدیم دیگه. پژاره بسیار شاید در نگاهش به همه شما پدر و عزیزش رو در میاره، پیدا میکنه. امروز یکی از دادخواهانه. پژاره تو بگو، خودتو بهتر معرفی کن به جمعی که بسیار نشانه‌هایی از پدر تو و عزیزان تو داره. دیگه من نمیدونم چی بگم. گفتی اوکی، من یه چیزی رو صدا نیست. صدا نمیاد؟ نه این با این بهتر. با این اوکی. نمیخوام خیلی داد بزنم. اوکی. درست من میخواستم قبل از اینکه صحبتامو شروع بکنم، به هر حال خب من خودم بیشتر به عنوان یه فعال سیاسی چپ میدونم که از نوجوانی در آلمان کار سیاسی انجام دادم و هنوز میدم و برای من هم مسئله دادخواهی سوای مسئله شخصی خودم مسئله سیاسی جامعه هستش. یکی از مسائل مهم همه جامعه ها هستش که درش جنایت علیه بشریت وجود داشته و وجود داره سرش بحث میشه و از این دید من اینو میبینم. ولی یک چیز دیگر رو میخواستم قبل از اینکه صحبتامو شروع بکنم بگم که به هر حال من شاید چون نسل دیگه الان خیلی جوان نیستم، ولیشون نسل جوان‌تر هستم. از سال هاست 15 ساله که با خیلی از جوانهای چپ ایرانی در ارتباطم و با هم دیگه فعالیت سیاسی خیلی زیادی و سال هاست انجام دادیم و یه مسئله رو که من میخواستم اینجا بیان کنم این که چون به من رفقای من این رو گفتن، من وظیفه خودم میدونم که این رو هم حتما اینجا گوشزد کنم و اون این هستش که رفقای کویر ما جاشون اینجا خالیه. رفقای کویر ما جاشون باید توی اون قسمتی که این برنامه سازماندهی میشد میبود و اینکه کویرها همشون به یک شکل فکر نمی کنن و
خیلی تنوع زیاد سیاسی هم درشون وجود داره و باید اون تنوع هم اینجا نشون داده بشه و اونها خودشون این اجازه رو داشته باشن که این تنوع رو این تو بیارن. و من فکر می‌کنم همونطور که جلال هم گفت این مسائل در جنبش چپ ایران و اصولا در ایران که فراموش کنیم خیلی کم بهش پرداخته شده، ولی بسیار مسئله مهمی هست که جاش دقیقاً همینجاست. جاش دقیقاً همینجاست که ما چپ ها با هم دیگه جمع میشیم و در مورد جنبش ها صحبت میکنیم. واسه همه خواهشم این بود که برای برنامه بعدی که اگر قرار چپ ها دور هم جمع بشیم این فضا رو حتما اجازه بدیم که خودشون بتونن اینجا داشته باشن. و خودشون بتونن تعیین کنن چه کسی رو میخوان اینجا روی این پودیوم داشته باشن که در مورد این مسائل صحبت بکنه، چون رنگی کم هستن. من ببخشید یه خود شاید زیادی حرفم در این مورد. من صحبت هایی رو که من میخوام بکنم بیشتر نمیدونم الان میتونم شروع کنم باهاش، اجازه بدم شما سوالت رو بپرسید. خوشحال میشم. ما به بخش دیگه می‌پردازیم، جنبش دادخواهی و رابطش با خیزش انقلابی زن زندگی آزادی. در این مطالبات مطرح شده از آزادی شده، آزادی بی‌قید شرط سیاسی، آزادی بی‌درنگ زندانیان سیاسی، برچیده شدن عنوان‌های سکولار و مذهب امن خصوصی که همه چیز با امن دادخواهی رابطه داره. میخوام از جوان این جوان‌تر از مایی پنل بپرسیم که این رابطه این جنبش دادخواهی با خیزش انقلابی مردم ایران چه هست؟ خب من الان نوبت حرف سیاسی شد. ما چون خیلی وقت خیلی کوتاهی داریم اینجا، من میخوام توی این مدت زمان چند دقیقه‌ای که دارم به نظرم چند تا مسئله‌ای رو که خیلی مهم میاد برای افق جنبش دادخواهی، برای افق جنبش‌های در ایران که ما چجوری میخوایم دادخواهی بکنیم رو اینجا بیان کنم. در طول این 1 سال و نیم 2 سال 2 سال بیشتر شد گذشته ما همه شاهد دادگاه حمید نوری بودیم که در استکهلم برگزار شد و هنوز هم ادامه داره و به پایان نرسیده و در تمام این مدت که این دادگاه بود و هست خیلی بحثا سر مسئله جنبش دادخواهی شد و بحث‌های در مورد عدالت عدالی، بحث در مورد جنبش‌های رهایی بخش دادخواهی و من فکر می‌کنم که ما در چپ باید فوکوس بذاریم روی مسئله خوب بحث بکنیم در مورد اینکه افق ما وقتی که از دادخواهی حرف می‌زنیم چی هست. می‌بینیم که خب خیلی دید به دادگاه‌های بین‌المللی به عنوان کسانی که میتونن دادگاه‌هایی که میتونن این مسائل رو پیگیری بکنن با توجه به اینکه ما دادگاه حمید نوری رو به عنوان مثال موفق این مسئله میبینیم، خیلی تمرکز روی این شده که خب راه حل دادخواهی این هست که دادگاهی رو داشته باشیم حقوق بین‌الملل که این کارا رو انجام بده. ولی به نظر من خیلی باید به دقت به خود حقوق بین‌الملل نگاه کرد، به دادگاه لاهه نگاه کرد که درسته خیلی از یک سعی شده که بشه با قانون بتونیم جنایت علیه بشریت رو دنبال بکنیم و باید این کار انجام بشه، ولی مسئله اینه که قبل از اینکه این قوانین در درجه اول قرار بگیرن همیشه سیاست‌های دولت‌ها و همیشه مسائل اقتصادی هستن که توی این مسائل تصمیم گیر هستن. به عنوان مثال کشورهایی مثل چین، روسیه، امریکا که اینها هر سه مثلا حق وتو دارن در UN، چی میگن، شورای امنیتش، اینها هیچ کدومشون این رو امضا نکردن، این بیانیه رو، و هر جایی که حقوق بشر به دردشون بخوره اونطوری که دلشون بخواد میتونن اون رو تفسیر کنن. مثلا
دولت امریکا میتونه در گوانتانامو یه فضایی رو به وجود بیاره که درش هیچ قانون و حقوق بشری وجود نداره و میتونه شکنجه بکنه و میتونه انسانها رو ناپدید کنه و به اون که از اونجا سر در میارن و خانواده هاشون ازش خبر ندارن و فقط هم اونها نیستن که چون این رو امضا نکردن این کارا رو میتونن انجام بدن. کشورهای غربی دیگه‌ای برای مثال داریم خود کشور آلمان که من به عنوان فعال درش زندگی میکنم. یکی از کسایی که در گوانتانامو سر در آورده بود یکی از شهروندهای آلمان بود، یا خود آلمان به خاطر جنایاتی که در افغانستان انجام داده سر مسئله کندوز که اونجا رو بمبارون کرده بودن بدون دلیل، بدون اینکه نگاه بکنن که اونجا آیا انسان‌های غیر نظامی هم وجود دارند و صدها کودک و زن اونجا کشته شدن. و دولت آلمان هنوز که هنوزه با وجود اینکه وکلای شب سازمان‌های مختلف دارن این رو پیگیری میکنن، هنوز که هنوزه قبول نکرده و اون افسرانی که این دستورهای این جنایت رو دادن به درجات بالاتر حتی ارتقا پیدا کردن. مسئله اینه که وقتی که فکر میکنیم که کشورهای غربی با الگوهای دادخواهی کردنشون خیلی مدرن و به خاطر همین من 1 دقیقه وقت دارم، ای وای من، به خاطر همین میتونن برای ما کاری بکنن. مثلا سازمانی به وجود میاد به اسم سازمان انقلابی دادخواهی که در امریکا میرن با کنگره امریکا بشینن صحبت میکنن، همون امریکایی که سیاها در اون صبح تا شب دارن حقوقشون زیر پا گذاشته میشه و زندانی میشن و شکنجه میشن و چیزی رو که میخواستم بگم این که افق دادخواهی که ما ازش صحبت میکنیم به عنوان چپ، دادخواهی هست که از پایین هست، از دل جامعه هست. همونطور که این منشور برای این ما اینجا اومدیم که احترام میذاریم به این مسئله که از دل اون جامعه اومده، از کف خیابون اومده، از اکتیویستایی اومده که این کار رو دارن اونجا مبارزه میکنن و اینکه افق ما هم دقیقاً مبارزه از پایین هست و باید اون رو حمایت بکنیم. و دادخواهی هستش که همونطور که مادران خاوران سال هاست دارن توی ایران فریاد میزنن و تلاش میکنن، این راهیه که باید با همصدایی با اونا از همونجا ادامه پیدا بکنن. سپاس کاران از تو. جلال جان، شما گفتید که جنبش دادخواهی جنبشی که با همه جنبش ها و پلتفرم یا منشور تشکل‌های صنفی و مدنی بیان همه این جنبش هاست. اگر این هست این راه رو چجوری می‌بینید؟ حالا اول بگم که این منشور تو بند 1 و بند 3 تحقق ناپذیر بدون گسترش جنبش دادخواهی. یعنی اونجایی که نفی اعدام رو میگه، نفی شکنجه رو میگه، آزادی زندانیان سیاسی رو میگه، هیچ کدوم از اینا بدون گسترش جنبش دادخواهی امکان ناپذیره که متحقق بشه. البته جنبش دادخواهی جنبش خیلی جون سخت و باید تحمل بکنه. میبینیم دیگه در جوامعی که الان خیلی هم میگن دموکراتیک، خیلی چیزه، حتی جنبش های دادخواهی درشون به اصطلاح سالیان دراز طول کشیده. همین دادگاه نورنبرگ 20 سال بعد از جنگ تازه توی آلمانی که مدعی دموکراسی بوده اصلا شروع شد. اینه که خود جنبش دادخواهی. من چیزی که باید بگم، اگه بخوایم وارد این بحث بشیم که از جنبه‌های مختلف جنبش دادخواهی چه نقشی داره، از جمله اونی بود که من الان گفتم، اشاره کرد، این که بخشی از همه جنبش هاست، بعضا بخشی از زندگی یک کنشگره. یعنی وقتی شما یک کنشگری که خواهان تغییر وارد مبارزه میشه، مواجه میشه با یک قدرتی که میخواد سرکوبش بکنه، ببرتش زندان، شکنجهش بکنه یا اعدامش بکنه. بنابراین گفتم بخشی از همه در واقع جنبش هاست و خودش ولی یه جنبش مجزا هم هست و متعلق به جنبش سراسریه که در پیوند با جنبش های دیگه در واقع میتونه جلو بره.
و این پیوندش حتی عمیق‌تر، یعنی دادخواهی خدمتی رو داره به اندازه جامعه طبقاتی. یعنی از اون موقعی که طبقات شکل گرفته، منافع یه طبقه باعث شده که سرکوب بکنه، منافع دیگری باید مبارزه می‌کرده و به تاریخ مبارزه طبقاتی در واقع مبارزه برای دادخواهی و جنبش دادخواهی وجود داره و بنابراین بدون نفی سرمایه‌داری، یعنی پیوند این جنبش دادخواهی هم هست، بدون نفی سرمایه‌داری دادخواهی واقعی صورت نخواهد گرفت و از همین منظره که در واقع اون جریانات بورژوا راست که میخوان دادخواهی رو یک موضوع حقوقی ساده بکنن و یه عدالت‌خواهیشون مسئله حقوقیه، دادخواهی کاملا سیاسی است و طبقاتی است و بدون محو سرمایه‌داری در واقع دادخواهی واقعی صورت نخواهد گرفت، چه در ایران چه در هر جای دنیا که باشه. و روشنه که ماجرای سرکوب جمهوری اسلامی مال نیست که جمهوری اسلامی حالا خیلی خشنه به این دلیل سرکوب میکنه، نه، خشونت حالا یه بخشی از در واقع بعضی از حکومت‌های دیکتاتوری بوده، ولی اون ضرورت و تضمین اون مناسبات سرمایه‌داری هستش که اون رو وادار میکنه که سرکوب بکنه. برای همین هم است که اولین قربانیان در واقع همین جمهوری اسلامی کارگران، زحمتکشان و مدافعین اونها بودند. از روز اول در واقع اونها رو خواسته حذف بکنه تا موقعی که دهه 60 رو به وجود آورد، حذف فیزیکی 67 رو، همه اینها برای در مقابل کسانی بوده که کل این سیستم سرمایه‌داری و طبقاتی رو زیر سوال برده. اما خیلی کوتاه من فقط میتونم تیترا رو بگم، این پلاکارد 1 دقیقه مونده خیلی زود میاد بالا. خیلی کوتاه من یه محورایی رو بگم که خب بالاخره دادخواهی یک چیز دموکراتیک و توده‌ای ضد سرمایه‌داریه و برای چند تا چیز اصلی، برای تضمین امنیت حالا زندانی، برای نفی شکنجه است و برای نفی اعدام، برای به اصطلاح حالا من بخوام خلاصه بکنم یه خورده طولانی میشه. دادخواهی موضوعیه که هرگز حتی شما بگید احساس یه خانواده رو، کسی که به اصطلاح چه می‌دونم 30 سال پیش 50 سال پیش بردن بچه‌شو کشتن، شوهرشو کشتن، خواهرشو کشتن، این در واقع نه فراموش میکنه نه میتونه ببخشه. دادخواهی رو باید ادامه بده. دادخواهی تعطیل بردار نیست، دراز مدت. بعد از سرنگونی جمهوری اسلامی تازه شروع میشه، یعنی اینجوری نیستش که یه بخشی در سرنگونیه، بلکه بعد از سرنگونیه و برای آینده‌ای که دیگه نه شکنجه باشه، نه زندانی سیاسی باشه و نه اعدام. من بقیه حرفامو سانسور کردم. رضا پهلوی در یکی از پایانه‌های صحبتش گفت که فراموش نمی‌کنیم و نمی‌بخشیم بهتر نیست، اما ما میگیم نه فراموش می‌کنیم و نه می‌بخشیم. نه جریان سلطنت و جنایت‌هایی رو که رژیم شاه انجام داد، به قول رفیقمون رحمان که گفت از حجازی تا ارانی تا جدنی تا حمیدشهر تا هرمز گرجی‌بیانی تا فرزاد سالم تا مهسای ما فراموش نمی‌کنیم و نمی‌بخشیم. و برای کسی که مرسدی که همواره این پرچم دستش بود، میخوام بگم چطور میتونه زهره و جواد و صادق و بسیارانی رو فراموش کنه که از کنارش بودن؟ چطور میتونه نوید اخباری و ستار بهشتی و شاهرخ زمانی رو فراموش کنه؟ چطور میتونیم مصطفی سلطانی و خانواده‌اش رو که قتل عام کردن فراموش کنیم؟ چطور میتونیم خانواده رضایی رو که رژیم شاه قتل عام کرد فراموش کنیم؟ نه،
فراموش نمی‌کنیم. این قرار ماست، قرار جمعی ماست، قرار علیه سلطنت، علیه هر نوع سلطنت مذهبی، سکولار، سرمایه و هر چیز. آزادی، همون دین که این مشهور، آزادی بی‌قید شرط بیان و عقیده و کلام، آزادی تمام زندانیان سیاسی، لغو هر جرم سیاسی. این چیزیه که ما فراموش نمی‌کنیم. برای این قول پایدار. من در مورد جنبش دادخواهی در این 6 ماه اخیر بعد از انقلاب ژنوییان آزادی میخوام کمی صحبت کنم که وقت داشته باشم. به نظر من در این 6 ماه الان وارد 8 ماه داریم میشیم، دستاوردهای بزرگی که جنبش دادخواهی ما به دست آوردیم. جنبش دادخواهی که از ابتدا عدالتخواه بود، در خاوران پرچم شرف شد و امروز میبینیم این جنبش یک جنبش سرنگون طلب، جنبشی که تصمیمشو گرفته. این جنبش تو خیابون میمونه. خیابون جنبش دادخواهی کجاست؟ مکان عزیزانشون که اعدام شدن. به هیچ وجه قرار نیست این مکانها رو ازشون بگیرن. همینطور که خاوران رو نتونستن از ما بگیرن، میرن مکان محسن شکاری رو میزنن، میرن رنگ میپاشن. این تاریخی که تکرار شد. اما جنبش دادخواهی مادر کیان پیرفلک عزیز ماست. میاد وکیل میگیره برای مجاهد کلتور و میگه ما میدونیم که کیان پیرفلک ما رو کشته. این تاریخ جنبش دادخواهی ماست. روزهای در این انقلاب ژنوییان آزادی ثبت شد که من فکر میکنم در تاریخ جنبش دادخواهی دنیا بی‌نظیره. با گیتار درست کردن و عکس ژینا رو روش کشیدن و بردن زر مزار ژینا و سرود خوندن، آواز خوندن و همونجا با آهنگ‌هایی که این عزیزان دوست داشتن باهاشون عهد بستن که ما ادامه خواهیم داد. حضور مادران و خانواده‌ها در مکان این عزیزان یک حضور فیزیکی نیست، حضوری که هر روز داره حکومت جنایتکار اسلامی میگه که ما عقب نمیشیم، ما نمیذاریم، برای که این جنبش ضد مسخره. این جنبش در دادخواهی امروز نشون داد با پرچم سرخ میان اینجا و به خصوص سنت مبارزات کردستان در این دوره به ما نشون داد که دادخواهی چگونه باید پیش بره. البته این سنت رو از نوروز خونینی که کردستان سرکوبشون داشتن، چون من در اینجا حضور داشتم، همینطوری که امروز دارن دادخواهی میکنن همین دادخواهی رو ادامه دادن. کردستانی که هر روز دارن میزنن و میکشن، ولی این جنبش ایستاده و پیوند خورده. یکی از ویژگی‌های این جنبش 6 ماه اخیر دیدار و دست در دست هم کردن و حلقه زدن و قدرت خودشون میخوان نشون بدن و به دیدار هم دیگه میرن. درست از روزی که رضا پهلوی گفت این شعار انتقام جویانه است، میبینیم مادر پیرفلک کیان پیرفلک میگه نه فراموش میکنیم نه میبخشیم. مادر ابراهیم کتابدار میگه نه فراموش میکنیم نه میبخشیم. همه مادران. و دیروز روز جمعه وقتی که بر مزار ژینای عزیز ما جمع شدن، اونجا دوباره گفتن نه فراموش میکنیم نه میبخشیم. این شعاری که در این جنبش قدرت دادخواهی نمیخونه. اینو حکومت جمهوری اسلامی باید بدونه. دادخواهی میمونه تا سرنگون کنه و اون وقتی که روزهای دادگاه‌های مردمی فرا خواهد رسید، نه برای انتقام، برای عدالت، دادگاه‌هایی که تاریخاً
در آرژانتین برگزار شد. من آخرین جمله رو با یک دونه از جمله داستان آرژانتین در فیلمی که ساخته شد، آرژانتین 1985، اونجا جمله گفت دیگر نه هرگز، گفت این پیام مردم آرژانتینه، دیگر نه هرگز ما دیگه نخواهیم گذاشت که این کشتار ادامه پیدا کنه. مرسی. نه ما میتونیم هر کدوم 2 دقیقه صحبت کنیم. نه اینجوری نیست. من یه چیزای کوتاهی بگم. این مسئله جنبش دادگاهی که خب خودتون دیدین بحثاشو نتونستیم بکنیم. ما 18 ساله که هر 2 سال یه بار سمینار 3 روزه شبانه روزی گذاشتیم در رابطه با مسئله جنبش دادخواهی، ولی هنوز بعد از 18 سال هنوز نرسیدیم. من همه اون چیزهایی رو که در رابطه دنبال باید چیز کرد، چون ما چپا خیلی کم بهش پرداختیم. ما سمینار امسال رو در 29 سپتامبر تا اول اکتبر 3 روزه برگزار می‌کنیم دوباره در شهر برلین. من دعوت می‌کنم رفقایی که میتونن اونجا شرکت بکنن. آخرین چیزی که خواستم بگم اینه که ما وظایفمون رو باید انجام بدیم. ما باید همیشه خواست آزادی زندانی سیاسی رو در خارج از کشور مطرح بکنیم. بدون آزادی رضا شهابی و داوود رضوی و حسن سعیدی، اسماعیل عبدی و غیره، جنبش کارگری و جنبش معلمان هم نتون میخوره. فقط مسئله آزادی زندانیان سیاسی نیست. ما باید با مرزبندی بکنیم با اونهایی که به اصطلاح اونهایی که براشون دادخواهی صنعت حقوق بشری و کالایی شدن حقوق انسان هاست، دستگاهایی که بیشتر وابستگی دارن. و دیگه آخرین چیزی که باید بگم این هستش که ما باید به اصطلاح تلاش بکنیم که فشار بیاریم بین المللی و پیوند جنبش دادخواهی رو با کشورهای دیگه مثل آرژانتین و شیلی و سودان و غیره گذاره کنیم. شما بیایید. خیلی متاسفانه در چند روزی که صحبت کردن اینجا من اینقدر موضوع من یه چیزی رو می‌خواستم بهش برگردم اشاره کنم. اینه که وقتی که نقد حقوق بین‌الملل دارن به این معنا نیستش که دنبال نکنید جنایت علیه بشری و جنایتی که جمهوری اسلامی انجام میده و اینکه سازمان‌های حقوق‌نامه چپ هستند مثل ICC که توی آلمان و کشورهای مختلف جنایت بشر رو دنبال جنایت اسرائیل و امریکا و که همش دارن با این شکایت می‌کنن به دادگاه الهه، ولی می‌دونید توی دادگاه الهه 12 تا کیس تا آخر 2021 اونجا وجود داشت که هر 12 تا کیسش از کشورهای افریقایی بودن. بخاطر هم خیلی به این تریبون افریقا و این هم بهش هست که همیشه دید کلونیالیستی وجود داره وقتی که صحبت از دادخواهی می‌کنیم، ولی برگردیم توی قلب اروپا یه مثالی رو من می‌خوام بزنم تمام کنم حرفم رو و اون مسئله اسپانیا هستش. به نظر من این موضوع خیلی شباهت داره به بحث ما در مورد ایران و اینه که جنایات فرانکو صدها هزار شهر و سندیکالیست و آدم‌های درونیش رو نابود کرد. فاشیست فرانسیسی جنایتش بعد از 44 سال تازه با وجود به خاطر جنبش‌های اجتماعی چپی که توی اسپانیا به وجود اومدن در چند سال گذشته تازه 2 سال پیش قانون برای دنبال کردن این جنایات اونجا تصویب شده که فرانکو رو اومدن از جایی که این جنازه‌ها هستن برداشتن بردن به یه محله دیگه. اینا همش در قلب اروپا هست. میخوام بگم که دادخواهی یک مسئله که فقط مخصوص ما نیست، همه کشورها در میرن، خیلی از کشورها و ما باید خیلی بیشتر کیس‌ها رو نگاه کنیم، در موردش صحبت بکنیم و اینکه چجوری میتونیم دادخواهی رو توی دل جامعه ببریم، نه اینکه فقط یه سری سازمان‌ها و گروه‌های این رو روش کار بکنن، بلکه مسئله کل جامعه بشه که جامعه در این رو فکر کنه که چطور تونست توی ایران در دل اون کشور جنایت دهه 60 اتفاق بیفته و تمام مردم در موردش سکوت کنن، هیچ چیزی نگن. توی اون تحقیقات خودم بزرگ شدم می‌دونم که
اجازه نداشتیم بگیم اصلا چه بلایی سر اومده یا پدرم کجاست و یا چه اتفاقی براش افتاده و من تنها نیستم و فکر کنم این چیزایی که ما باید روش صحبت بکنیم وقتی که حرف دادخواهی میزنیم غیر از مسائل حقوقی این مهمه که من کجا بودم موقعی که این جنایت پیش میومد هر شخصی این سوال از خودش باید بکنه جامعه باید درگیر بشه که وقتی میگیم دیگر هرگز بیس سیاسی داشته باشه که واقعا دیگر هرگز بدونیم که چرا دیگر هرگز نمیبخشیم نه فراموش میکنیم. مرسی. من جمله اول جلال عزیز رو میخوام دوباره تاکید کنم. در همه عرصه‌ها جنبش چپ در تمام این دوران کمتر به جنبش دادخواهی پرداخت. در تمام میزگردها و سمینارهایی که گذاشته میشه همیشه جنبش دادخواهی جاش خالیه. ولی به نظر من پژال عزیز جنبش دادخواهی ایران واقعا با دهه 60 فرق کرده. جنبش دادخواهی ایران الان در دل ایران جریان داره و با دوری که من و تو دهه 60 دیدیم در سکوت عزیزای ما رو کشتن، در سکوت بی‌نام و نشان گذاشتن، امروز جنبش دادخواهی دیگه بهشون اجازه نمیده. حضور همه ما همینجا و همه این رفقا نشون دهنده اینه که ما نخواهیم گذاشت فراموش کنن و رو حافظه تاریخی مردم کار خواهیم کرد. برای عنوان سخن پایان زن، زندگی، آزادی، زندانی سیاسی آزاد باید و باید یک چیز رو گفت که سالیان بسیار میبایست دریافتن که هر ویرانه‌ای نشان از غیاب انسان نیست، که حضور انسان آبادانی است. جنبش دادخواهی آخرش زندانی سیاسی آزاد باید گردد. جنبش زن، زندگی آزاد. نه با اون شعار اون رو یاد زندانی سیاسی آزاد باید گردد. زندانی سیاسی آزاد باید گردد. زندانی سیاسی آزاد باید گردد. زندانی سیاسی آزاد باید. من یه نیم جمله هم برم پایین و اینکه همونطور که جلال گفت آخر ماه سپتامبر و 1 اکتبر در برلین گرد همایی درباره کشتار زندانیان سیاسی هست که میشن ثبت‌نام کرد الان و من توی کارگروه محتوایی رو برای اولین بار مشارکت کردم و خیلی دوست دارم که بحث‌های در مورد دادخواهی رو اونجا بیشتر با هم دیگه پیش ببریم در فضای راحت‌تری که بحث بیشتر داشته باشیم. برنامه رو ادامه بدیم. جمیله ندایی لطفاً بفرمایید.
این میکروفون بازه. خانم ها آقایونی که خسته شدن میخوان چایی بخورن بفرمایین بیرون، قرار من صحبت کنم اگر اجازه بدین. این دوستان، این چند نفری که موندن صحبت های من گوش کنن، اجازه بدین من صحبت کنم. و اونایی که خسته هستن میتونن برن قهوه بخورن. 10 دقیقه بیشتر من صحبت نمی‌کنم. اصلا کسی گوشش به کار نیست. دوستان عزیز، من جمیله ندایی هستم. تیتر صحبت 10 دقیقه‌م هست 50% قدرت. نگاه من به منشور حد اقلی تشکل‌های اگر دیگران ساکت بشن شما صدای منو میشنوید. بله، برای اینکه بقیه داشتن حرف میزدن. عذر میخوام، همه خسته هستن میخوام برگردن. تکرار میکنم، من جمیله ندایی هستم، فیلمشناس، تئاترشناس، 50 سال مبارزه فرهنگی و مبارزه زنان، عضو انجمن همبستگی سوسیالیستی با کارگران ایران هستم که حسن حسام، بهروز فراهانی که نتونست بیاد و سارا سلامی در یک انجمن هستیم که چند نکته رو اشاره کرد که وظیفمون در فرانسه پخش اخبار کارگری بین سندیکاهای فرانسوی و تمام سندیکاهای بین المللی و شرکت در جلسات جهانی کنگره های کارگری که در جلسه اخیرش خانم سارا سلامی که صحبت کردن شرکت داشتن و همینطوری که گفتن برای کسانی که نشنیدن منشور مطالبات حد اقلی تشکل‌ها که امروز راجع بهش صحبت شد پخش شده. من چرا تیتر 10 دقیقه صحبتم رو درباره که 1 دقیقه و 30 ثانیه‌اش گذاشتم 50% قدرت. من از روز 57 اسفند 17 اسفند 57 که وارد خیابان شدم برای اعتراض به حجاب اجباری و نسل من مثل مینا احدی، آذر ماجدی و خیلی خیلی از زنان جنبش زنان که از صبح اینجا هستن در خیابان بودیم علیه حجاب اجباری، ولی همون موقع آگاه بودیم که این حجاب اجباری در واقع سرکوب همه آزادی خواهی و همه مردم انقلابی، میگم مردم انقلابی برای اینکه فقط احزاب چپ نبودند که اون موقع خیلی جوان بودند احزاب و مردمی که در خیابان بودند در واقع تغییرات برای دموکراسی و شرکت در مجلس مؤسسان. و من اون موقع تلویزیون کار میکردم، کارمند تلویزیون بودم و تئاترم کار میکردم. شوراهایی که ما به وجود آورده بودیم به عنوان کارمندان تئاتر، بازیگران و کارگردان ها و دسترکاران تئاتر و در سینما و در تلویزیون و در تمام حرفه های دیگه شوراهایی به وجود اومده بود که قرار بود در مجلس مؤسسان شرکت بکنه و ما در جنبش زنان، من عضو اتحاد ملی زنان شدم و وقتی سازمان‌های چپ ما رو رها کردن به عنوان جنگ علیه امپریالیسم ضروری تر از حجابه، اعلام کردیم خیلی از ما که ما در جنبش مستقل زنان هستیم
با تعلقات سیاسی که داشتیم در جنبش زنان، ما تعلقات سیاسی متفاوت داریم و در بعضی از موارد در مورد زنان در واقع اصلا حتی بچه‌های چپ راست میانه ممکنه باشن، برای اینکه زنان در تاریخ مبارزاتشون در همه طبقات و به خصوص طبقات پایین هم فراموش شدن هم دیده نشدن. در ایران 4 دهه مبارزات ما در سطح بین المللی نشون داد که هممون تجربه بیشتری آموختیم، دانش بیشتری برای مبارزه پیدا کردیم که امروز در تمام روز شنیدین همه زنهایی که شرکت کردن در پنل های مختلف و در سخنرانی اشاره کردن در حیطه‌ای که کار میکردن چطور با زنان مبارز در کشورهای دیگه دنیا آشنا هستن و کار میکنن. جمع‌بندی من در جنبش زنان از اونهایی که باهاشون در ارتباط هستم اینه که ما وقتی میگیم این 2 تا تشکلی که ندای زنان و یکی دیگه الان خسته شدم یاد بیدارزنی، اینا ما لااقل من با بچه‌های بیدارزنی در ارتباط مستقیم هستم و با بچه‌های ندای زنان دورادور. یعنی در ایران ما وقتی در خارج از ایران داریم کار میکنیم سر مسئله نظریاتمون در ارتباط هستیم و به خصوص با نسل جدیدی که نسل زد هست. مثلا در فرانسه 3 تا تشکل آنتی کپیتالیست زنان جوان هستن که شرکت میکنن در جلسات بین المللی. میدونیم که نسل جوان بسیار اکتیون در بین زنان آنتی کپیتالیست به دلیل سرمایه‌داری جهانی که در یک شکل گلوبال، روبن مارکاریان احتمالاً راجع به این قضیه صحبت خواهد کرد در این در پنلش، این سرمایه‌داری جهانی که ما زیاد بهش نمی پرداختیم در 50 سال پیش از طرف نسل جدید بسیار بسیار مورد توجه قرار گرفته، برای اینکه روبرو هم در هر جایی که هستن با این قضیه و به سرعت مسئله طبقات و در مورد زنان طبقات حتی خیلی پایین‌تر از فقر که نشناخته شدن، زنان سرپرست خانواده که مردهاشون به دلیل فقر گذاشتن رفتن و اینها در واقع کارهایی رو انجام میدن که هیچ جور شناخته نشده از نظر شغلی در دنیا، کارهای بیکیفیت، کارهای بی زمان. این تازه جدا از وظایف تمام وظایف خانه‌داریه که از طرف جنبش جهانی زنان به صورت کار ساخته شده. ولی من هنوز 2 دقیقه وقت دارم برای اینکه زود زدم شروع کردم. ببینید اینها مسائلیه که راجع بهش کار میکنیم، به این دلیل میگیم 50% قدرت. در همین مطالبات زنان، مطالبات حد اقلی، آن چیزهایی که به هر حال راجع به کار فرهنگیم گفتم برای اینکه 2 تا از این خواستها بسیار نزدیک به من، یکی مسئله آزادی بی حد و حصر بیانه، یکی مسئله زنان. در اون مورد ما آزادی بی حد و حصر بیان رو من از 12 سالگیم که تئاتر کار کردم باهاش روبرو بودم. فکر نکنیم که زمان شاه مجوز و نمیدونم این چیزا نبوده، همینجور ما باید به ساواک جواب پس میدادیم در مورد کارهایی که میکردیم در تئاتر و در سینما. و بعد مسئله زنان در جنبش زنان به دلیل اینکه اکتیوم و فکر میکنم که حضور زنان در سندیکاهای کارگری، در شوراها،
در هر نوع تشکل و در احزاب به خصوص این جمع آمدن چپ در این امروز در واقع این آرزو رو در من به عنوان شخص خودم در من به هر حال این آرزو به وجود اومده که امیدوارم جبهه چپ به وجود بیاد و احزاب متعدد چپ با نظرهای سیاسی متفاوتشون و ما زنها با نظرهای سیاسی متفاوت در هر کدوم احزاب و در هر کدوم از این سندیکاها و شوراها 50% قدرت تصمیم گیری و قدرت نظردهی و قدرت برنامه نویسی برای مبارزه داشته باشیم. خیلی ممنونم. البته 3 ثانیه مونده، البته 5 ثانیه مونده بود. من اینجا تایم گرفتم با من 9 دقیقه و 20. شما 10 دقیقه است مال من نه، هر نفر 8 دقیقه اجازه صحبت. 8 دقیقه من وقت داشتم، ببخشید من فکر می‌کردم 10 دقیقه. به هر حال خیلی ممنونم. من معمولا هر جا که صحبت می‌کنم چونه می‌ذارم برای که یکم بیشتر صحبت یکی رفته بیرون. درود به همه جانفشانان راه. صدا نداره؟ آها الان صدا دارم. درود میفرستم به همه حاضرین. اوکی. درود میفرستم به همه حاضرین که در سالن هستن و همه دوستان و رفقایی که در اپلیکیشن های مختلفی دارن این بحث و این همایش رو گوش میدن و میبینن. درود میفرستم به تمام جانفشانان راه آزادی و برابری و سوسیالیسم. نکات خوبی گفتن، نکات مختلفی گفته شد. شاید بعضی از صحبتایی که من میکنم بعضا شبیه به اونا باشه. من یه خاطره رو دوست دارم بگم از یکی از رفقای عزیزم که چون اینجا بحث دادخواهی و جانفشانان راه سوسیالیسم به جنبش سوسیالیستی و کارگری صحبت شد رو بگم. جاهای دیگه هم گفتم. یه رفیقی داشتم خیلی با هم نبودیم، 6 ماه هم دیگه رو میشناختیم به اسم رضا جوادی. ایشون یک کارگری ماسه‌شویی بود که اینا حدود 6 ماه بعد از انقلاب کارگاه رو در کنترل خودشون داشتن و تمام اون فراز و نشیبایی که اونجا بود برای ما تعریف میکرد و این برای من توضیح میداد. من هنوز یه اطلاعیه از هیچ سازمانی از هیچ گروهی نخونده بودم، ولی این تجربه‌ای که رفیق رضا جوادی برای من تعریف کرد به طور واقعی بیس سوسیالیسم و شیوه زندگی سوسیالیستی رو، اینکه کارگران چطور میتونن جامعه رو کنترل کنن، اداره کنن و اون دستاورد کار و زحمات خودشونو در بین خودشون برای زندگیشون مصرف کنن و نشون داد و توضیح میدن. این نکته رو گفتم بخاطر اینکه این ربط داره به بحث منشور حداقلی 20 تشکل. ببین صحبت ها اینجا شد، بحث زیادی شد، همه با هر تصویری یا به هر برداشتی که گفت بحث از طبقه کارگر و از جنبش های اجتماعی که متحدین طبقه کارگر هستن بود
و همه تأکید بر این داشتن این وظیفه این طبقه است، این در جایگاه و شأن این طبقه است. این چیزی است که تنها و تنها با حضور این طبقه و با حضور این جنبش است که میتونه به این توقعات خواهیم رسید. من اینجا رفقا توضیح دادن از مبارزات طبقه کارگر از 100 سال 200 سال، ولی من نکاتی رو که اینجا میخواستم توضیح بدم اینه که زمینه های این منشور و تأثیرات این منشور، من برمیگردم به یکی دو دهه اخیر. ما اول مه 1383 رو داشتیم، نمیخوام توضیح بدم چی شد و چجوری شروع شد، ولی وقتی این حرکت انجام شد ما شاهد عکس العمل وسیعی بودیم، هم از طرف جامعه و هم از طرف طرفداران جنبش طبقه کارگر و مبارزات طبقه کارگر و تلاشایی که تو جامعه ایجاد میشه. بعد از چند هفته این حرکت که صداش به خارج از کشور رسید، ما شاهد این بودیم که نهادهای مختلفی در کشورهای مختلفی برای دفاع از جنبش طبقه کارگر به جنبش‌های اجتماعی تون جامعه در ایران شکل گرفت و کارهای خیلی مهمی رو انجام دادن. ما شاهد این بودیم بعد از این حرکت تشکل‌های مختلفی به خصوص در سال 1384 ایجاد شد، از کمیته پیگیری، همبستگی، کمیته هماهنگی برای تلاش برای ایجاد تشکل‌های کارگری و ما شاهد تشکل‌های کارگری، شروع تشکل‌های کارگری بودیم تو بخش‌های مختلف، هفت تپه، از سندیگای واحد و جاهای دیگه و تلاش زنان و جوانانی که تو جامعه برای ایجاد تشکل‌های کارگری بودیم. همین نهادهای همبستگی که از کمیته ها، نهادهای مختلفی که درست شد، فعالین طبقه کارگر، فعالین جنبش‌های اجتماعی تو جامعه ایران این ابزارها رو برای پیشبرد مبارزه خودشون به دست گرفتن و ما شاهد این بودیم که خیلی از فعالین کارگری که فعال میدانی مبارزات طبقه کارگر بودن در ایران وارد یک دوره دیگری شدن، در سطح جهانی شناخته شدن، در سطح جامعه شناخته شدن، صدایشون رو همه داشتن میشنیدن. ما شاهد، میخوام اینا رو لیست میکنم، ما شاهد این بودیم که کارگران کردستان، جمعی از کارگران کردستان بیانیه ای رو اعلام کردن در 1392 برای راه حل کارگری مسئله کرد. اینا رو دارم میگم، این لیست رو دارم میگم که ما شاهد یه تحرکات و مبارزاتی از درون جامعه بودیم، از درون طبقه کارگر بودیم برای تلاشایی که ایجاد شد. دوره به دوره داشت هر حرکتی از طرف طبقه کارگر از جریانی که ایجاد میشد برای خودش مرزهای رو باز میکرد، خاکریزهای رو کنار میزد و میتونست توازن قوای بیشتری رو و فعالین بیشتری رو به میدان بیاره. ما شاهد اعتراضات 1396 هستیم که همه من نمیخوام توضیح بدم که چی شد چی نشد، که چه فضای رو که به گرانی، به شرایط اقتصادی، به بیکاری اینا بود. بعد از اون ما شاهد 98 بودیم که واقعا جنبش عمومی بود، خیلی شهرهای ایران رو در بر گرفت و تونس یه مرز دیگه، اگر به 96 و 98 نگاه کنیم یه فضای دیگری رو داره باز میکنه، یه شرایط دیگری رو داره باز میکنه و این از درون طبقه کارگر خواستهایی هست که طبقه کارگر و محرومین، بیکاران و اونهایی که زیر فشار اقتصادی هستن تو اون جامعه برمیخیزه. بذار بگذاریم از این. ما 1400 میلیون، یکی از رفقا توضیح داد که شاهد نزدیک به 4000 اعتراض و اعتصاب و چیز کارگری بودیم. بگذارم از این که چون 2 دقیقه وقت مونده. 1401 رو میبینیم. ببین 1400 ما شاهد این بودیم که تلاشی ما بین جنبش‌های اجتماعی قرار گرفت برای همکاری و هماهنگی در کنار همدیگر.
معلمین، کارگران، همه رفقا و دوستانی که اینجا هستن شاهد اون مباحث هستن. ولی 1401 تونستن یک فراخوان همهگیر که چند تشکل مختلف با هم بودن رو بدن و در اول مه 1401 شرکت کنن. رژیم جمهوری اسلامی متوجه این فضا شد، متوجه این توازن قوا شد، متوجه این شرایطی که کارگران و معلمین و زنان و بخشای مختلفی از جامعه دارن با هم هماهنگ میشن و در یک اتحاد طبقاتی و هماهنگ که درد مشترکی دارن متشکل میشن و جامعه رو جامعه رو به چیز میکشن که یه سناریوی نخنما رو علیه این جنبش به راه انداخت که همه شاهدش هستیم. ولی با جنبش ژینا و با حرکتی که با قتل دولتی ژینا امینی، تمام این حرکتی که رژیم جمهوری اسلامی برپا کرده بود که این جنبش رو خودش واکسینه کنه در مقابل این جنبش طبقاتی خنثی شد و ما از بطن این شاهد منشور هستیم. به نظر من یه نکته آخری رو بگم، همیشه جاهای دیگه هم گفتم، جمع شدن این جمع تقصیر طبقه کارگر بوده، یعنی طبقه کارگر بوده، منشور جنبش‌های اجتماعی بوده، این 20 تشکل بوده که همه ما را اینجا جمع کرده و این جنبش میره که بتونه تشکل‌های سیاسی خودش رو ایجاد کنه و همه ما را با خودش ببره. ممنون. تشکر از اینکه روبین مارکاریان لطفاً بفرمایید. خب رفقا، منم درود میفرستم به همه شما که از نقاط مختلف اومدید و در این همایش شرکت کردید و همینطور این همایش میدونیم فرصتی است که جنبش کارگری در داخل ایران از طریق انتشار این پلتفرم 12 ماده‌ای فراهم کرده و واقعا یک فرصت مبارکیه. در درجه اول ما باید از اونها تشکر کنیم برای اینکه چنین شرایطی رو درست کردن که ما نیروهای چپ با ایده، افکار و تکثری که داریم، با رنگین کمانی که داریم در اینجا جمع شدیم و خب از این نظر که خود این پلتفرم میتونه مبنای همگرایی، اتحاد عملها و همکاری‌های بخش‌های مختلف جنبش کارگری و جنبش‌های اجتماعی در داخل ایران باشه، به همین شکل میتونه مبنا یا تریبونی برای یک سلسله همکاری‌ها، ظرفی برای همکاری‌های نیروهای چپ و کمونیست در خارج کشور برای حمایت از اون باشه. تا اینجا ما با خیلی از نکاتی که رفقای دیگه گفتن موافق هستیم. موافقم من. اینم بگم که من روبین مارکاریان هستم از سازمان کارگران انقلابی ایران، راه کارگر. بعضی از رفقا ممکنه نشناسن، از این نظر من اینو گفتم. تا اینجا توافق، از اینجا اختلاف شروع میشه. اختلاف در این هستش که من در این همه سخنرانی ها حتی یک کلمه دموکراسی از سخنرانان نشنیدم. خیلی جالبه، خیلی جالبه. مانیفست کمونیست که سند اصلی پایه‌گذاری جنبش کمونیستی است میگه که طبقه کارگر برای اینکه به قدرت به طبقه حاکم تبدیل بشه باید نبرد کنان دموکراسی رو به دست بیاره. این کلمه ارکمفنه، یعنی نبرد کنان دموکراسی رو به دست بیاره. و اریک هابسبام
بزرگترین مورخ کمونیسم و اصلا بزرگترین مورخ تاریخی در قرن 20 میگه که این کلمه و این مفهومی که به آلمانی بیان شده معادل در هیچ کدوم از ترجمه ها این معنا رو که معادل آلمانی داره نداره. خب از اینجا که بگذریم میبینیم که سوسیالیسم مارکسی یا سوسیالیسم دموکراتیک اصولاً در واقع عجین هست با دموکراسی و چیزی نیست مگر گسترش دموکراسی از سطح سیاسی به عرصه‌های مختلف اقتصادی، اجتماعی و غیره. در ارتباط با همین پلتفرم 20 من همین رو میتونم تاکید کنم، این پلتفرم چیزی جز یک کاغذ نخواهد بود اگر طبقه کارگر نتونه به قدرت سیاسی بر بکشه و اگر نتونه نبرد کنان دموکراسی رو به عنوان یک طبقه به دست بیاره. خب از اینجا وارد مرحله دیگه میشیم که طبقه کارگر چطور میتونه به عنوان یک طبقه، به عنوان اکثریت عظیم خودش رو متشکل کنه. در اون صورت میتونه متشکل کنه که اون گسل‌هایی که طبقه کارگر رو تقسیم میکنه و تیکه تیکه میکنه، اینها به این گسل‌ها پاسخ بده، پایان بده و بخش‌های مختلف طبقه کارگر رو متحد کنه. این گسل‌ها اولین گسلش که انقلاب ژینا هم از اونجا شروع شده گسل جنسیتی هستش و در جمهوری اسلامی آپارتاید جنسیتی هست که در جمهوری اسلامی وجود داره. خب این آپارتاید یک در واقع میشه گفت جنبش افقی رو به وجود آورده که همه زنان کم و بیش به هر طبقه‌ای هم که تعلق داشته باشن زیر فشار این آپارتاید هستن. مسئله اینه که امروز دیگه جمهوری اسلامی به پایان خط رسیده و همه میگن که این دیر یا زود داره، سوخت و سوز نداره، این رفتنی هستش. ما باید به دوره بعد از جمهوری اسلامی فکر کنیم و اینا و همه آلترناتیوها هم دارن در واقع مسئله زن رو مطرح میکنند و میگن که بله برابری زنان و مردان و در واقع لغو آپارتاید جنسیتی. مسئله اینه که آزادی زنان با مردان که خیلی مهم هستش چطور میتونه تأمین بشه و چپ در واقع سوسیالیستی چگونه میتونه به این پاسخ بده. ما باید فقط این نیست که ما اعلام کنیم که زنان و مردان از نظر حقوقی برابر هستند. من در ادامه صحبت‌هایی که جمیله ندایی کرد که باش موافقم این نکات رو مطرح میکنم در مورد جنبش زنان. نصف کرسی‌های مجلس مؤسسان و یا هر نهادی که قانون اساسی آینده رو تدوین خواهد کرد به زنان اختصاص داده بشه، باید اختصاص داده بشه و علاوه بر اون حق نمایندگی برابر زنان با مردان در تمامی ارگان‌های انتخابی از سطح محلی، منطقه‌ای، استانی و کشوری و برابری آنها، برابری کرسی‌ها در شاخه‌های قانونگذاری، اجرایی و قضایی. این تنها تضمین برای زنان. ما میدونیم که مرد سالاری، پدر سالاری و سرمایه‌داری خب اجازه نمیده. حتی اگر دموکراسی وجود داشته باشه، حق انتخاب وجود داشته باشه، چطور میتونه تضمینی وجود داشته باشه برای اینکه زنان بتونن به درخواست‌های خودشون برسن؟ دومین مسئله چیه؟ دومین مسئله اینه که آپارتاید جنسیتی در ایران فقر رو زنانه کرده. یعنی 10% زنان ایران تنها در مشاغل رسمی هستن، 90% در مشاغل غیر رسمی هستن و بیشترین فشار، فقر، فلاکت به روی زنان ایران سنگینی میکنه. در اینجا چه چیزی مهمه؟ در اینجا این مهم هستش که بسیار خوب مسئله در واقع جنبش افقی یه زنان به جنبش عمودی یعنی به طبقاتی وصل میشه و اون مسئله چی هست؟ مسئله تأمین اجتماعی جامع برای زنان هست. یعنی من اینطوری میتونم اینو فرموله کنم.
از گهواره تا گور تامین اجتماعی جامعه. این دومیشه. مسئله بعدی پایان دادن به کار خانگیه که میدونیم کار خانگی رایگان و اینها هستش. مسئله بعدی که البته در وقت خیلی کوتاه خودم ازش استفاده میکنم مسئله ملیه. در ایران بدون پاسخ دادن به حق تعیین سرنوشت برای ملیت‌های ایران، پذیرفتن برابری حقوقی همه ملیت‌های ساکن ایران، چون ایران کشور بسیار چند ملیتی هستش و در این حال حق جدایی اونها هست که میتونه وحدت داوطلبانه رو ایجاد کنه. این مسئله جزء شاخه حیاتی و تعیین کننده دموکراسی هستش باشه. و تضمین این چی هست؟ تضمین اینی هستش که ما 2 تا مجلس قانونگذار داشته باشیم، یکی بر مبنای تعداد جمعیت انتخاب بشه، یکی بر مبنای مجلس دوم، مجلس بالا، بر مبنای مناطق فدرال یا خودمختاری که ملیت‌ها در اون هستن. در نتیجه ملیت‌های ایران مثل زنان که من اشاره کردم اینجا تضمین دارن برای اینکه از حقوق خودشون دفاع کنن و در مدیریت عمومی کشور شرکت کنن. اینا نکاتی است به اضافه مسائل زیست محیطی که به هر حال اینجا وقتش نیست بهش بپردازیم، ولی اینو میخوام اشاره کنم که شاخه‌های مختلف مبارزه برای دموکراسی هست و این نگاه من از نقطه نظر یک کسی است که به سوسیالیسم مارکسی، سوسیالیسم دموکراتیک معتقد. تمام این شعارهایی که اینجا دیدم، نمیدونم دولت، حکومت شورایی فلان، اینا اونا تجربیاتی است که بدون آزادی‌های سیاسی و دموکراسی دیدیم که به چه سرنوشتی دوچار شده و حاصلی جز شکست نداشته. بازگشت به مارکس و سوسیالیسم دموکراتیک راه آینده تجدید آرایش چپ کمونیست و سوسیالیست. از لاوین امینی معذرت میخوام از لاوین امانی میخوایم برای ارائه صحبتاشون بر سر سن بیانیم. سلام و خسته نباشید به عزیزان حاضر در این همایش و ممنون بابت فرصتی که در اختیارمون قرار دادند. من به دلیل ضیق وقت و همچنین خستگی رفقا سعی میکنم نکاتی که میخوام مطرح کنم رو که مکتوب کردم خیلی سریع براتون بخونم. البته اینم بگم که من امروز از طرف کولبر نیوز اینجا هستم. کولبر نیوز رسانه مستقله که در سالهای گذشته به طور ویژه بر پوشش اخبار کولبران در کردستان متمرکز بوده و البته در کنارش وضعیت سوختبران در بلوچستان و همچنین جنبش‌های اجتماعی دیگر در ایران و کردستان. جنبش‌های اجتماعی که قطعاً توسط تشکل‌های مدنی و صنفی که بخشاً از نویسندگان و امضا کنندگان همین منشور بودند پیش برده شده و طبیعتاً کولبر نیوز حمایت از چنین حرکات رادیکالی رو همواره بخش از وظیفه خودش دونسته. بیشک قیام ژینا زرشگر جلوه‌های شکوهمندی چون همبستگی عمومی مردم از هویت‌های جنسی و جنسیتی، طبقات، ملیت‌های تحت ستم و اقشار متعدد و همگرایی حول یک هدف مشترک اما با تنوع و کثرت در مطالبات بود. قیامی که با شعار محوری و رهایی بخش ژن آزادی از کردستان و با پیشاهنگی زنان علیه هر شکلی از ستم، نابرابری، استثمار، تبعیض، استبداد و پیوستگی زنجیروار 44 سال سیاست‌های حذف و کشتار حاکمیت در جامعه شکل گرفت و با پیشروی شگفت‌انگیز خود و رادیکالیزه کردن جامعه کلیت این رژیم را نشانه گرفت.
قیامی که به شکلی گسترده مسئله زنان و ستم جنسی را به یکی از مسائل اصلی تبدیل کرد و با مطالبات مشخص، مترقی و متکثر از همان ابتدا مرزبندی خود را با جریانات ارتجاعی، ضد زن و حذفگرا روشن ساخت. جنبش ژینا برای نخستین بار شاید امکان رؤیای روزی پس از جمهوری اسلامی را به شکلی محسوس در چشمانداز جامعه ایران قرار داد و به میزان ظلم‌هایی که این دستگاه ستم ایدئولوژیک و سیاسی و اقتصادی بر مردم روا داشته بود و به تعداد بیشمار جان‌هایی که این حاکمیت متاسفانه تباه کرده بود، شاید دلایلی امیدبخش برای ترسیم رؤیای جهان پس از رژیم ولایت فقیه را ارائه داد که از جمله آن میتوان به همین منشور مطالبات حداقلی تشکل‌های صنفی داخل کشور اشاره کرد. در پنجمین ماه قیام ژینا و در دل روزهایی که جریانات فرصت طلب و ارتجاعی دست راستی با توان تبلیغاتی خود و با رسانه‌های مگاتونیشان در صدد به انحراف کشاندن خواست‌های واقعی مردم، مصادره خیزش آنان و تحمیل آلترناتیوهای واهی بودند و قصد داشتن القا کنند که دیگر کاری از داخل ساخته نیست و باید در بیرون به دنبال نجات دهنده گشت. پیشروترین بیش تشکل صنفی و مدنی در حالی که سرکوب و خفقان در داخل کشور در اوج خود بود، پیشروترین منشور مطالبات را به عنوان گامی ایجابی از پایین، تبعیض‌ستیز و مترقی که از بطن جامعه و مبارزات جنبش‌های اجتماعی کشور برخاسته بود منتشر کردند. توجه این منشور به در هم تنیدگی مسائل طبقاتی، جنسی و جنسیتی، ملی و محیط زیستی و درک جغرافیای متنوع صداها و بدنها در این منشور، زمانسنجی مناسب در انتشار آن و البته مرزبندی صریح با هر دو نظام ولایی سلطنتی اتفاقی مهم در مسیر قیام ژینا همراستا با شعار ژن آزادی و تاکید بر خروج از فضای تک‌صدایی بود. با این حال هر حرکت خاص جمعی انقلابی برای حرکت به سمت چشماندازهای رهایی بخش و پیروزی نهایی مستلزم انتقاد همدلانه، بازبینی در حین حمایت و همراهی مداوم است و بالطبع این منشور نیز از این قاعده مستثنا نیست، همان گونه که نویسندگانش نیز اذعان داشتند که نیازمند تدقیق بیشتر است. امری که امروز ما را در کنار دیگر در اینجا جمع کرده. انتقادات مختلفی در رابطه با این منشور مطرح شده است، از بعد کارگری و طبقاتی آن تا مسائل اقتصادی مربوط به زنان یا بیان صریح و دقیق‌تری در رابطه با هویت‌های جنسی و جنسیتی که مسئله بسیار حساس و با اهمیتی است و غیره. اما آنچه برای من اهمیت ویژه‌ای دارد، فقدان امری کاملا سیاسی همچون حق تعیین سرنوشت ملل تحت ستم در داخل ایران است. واضح است که پیشتازی کردستان به عنوان موتور محرک جنبش ژینا و پایداری بلوچستان و گستردگی اعتراضات در پیرامون بار دیگر یادآوری کرد که گسل ستم ملی و به طبع آن حق تعیین سرنوشت در جغرافیای ایران نقش تعیین کننده در آینده سیاسی این کشور خواهد داشت. ستم‌های تاریخی و در هم تنیده، خصوصا در پیوند با شکل سرمایه‌دارانه توسعه و دولت ملت‌سازی در یک قرن اخیر که بر ضرورت سرکوب هویت دیگری و مشروعیت دادن به حذف و انکار شکل گرفته، به وضعیت متفاوتی به لحاظ سیاسی در این مناطق انجامیده است. نتیجه اعمال قهرآمیز و تبعیض‌آمیز سیاست‌های طبقاتی ملی در حاشیه، مناطقی با آمارهای فاجعه بار در تمامی شاخص‌های اقتصادی، اجتماعی و فرهنگی را به بار آورده است. به کولبران در کردستان و سوخبران در بلوچستان بنگرید. پدیده‌هایی که آینه تمام نمای وضعیت فاجعه باری هستند که در این مناطق در جریان است. از فارغ التحصیلان دانشجویی که امکان استخدام ندارند، زنان نانآور خانواده، پیر، کودک، جوان و زحمتکشان نوار مرزی کردستان که جز میلیتاریسم و مینگذاری چیز دیگری عایدشان نشده است، همگی در نتیجه همزمانی فقر، سرکوب، استثمار و تبعیض مضاعف به پدیده نامتعارفی همچون کولبری و یا سوختبری روی آورده‌اند. طبق آمارهای گردآوری شده از سوی کولبرنیوز تنها طی 10 سال گذشته بیش از 1800 کولبر در کردستان کشته و زخمی شده‌اند. تنها در سال گذشته از مجموع 234 کولبری کشته و زخمی شده، 74% موارد با شلیک مستقیم نیروهای نظامی صورت گرفته و این یعنی فاجعه‌ای که در مورد سوختبران در بلوچستانیش به همین منوال است.
روزمرگی کشتار کولبران در کردستان شاید یکی از سازمان یافته ترین، ادامه دارترین و البته بی هزینه ترین جنایت هایی است که جمهوری اسلامی در سالهای گذشته مرتکب شده است. نمودی حقیقی از تروریسم دولتی در منطقه اشغال شده و در راستای پروسه شکست خورده دولت ملت سازی و حذف هویت دیگری در این مناطق. اما در مقابل ما شاهد شکل‌گیری فرهنگ سیاسی پیشرو منحصر به فردی نیست از مقاومت و مبارزه و دادخواهی در حاشیه بودیم که تا قبل از قیام ژینا نادیده گرفته شده بود. با اینکه بسیاری از این موضوعات شاید تکرار مکررات باشد، با این حال باور دارم که همواره برای درک چه باید کردها بایستی که به وضعیت و پیچیدگی آن بازگشت و تجربه زیسته این مردم را مبنا قرار داد. در چنین شرایطی پرسش اساسی این است که نیروهای چپ و پیشرو خصوصا در مرکز در تمامی این سالها تا چه حد توانستند به رنج این مردم نزدیک شوند، فضای اجتماعی و سیاسی حاشیه را درک کنند و بتوانند آنگونه که باید مطالبات آنان را دریابند. تقلیل خواسته ملت‌های تحت ستم ایران تنها به مسائل اقتصادی و فرهنگی بدون در نظر گرفتن اصلی ترین وجه که بعدی کاملا سیاسی دارد، کمکی به حل این وضعیت تاریخی و مناقشه برانگیز میان حاشیه و مرکز نخواهد کرد. دفاع سریع از حق تعیین سرنوشت و موضع گرفتن در قبال عبارتی همچون تمامیت ارضی، یک پارچگی سرزمینی، تجزیه طلبی همان موضوع حساسی است که نیروهای واقعا مترقی را از ناسیونالیست‌ها و مرکزگرایان جدا خواهد کرد. عبارات اشاره شده همواره رمز سرکوب و حذف هویت‌های مختلف البته یکی از پروژه‌های حکومت‌های مرکزی 100 سال اخیر ایران برای تداوم بخشیدن به حاکمیت خود و ایجاد تفرقه میان ملل مختلف درون این جغرافیا بوده است. پروژه‌ای که همکنون نیز با شدت تمام توسط جریان مقابل یعنی اصلاح طلبان دیروز و براندازان امروز و سلطنت طلبان پیش برده می شود. به رسمیت شناختن چنین حقی در چارچوب تعاریف حقوقی آن اگرچه به معنای الزام آن نیست، با این حال اصلی ترین ضامن اجرای مطالبات فرهنگی و اقتصادی است. اساس قیام ژینا مبارزه مردمی برای تعیین حق سرنوشت به دستان خود بود. از این رو چنین حقی باید اساسی ترین رکن هر اقدام حرکت انقلابی باشد. وظیفه همایش امروز و حرکت‌های مشابه در حین حمایت و همراهی کامل با اقدامات پیشرو در داخل و تأکید بر قدرت بی‌واسطه مردم و پشتیبانی از حرکت‌ها، خواست‌ها و مطالبات متنوع آنان بایستی تلاش نیز باشد در راستای فراهم آوردن امکان اتحاد نیروهای مترقی در حین گشودگی به روی تکثرگرایی، انتقادپذیری و خرد جمعی رادیکال. و دقیقاً این همان روی کردی است که از چنین همایشی با علم به تمام دشواری‌هایی که بر سر راه برگزاری آن وجود داشته و دارد انتظار می‌رود. ممنون. اینک مرجان افتخاری از طریق زوم صحبت‌هایش را ارائه می‌دهد. درود به برگزار کنندگان، دستاندرکاران و شرکت کنندگان در این نمایش به عنوان فعال جنبش زنان مایل هستم در مورد بند 4 منشور مطالباتی که به برابر حقوقی و لغو تبعیض‌ها اختصاص داده شده صحبت کنیم. اما این تنها بند نیست که برابری جنسیتی مطرح می‌کند. در همین مقدمه منشور به انقلاب اجتماعی و رهایی همه مردم از اشکال تبعیض، ستم، استثمار، استبداد و دیکتاتوری اشاره شد. با الهام از این مقدمه و قدر به بعد تنها برابری در ذهن اشتغال زنان با مردان و برابری سطح دستمزد شده می‌کند که اولین نوع و اولین اقدام برای لغو تبعیض‌ها و استثمار زنان محسوب می‌شود. گفته میشه که در ایران بیشتر از 29
به ویژه زمانی که به کار سخت و طاقت فرسای خانگی بدون میوه برنامه و باز در سطح جهانی از فقر زنانه صحبت میشه، ولی فقر زنانه در کشورهای پیشرفته سرمایه‌داری با فقر زنان در کشورهای مثل ایران، افغانستان، کشورهای خاورمیانه یا کشورهای آفریقایی که به کشورهای جهان سوم منسوب هستند، در کشورهای جهان سوم فقر شبه‌ای بالاتر، خشن‌تر و وحشی‌تر. برای منشور در بند منشور از مصادره اجتماعی انبار دارایی‌ها و ثروت غارتگران و راندخواران برای بازسازی اقتصادی در زمینه‌های آموزشی، فرهنگی، محیط زیست و بهبود شرایط زندگی بازنشستگان که زنان هم شامل میشه صحبت میشه. به نظر من تعهد بندهای بررس‌کننده منشور نخستین گام برای رهایی از تبعیض، ستم، استثمار سرمایه و مذهب به سربری طبقاتی، به مبارزه طبقاتی بگیرد و لایه‌های مختلف اجتماعی و زنان هستند. انقلابی که تمام ساختارهای اقتصادی، سیاسی، نظامی، اجتماعی و فرهنگی 50 سال سلطنت پهلوی‌ها و حکومت مذهبیان به زیر می‌کشد و زنان در این انقلاب پیشگام هستند. این انقلاب به مرزهای ایران محدود نشد، در مرزهای ایران محدود نشد. لااقل مسلمان و زنان کشورهای خاورمیانه از این انقلاب متأثر خواهند شد که با وجود تنظیم‌ها، نارسایی‌ها و انتقاداتی که به این منشور وارد است، اما میتونیم به اون تکیه کنیم، از اون حمایت کنیم، چرا که خواسته‌ها و مطالبات اکثریت مسلمانان توی دستور دعوتشان و زنان مطرح می‌کنه. خواسته‌ها و مطالباتی که به واقعیت زندگی اونها مربوط میشه. به همین دلیل از پایگاه اجتماعی نسبتاً مناسبی برخوردار کنید. بدون تردید انقلاب آینده ایران باید نمونه ایران کار، مسکن و آزادی‌ها برای همه مسلمانان و خودکشان دستان و زنان پاسخی داشته باشد. به امید این و بهروز فراهانی از طریق زوم صحبت‌هایش را ارائه می‌دهد. با سلام شما حاضرین در این نمایش و با عرض ارادت و تشکر از فعالین و کادرهای 20 نهاد جنبش انقلابی در ایران، کسانی که در این جنبش سال‌هاست مبارزه می‌کنند و این منشور رو به مثابه یک جمع‌بندی موقتی از این مرحله از مبارزه‌ای که ما درش هستیم به دست ما دارد. این منشور نه بر فراز سر جنبش، نه بر فراز تمام و کادرهای، بلکه از درون خیابان، دانشگاه، کارخانه، از جنبش بازنشستگان، جنبش معلمان، جنبش کارگران که در این چند سال اخیر چشم جهانی رو خیره کرده بود و با اوجگیری جنبش 6 ماهه زندگی آزادی باز هم این چشم‌ها رو خیره کرد.
این صحبت خود رو آغاز می‌کنم. ما می‌بینیم که بخش مهمی از افرادی و کارهای این بی‌نهاد الان در زندان هستند. ما می‌بینیم که اونها هزینه‌های سنگینی رو پرداخت کردن و از این فرصت استفاده می‌کنیم با مثال گروه‌های خودمون گرم‌ترین سلام‌های خودمون یادآوری می‌کنیم که کارگران و حقوقی‌های ثابت ایران، مبارزین جنبش‌های توده‌ای، زنان، ملیت‌ها، کارگران، بازنشستگان، دانشجویان، جوانان انقلابی ایران به هیچ وجه تنها نیست، بلکه بخش سازمان یافته جنبش کارگری و احزاب چپی که به اونها نزدیک هستند از این رفقای ما حمایت می‌کنند و این رو بارها نشون دادن. من از این فرصت استفاده می‌کنم و میگم که اشتباه نشه، ما به هیچ وجه خودمون رو نماینده اونها نمی‌بینیم، بلکه با تشکر از اینکه با چنین جمع‌بندی و مسابقه عکسبرداری از این مرحله این جنبش در این وضعیتی که هستیم ملاکی رو به دست دادن که چنین همایش رو از رنگین‌ترین کیف‌های فعال در جنبش چپ در اینجا بیارن که دیگه بی‌سابقه در تاریخ 40 ساله تبعیدی و این رو ما مجبور هستیم و قانون‌گذار هستیم. ما باید بدونیم که کجا ایستادیم، ما خودمون رو به هیچ وجه ماننده اونها نمی‌بینیم، بلکه خودمون رو صدای اونها و بلندگوی خواسته‌های اونها می‌بینیم. ما این مشروع رو از زوایای مختلفی می‌تونیم زیر سر بگذاریم. اینجا اونجا فرودگاه‌هاش نحوه مطرح کردنش میشه ایراداتی میشه. به کمبود مثلا اون همون که سندیکای شرکت مالی به درستی اشاره کرده، کمبود تفکیک روی مسئله کارایی کارگر و مسئله مفصل اصلی و نقش خرید جنبش و خواسته‌های زیر سرمایه‌داری کمی کمرنگ است. از این زاویه می‌شیم رو بهتر ما خودمون رو به هیچ وجه در ما می‌بینیم به جای این رفقا صحبت بکنیم و برای همین هست اینجا جمع شدیم و ضمن نام حمایت از این همایش نظرات خودمون را بگیم، از این جمع شدیم حمایت بکنیم و بگیم چرا ازش من به شخصی فکر می‌کنم که اصلی‌ترین نکته‌ای که این منشور 12 ماده‌ای رو از تمام منشورهای دیگه‌ای که از فکر کارگری از اپوزیسیون راست سلطنت تا جمهوری‌خواها مسئله تلفیق خواسته‌های آزادی‌های مدنی و سیاسی با خواسته‌های عدالت اجتماعی است. این منشور تنها منشوری که این رو به شیوه قرآنی، به شیوه دیالکتیکی با هم ترکیب کرد و در معناهاش اعلام می‌کند که نه آزادی‌های سیاسی و مدنی بدون پیشبرد عدالت اجتماعی و خواسته‌های او امکان پذیر است و نه عدالت اجتماعی رو میشه بدون اجرای آزادی شکل بیان فعلی و انجمن و انواع مکانیزم‌هایی که پیشنهاد می‌کنه و به خصوص تاکیدش بر اینکه این دموکراسی رو از پایین است و این رو باید به شیوه اداره شورایی دستور بی آنکه این ادعا داشته باشه که شکلی برای حاکمیت آمدی داره مسئله از پایین سازماندهی این دموکراسی رو مطرح می‌کنه و در کنارش مسئله عدالت اجتماعی رو مطرح می‌کنه تا به اونجا پیش میره که مسئله مصادره بخشی از سرمایه‌ها که از سرمایه‌داران به ایران به نحو مطرح می‌کنه بلافاصله مزایده می‌کنه. هدفش از این مصادره این نیست که ما به بودجه عمومی عدالت بیافزاییم، بلکه هدف این هست که اون سرمایه مصادره شده رو برای آموزش رایگان، بهداشت رایگان، محیط زیست کمک کنه وضعیت فدراسیون بلافاصله می‌کنه و این دستاورد درخشان است. ما در ایران چه در جنبش ضد سلطنتی و بعد از پیروزی میان شکست انقلاب با یک پارادوکس روبرو و اون که بسیاری از فعالانی که در جنبش آمدن دیوار چین بین اون دوره مسئله مبارزه ضد امپریالیسم و آزادی‌ها و دموکراسی در کشور و معتقد بودن که اول باید تکلیف اون رو با امپریالیسم روشن کنیم. وقتی روشن شد ما می‌تونیم راجع به مسئله ملی صحبت کنیم و در این راه باید متحد باشیم با ملتی که برخواسته از این میان این چیزی بود که تفکر دیالکتیکی بود دیوار چینی بین این آزادی‌ها بود خواسته‌های دموکراسی زندگی کرد و عدالت اجتماعی از سرمایه‌داری مطرح کرد. ما بعد از می‌بینیم که فاجعه پیش اومد چه اتفاقی افتاد ما همینجا دقیقاً به خاطر غلبه این تفکر دموکراسی یادمون نره که حتی در طیف چپ انقلابی هم بخشی از اونجایی که روحانیت نمایندگی فوق‌العاده سنتی ارزیابی می‌کردن معتقد بودند که دورمان اون
برخورد با واقعیت شکسته خواهد شد. این دورهای روحانیت اسلامی فرسوده دیدیم که نه این دورها بلکه سر مبارزه جنبش‌های آزادی‌خواهانه اسلامی که بعد دوباره در ارتش شکسته شد و جمهوری اسلامی با این وضعیت فاجعه‌بار که ما الان بهش رسیدیم تحقیر می‌کنه. من از فرصت استفاده می‌کنم یادآوری می‌کنم که این رفیق ما بیژن جزمی بود در جزوه مؤسسات اسلامی عنوان تنها متفکری که این موسیقی زربی گذاشته بود یادآوری کرد جایگاه ویژه خمینی در جنبش 15 خرداد که اون رو ارتجاعی ارزیابی کرده بود به خاطر شعارهای کند ضد شاه و اظهارهای کند ضد آمریکای امپریالیستی محدودیتی برای ایجاد کرده که چپ رهبری جنبش ضد صدر به دست می‌گیره نه نیروهای ملی مصدقی یا واردات‌های از اونها بلکه این روحانیت از این اتفاق افتاد و این روحانیت سراپا ارتجاعی نمی‌بایستی کوچکترین اتحادی باش ما داشته باشیم چه به لحاظ تکنیکی چه به لحاظ استراتژیک مطرح. از این که بگذریم ما امروز با یک گفتمان دیگری می‌بازیم و این گفتمانی است که در اپوزیسیون راست در بین متفکرین و فعالین خودشون رو با اقشار میانی جامعه هماهنگ می‌کنند و در رویکار آوردن خاتمی‌ها و روحانی‌ها نقش مهمی بازی کردن باید تفکر شریف رو هستیم و اینکه اینها مسئله آزادی و دموکراسی و روح دموکراتیک در جامعه هم جدا می‌کنند از مسئله عدالت اجتماعی و معتقدند اول باید از این جمهوری اسلامی رو پایین کشید و بعدش خواهیم رسید به عدالت اجتماعی ما می‌گیم نه این مشروع میگه نه این مشروع میگه پیشروی دارای به تفاوت بین خواسته‌های دموکراتیک سیاسی و مدنی و در این حال عدالت اجتماعی اسلامی تصدیق ناپذیره نه آزادی‌ها بدون عدالت اجتماعی میتونه مستقر بشه و پایه بگیره نه عدالت اجتماعی بدون آزادی یعنی آزادی دیگه شرط انجمن کننده و تشکر رو مطرح میکنه هیچ مشکل دیگه نیست این نظر من مداری هست این و وقتی نگاه میکنیم میبینیم که متفکرین مبارزه به مثلا تبلیغی درست همین رو در میگن و این دوران نباید از راهی جهانبینی تا روشین خراسانی تا اصغر فرهادی اسدالدین‌ها همین رو تبلیغ می‌دن همین که ما بالاخره کشف کردیم که آزادی رو باید جدا کنیم و در نهادهای مثل شورای بزرگ مدیریت که نماینده کلانستان در فرسوده هست این رو ما به نحو می‌بینیم رشد اقتصادی اول عدالت اجتماعی برقرار کنیم این مجموع با اعلام این ترتیب یک زن خودش از متفاوت می‌کنه برای همین هم هست که ما ازش دفاع می‌کنیم و من می‌ذارم عنصر اصلی رو من رو دفاع ازش می‌کنم دقیقاً ترتیب این باز که مناط گفتمان سوسیالیستی در جنبش آزادی دست می‌گیره و فعالین این جنبش‌ها میبایستی بگیریم من فرصت کوتاهی دارم فقط یادآوری می‌کنم که انتظار این که از این همایش در خارج از کشور اطلاعات بیارن می‌دونم من از اطلاعات به اصطلاح انتظاری هست که اینا درست غیر ممکن است این بشن که از اطلاع بشن و همینطور این انتظار که این عکس برداری از این منطقه در جنبش زن زندگی و آزادی در ایران توسط این اسلام برنامه که درمان آزادی از منجر به ایجاد یک جبهه واحد یک تشکل یک چیزی میشه اون هم قابل قبول نیست همچین ادعایی هم این منبعها و مفادی رو برای گفتمان سیاسی و پیوند بین این منابع مختلف جنبش دست مونده که این فعالین رو برای دست میدن پیش برن قابل بود در سطح جنبش بسید بیش از این نباید کنید من از شما تشکر می‌کنم که این فرصت رو به من دادید و قصه من که مطابق اصولا تشکر اطلاعیه پایانی رو به نمایندگی از هیئت برگزار کننده از طرف حلمت احمدیان میشنویم. لطفاً بفرمایید. داریم به پایان همایش موفق نزدیک میشیم. من قبل از اینکه اطلاعیه پایانی همایش رو قرائت بکنم از طرف هیئت برگزار کننده این همایش از روژین و بیان عزیز که جلسه رو خیلی خوب اداره کردن تشکر میکنم. و نه فقط اونایی که پشت صحنه کار کردن از جمله گروه امنیتی، گروه تدارکاتی و رفیقمون سعید تبریزی که کاروبار فنی رو داشت
امیر پیام که کلا کاروبار تبلیغاتی رو داشت. از همه عزیزان از طرف شما و هیئت برگزار کننده نهایت تشکر رو دارم. این اطلاعی که عرض میخونم این به تایید هیئت برگزاری رسیده و بعد از خوندن این اطلاعیه هم ما موزیک شادی گوش میدیم و یک گروه رپ که از لندن تشریف آوردن اونا هم عنوان حسن اختتام همایش برنامه ارائه خواهند داد. اطلاعیه پایانی همایش کل از همه سخنرانان و مشارکت کنندگان در پنل ها که دعوت ما را برای شرکت در این همایش پذیرفتند صمیمانه تشکر می‌کنیم و با آنان خسته نباشید می‌گوییم. همچنین به همه شما عزیزانی که از شهرها و کشورهای مختلف با وجود اعتصاب‌های پیش‌بینی نشده در فرودگاه‌ها و متروها و با تحمل دیگر سختی‌ها و مشکلات در این همایش شرکت کردید، یک بار دیگر درود می‌فرستیم و از شما سپاسگزاریم. بدون حضور و همکاری و همراهی شما برگزاری این همایش ممکن نمی‌شد. می‌دانیم که آمدید تا پشتیبانی خود را از منشور بیان کنید. متاسفانه به دلیل محدودیت زمان نتوانستیم این فرصت را فراهم کنیم تا صدای عزیزانی که مایل بودند سخنان و نظرات خود را در همایش مطرح کنند شنیده شود. اما همگان آگاهیم که حضور شما چه در سالن و چه از طریق آنلاینی گویاترین صداها و سخنهاست. با این حال امیدواریم در فرصتهای دیگر صدا، نظر و البته انتقادات شما را بشنویم. همچنین وظیفه خود می‌دانیم که از ده‌ها حزب، سازمان و نهاد و بیش از 1300 نفری که با امضای خود از این همایش حمایت کردند و در تدارک آن ما را یاری دادند تشکر کنیم. این سطح از پشتیبانی که البته قابل انتظار بود باعث شد که با دلگرمی و اطمینان بیشتری برای برگزاری همایش کوشش کنیم. مهمتر از هر چیز دیگر اجازه بدهید که همراه با هم تمام اعضای 20 تشکل صنفی و مدنی که در تدوین و تهیه منشور پیش قدم شدند و به ده‌ها تشکل و نهاد دیگر در ایران که بعد از انتشار منشور از آن پشتیبانی کردند و نیز همه اعضای دیگر تشکل‌های مستقل کارگری و مدنی که به هر دلیل امکان آن را نداشتند که از منشور حمایت کنند، اما سالهاست که برای تحقق بسیاری از مفاد 12گانه منشور مبارزه کردند، درود بفرستیم و همبستگی مبارزاتی خود را با آنان اعلام کنیم. منشور همانطور که تدوین کنندگان آن به درستی گفتند سند نهایی و قابل تغییر نیست و غیر قابل تغییر نیست و در سیر مبارزه تکمیل خواهد شد. منشور مطالبات حداقلی در کوران یک جنبش بزرگ انقلابی تدوین و منتشر شد، جنبشی که به گفته منشور علیه زنستیزی و تبعیض جنسیتی، ناامنی پایان ناپذیر اقتصادی، بردگی نیروی کار، فقر و فلاکت و ستم طبقاتی، ستم ملی و مذهبی سر در آورد و قصد آن دارد که همه این پلشتی را در گورستان تاریخ به گور بسپارد و برای همیشه به شکل‌گیری هر گونه قدرت از بالا خاتمه دهد. منشور مطالباتی حداقلی آنگونه که تدوین و امضا کنندگان آن آرزو کرده‌اند
در عرصه جهانی نیز همکنون به خوبی مورد استقبال قرار گرفته است. منشور به فاصله کوتاهی بعد از انتشار به زبانهای مختلف ترجمه و تکثیر شد. چندین اتحادیه کارگری در کشورهای مختلف با صدها هزار عضو از منشور حمایت کردند و مباحث منشور موضوع دهها نشست و گردهمایی حضوری یا مجازی بوده است. همایش امروز یکی دیگر از گردهمایی ها در پشتیبانی از منشور است. امیدواریم که این حمایت ها به شیوه ها و مناسبت های مختلف به ویژه در مراسم های امسال روز جهانی کارگر اول ماه مه ادامه یابد. امیدواریم که صدای جنبش های بزرگ اجتماعی و پیشرو که منشور از آنها نام برده مورد پشتیبانی هرچه بیشتر همتایان خود در عرصه جهانی قرار گیرد. بگذارید اپوزیسیون های دست راستی با هدف دست به دست شدن قدرت سیاسی از بالا به دریوزگی با پایگاه طبقات حاکم و دولت‌های خارجی مشغولند، بگذارید مشغول باشند. سرنوشت انقلاب را اما این بار مردم انقلابی ایران میتوانند خود رقم زنند و متحدان واقعی آنان در عرصه جهانی نه طبقات حاکم بلکه جنبش‌های پیشرو و مترقی و همه انسان‌های شریفی است که دل در گروه آزادی، برابری و رهایی دارند. هیئت برگزار کننده همایش 22 آوریل 2022 برابر با 1 اردیبهشت 1402. برای توی کوچه رسیدن، برای ترسیدن به وقت بوسیدن، برای خواهرم، خواهرت، خواهرام، برای تغییر مساک پوسیدن، برای شرمندگی، برای بیپولی، برای حسرت یک زندگی معمولی، برای کودک سالگرد و آرزوهاش، برای این اقتصاد دستوری، برای این هوای آلوده، برای بقیت درخت‌های فرسوده، برای پیروز و احتمال انقراضش، برای سنهای بیگناه ممنوعه، برای گریه‌های بی‌وقفه، برای تصویر تکرار این لحظه، برای چهره‌ای که میخنده، برای دانش آموزان، برای آینده، برای این بهشت اجباری، برای نخبه‌های زندانی، برای کودکان افغانی، برای تکراری، برای شعارهای توخاری، برای آمانهای کوچاری، برای احساس آرامش، برای خورشید از شبای طولانی، برای روزهای رسا و بیخوابی، برای من میهن آبادی، برای دختر که آرزو داشت پسر بود، برای زن زندگی آزادی، برای آزادی، برای آزادی، برای آزادی. Right now is being sung by حسن آنارکو میخوان که یک موزیک اجرا کنن. حسن آنارکو میخوان یک موزیک اجرا کنن، لطفاً بفرمایید.
آهای قدرت طلبا، آهای فرصت طلبا، بترسید بترسید ما همه رهبر هستیم، بترسید بترسید ما برابر هستیم. صداش نمیاد موزیک، صدای موزیک. کی گفته که تو رهبری؟ کی گفته که تو نوبری؟ کی گفته که تو از همه بهتری؟ کی گفته که تو پیغمبری؟ آهای آهای آقا بالا سری، حالا شد. آها برو. بترسید بترسید ما همه با هم هستیم، بترسید بترسید ما همه رهبر هستیم، بترسید بترسید ما همه کارگر هستیم، بترسید بترسید ما برابر هستیم. او بیشتر بابا تموم بقیه داره. خب نصف تموم بود. آره یعنی آهنگ تا نصف گذاشتن، بقیهش برای همایش دیگه، یعنی همایش بدون موزیک و رقص. خلاصه تا آینده.
به دست خسته میکوبد، میزند فریاد، میزند فریاد، میزند فریاد، میزند فریاد، میزند